расонем ки ташаккури зиёд барои нафароне ки наворҳои моро тамошо мекунанд чунин имкониятро рад накард. барои ин ки бародарон дар ин ҷо вақте ки мо дар ҳақиқат забонро надонем ба мо мушкилиҳои бисёр дучор мешавем, ба мушкилиҳои зиёде дучор мешавем ва барои як тарҷумон гирифтани мо ҳамроҳи худ соаташ 150 риёл аст ки 150 риёл ба $33 шояд ки ба $33 табдил ёбад, яъне қурб ба $33 мешавад. соаташ $33 аст ва барои мо ин имкониятро надорем, аз сабабе ки мо на он қадар блогерое ки дар сафи пеши ҷаҳон бошем ки соаташро $30 $33 дода тарҷумон гирем. аз ин хотир мо бародарро хоҳиш кардем, бародар хоҳиш моро рад накард. бисмиллоҳи роҳмони роҳим. хеле хурсанд шудем, хеле хурсанд шудем. манам наворҳои беҳтарин ва суханҳои беҳтарин ва қиссаҳои беҳтарин пешкаши шумо кардем. дӯстони азиз, ино ҳамаш ба хотири шумо аст, ба хотири шумо аст ки шумо ҳам вақте ки ҳамроҳи ин бародар мебиёед, ҳамаи ин ҷое ки дар навор мебинед, дар ҳақиқат ба чашми худатон мебинед. иншоаллоҳ ин бародарро номру телефонашро, номи ватсапаш, номи имошро дар болои экран дар описания мегузорем. дар омада гиред, нависед, чӣ саволе ки доред, марҳамат савол чен. мо барои чӣ такя ба ӯ мекунем ки ӯ метавонад ба саволои шумо аз Қуръон ҷавоб диҳад. аммо мо бошем танҳо вақте ки мо инамин биноро дида истодаем, ин бинои сафеда, агар аз мо пурсед ки ҳамон биное ки дар назди мақсад манамо масҷид буд ё ки хона буд, рангаш чӣ хеле буд, ман ба шумо мегӯям ки сафед буд. автобусе ки шумо рафтед чанд одам мебурд? Мегӯям ки 30-31 одам мебарад. автобусе ки шумо сайру гашт кардед чӣ ранг дошт? Мана ранги кабуд дошт ё ва ғайраҳо. ба ҳамин хотир бародаро, саволое ки шумо мехоҳед саволои динӣ тиед, марҳамат метавонед ба намози ҷумъа равед ва ба муллое ки масҷид дали беҳтари мана бинед бародаро, дар инҷо масҷид аст. We stopped it? No. Немегам. We not stopped it, да? Мамнун. Ҷазакаллоҳ. бародарони азиз, инам як масҷиде аст ки пешкаши шумо карда истодаем. поён мекунем. الحمدلله انا همین موضوع اساسی موقف دومی ما گفتیم که مسجد کوه یا که مزرعه انا همون مکانی که بعد از اون که پیامبر صلی الله علیه و سلم در طائف سنگ باران کرده شد و توسط غلامان و کودکان سنگ زده شد، به انا همین جا آمده، در همین جا تکیه زد. در طرف دست چپ ما باغ بود که با عتبه و شیبه بن ابی ربیعه از آنها بودند و در همینجا تکیه زد و آنها غلامی داشتن از نینوان عراق بودن، اما غلامشون به او یه انگور دادن، گفتن که برای به همون شخص خونالود همین انگور را پیشنهاد کرد. پیام عدس به نزد این شخص خونالود به محمد صلی الله علیه و سلم آمد و انگور را به او داد. انگور را پیامبر صلی الله علیه و سلم بسم الله گفت و خورد. عدس از او پرسید که تو کی هستی و چرا تو را زدند و خونالود کردند؟ چی چیز است که تو را زدند خونالود کردند؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم و همچنین عدس پرسید که الله کی است که تو خوردنت رو به نام او آغاز میکنی؟ محمد صلی الله علیه و سلم جواب داد که الله پروردگار من است و من فرستاده پیامبر از جانب همان الله هستم. عدس
با دیدن حکمت تواضع و ادب و خاکساری این مرد خونالود یعنی محمد نبی صلی الله علیه و سلم و محمد صلی الله علیه و سلم ایمان آورد و در همونجا مسلمان گشت. همین همان موضع است که امروز بگیم اینجا دیگر چیزا هستن. اینجا باغ مکانی بود که باغی همین دو نفر شخصیت بزرگی طائفی بودن. خب به همین پیامبر صلی الله علیه و سلم از ارچیاش پاک کرد و در همین جا بگیم خونش از بدنش پاک کرد و راهش رو دوام داد. بازگشت به طرف مکه. به طرف مکه رفت. هنوز امن پیامبر صلی الله علیه و سلم 100% نبود در قریش. برای همین هم رفت در غار حرا. در همون غاری که ما گفتیم در همون بالای غار برآمد. در همون غار در درون غار در اومد و در بالای کوه نور در درون غار تا یک مدت در همونجا ماند. خب همون موقف دویم ما با چی خاطر به اینجا آمدیم؟ یعنی اینجا قدمگاه های پیامبر صلی الله علیه و سلم بود و اون جایی بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا تکیه زده بود. همین موضوعی که بگیم آباد نشدگیان و به همین شکل گفتیم که همونجا همون موضوع هستن. همون موضوع باغی عتبه و شیبه بن ابی ربیعه در طرف دست راست ما. خب به همین خطی تمام ان شاء الله الى اين المصنع. خب موقف سوم ما در این سفر سیاحتی و زیارتیمون ان شاء الله به مصنع به فابریکه عطربراری شهر طائف می شود. بعد از آن به میقاتگاه میریم. در مصنع بریم در فابریکه عطربراری عطرای بگیم اوریجینال. کسانی که میخواهند عطر بخرن اگر میتونن که اونجا بخرن. سلام باشین برادران عزیز. چکلی که شما شنیدید البته در شهر مکه заводи ҳаст, яъне фабрикае ҳаст ки дар ҳақиқат худашон атр духиро мебароранд ва ҳар нафаре ҳоҷие ки дар ин ҷо қадам ниҳодааст ва мехоҳад ки беҳтарин ва яке аз беҳтаринои духиёро барои дӯсти рафиқи худ ё барои падару модари худ харидорӣ намояд ва ҳамроҳи худ гирад همچون توفا. برادران عزیز وقتی که شما با مدینه میبینید این قدر دخیای زیبا قدر که کورتهای زیبا با مکه میبینید قدر میبینید جایهای زیبا ده دخیا عطرهای زیبا میفشند دیگر رو دوام میگیرن یک لیتر دیگر روغن قطش میمونن. شاید که چنین باشد شاید که نباشد. ما را انیق تصدیق نکرده ایم. هر آن چیزی که در شهر مکه و مدینه بود ما آنها را به دست خود گرفته و بوی کردگیم. دوخی یعنی زواد دوخی میریم و میفهمیم که فرقیت این دوخی از آن دوخی در چی است. شاید که فرقیت داشته باشد شاید که فرقیت نداشته باشد. گفت که پسه همون بور میدونم بعد این به فابریکه عطربراری میریم. شافیرو میگن اگر اوجیو گیش نباشه نگم شدم بخواه زمین گیدیم مثل گفتی چی برای من برای خدا امام حرمین میشه با خطی سودایس میخونه دو سودایس مویو خطی قبر عبدالرحمن نداره شوراییم اینا همین کوههای طائف بگیر فرش های کوههای چی؟ کوههای مکه پری گلی 100 ساله بکنیم باریم چون میتونیم میگن چی؟ همیگو این چیه ای خودش؟ گلی 100 ساله که گلی علوی میگیم اساسی گلی علوی همیه
جانا رفتن این اتوبوس اونا انا بالاترین نزدیک اینا روادی بخوری شروع شده بله اما الحمدلله در موقع سیوم بعد از مسجد عبدالله بن عباس بعد از مسجد کوه در همون بیت پیامبر صلی الله علیه و سلم با بدن کنورودش تکیه زد نشست همون آوردن اطرو را برو نشون می‌کنه. برادران عزیز دوام میتیم هم نوار برداری را و هم ما سرگشت کنیم و شما نشان میتیم خدا خواهد و شما توسط نوارهای ما حج رو میبینید با پورگی میبینید نه اینکه کوتاه بلکه با پورگی انشالله که با کوچک ها دوستان عزیز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته باز میگذاریم و میبینیم که در اینجا چی نمون دور میوه ها فروخته میشود مثلا افرادی که در اینجا میوه میخورن انجیری که هی انجیر بوده میمونو بعد اینا دام بودن هیچ کنه میرسونه یاد اومدیم در اول ایران اومدیم در احمد انجیر این کلا خون شما اومدیم با بزرگی تازیم دکتر خیلی نه انجیر یک چیزی هست که نخرش میخرش میفورد که بخری همه چیز در قبولیون میشود کایکش مرا بوا کم در گوده قبودیون 3 متر برف برده میگین داشان کارناوال پرا بخیر اوش بدن نزدای مکو حاجی سلام علیکم کپرو به مانگو سلام علیکم و رحمت الله برادران عزیز شاید که شما دیدید در اینجا مکان مانگو است و یک چند عمود مانگو میباشد هذا مانگو بكم؟ خوب گیب چشم بگو 4 کیلوش 45 ریال 10 سم دایده کرد کو ببر مازه شفایم چخیله اینه پورا است اینا کورش اسم برام میتونی معلومه که خشو شوار کردی اینا برادرها بینین این برادرم مانگو رو با فکرم یک مور بده معلومه ای بریدنش واسه می بچش بیو ای پر بود خرزه انا سوزان بابا همین چیزا درست وای چی بای؟ او وای اونه کدوم پیش انجیر با این یک کدوم نموده دارن عزیز این بود اخیران پیش از اخیران جایی که ما آمدیم در اینجا میوه ها را دیدیم بسیار بود که شما شاهد گشته اکنون باز سفری زیارتی خود را با این افطار سفید همون پیشکش میکنم میقاتگاه انا همون جایی را میگن که حدود یا که سرحد حرم الله از همینجا شروع میشوند میقاتگاه ها مکان های هستند که پیامبر صلی الله علیه و سلم آنها را معین کرده است یکی از آنها میقات ذوالحلیفه بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم کسانی که از اون طرف میان برای یمنی ها میقات یلملم است و میقات دیگری که از اونجا
ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها میقات تنعیم حل یعنی بیرونتر از چی بود؟ از حرم الله. این میقات قرن المنازل نوم قدیمش در کتاب‌های قدیم زمان نجد است و کسانی که توسط راه نجد به همین راه عبور میکنند. در اینجا کسانی که آبوزی کردگن اگر یک بار دیگه با آبوزی کنند سنت رو به جا می‌آورند پیش از پوشیدن احرام. اگر نکرده باشند باید که غسل بکنند، یعنی بگیم آبوزی بکنند. بعد از آن سلام علیکم برادران عزیز، این دو برادری که علاقه تیار شدن، سر لباسشون هم ماشاءالله پوشیدن و سومش خود من هست چرا که با طرف مسجد میریم و نماز عصر در مسجد میخونیم. در اینجا باز سونکه هایی هستن که من از سونکه برای چی؟ چند پول باشه نه سونکه برای لباس ها شانسی خره. انا احرام هم در اینجا هست فروخته میشه. عشان نتروش احرام هم هست. یک چند آدر احرام هسته نخویه چیزی که شما در کل همینجا هست. اینجا برنک نه برداری نداره. چند پول احرام؟ چند پول اکا؟ چند سومن؟ This 5, 10, 20. this Yes. this 40 real. عزیز 40 ریال میگن. در اینجا همون سودا میکردن. این مسجدی است که ما انشالله که در اینجا اصلا میخونیم. چقدر؟ رفتی؟ جمعه من اطراف مسجد رو برادران میبینیم و در این مسجد انشالله میدریم. خدا خواه نیت کردیم انشالله خدا خواه بریم طواف میکنیم زمزم میشیم. بعد به همین حج ما با آخر میرسد. 3 مرزان شد که ما طواف کرده هستیم. بعد از خوندن نماز و نماز مسجد نیت کردیم و انشالله با طرفی خونه کعبه روان شدیم. توکلتون به خدا دوستان عزیز. انشالله ما کوشش میکنیم که بهترین نوارهای تعلیم و تربیوی رو پیشکشش نماییم و کوشش میکنیم که جامعه شما باز هم اصلی تر کنیم. باز در اینجا یک مغازینچه هست که در اینجا شلپک اسلامسو داره. یک اسلامسو میفروشه، احرام میفروشه، یک اشتدکر میفروشه. ما گونک نفتم نه خیلی میفروشه و چی نموده احرامی که شما در کلا کدام کشتش هسته. نه افتازی ما همینه رفت نه افتازی ندارم. اگر پنجنه که نیستیم گردیم با فروت رو میکنم. این هم تاریخ داد دارم. نه قطع شده. خیلی ما دیدیم. بیا بریم طرف ستالوی بریم. اینجا بیا. ایسی بیا. های. نه تقدر میریم پیش. های. Haydi mama hadi sen. Aa.
Pişki rafta o 5 میلیارد pişka bende. Arkasından çağımıza duran sorunlar. شخص کسی اینجا نه پنج تا 56 تا خوب خوردن نیست نامادی انجامی ویدیو شروع کرد صاف لحالا خیلی شخص واحد نام أنا درست فقط هو جاء معي هو يدفع لكل الرجال بس ايش؟ لا واحد وستون Ya bine bardarın aziz dedi o var zamzam mahkamlardan. Ana yo giriften avtobüsde. İlk grup peşaki. Ha? İlk grup peşaki. Giriften raftan. Ana ya avtobüs merhaba. Ya avtobüs merhaba. Bu avtobüsün mu var nasıl boşan mefren var o daro. Ama şuna mincan. Ana mefren şovaki o zamzam gene. O bir zamzama teritoriyaşa nigah ne? Gasni sadora kadın ki mefraşki ay o zamzam ser boşa çoy şay o zamzam boşa. O torat şoy zamzam boşa. Arama. Like. Nece gasni sad ne gasni soda gasni. Ne yaptı? Avtobus ما حرکت اومده کرده از خود رو که او بوی زمزمه در یک پایان جو کنه این خیلی جو داره برای اوی زمزم انا اوی زمزمه بینه نه شما دیده ده اوی زمزمه انا ماش اوی زمزمه که میاره
سلام طور داشته نمیشه. سلام علیکم برادران عزیز. در کامنت‌ها بسیار سخن‌های خوب و گوناگون پیدا شده است. می‌خواستیم که مقصد اساسی خود را نسبت همین ویدیو با شما گپ زنیم. رهبرت گروه ما که ما را از بورگانتور به شهر مکه مدینه و زیارت سفری آورد. این برادرمان توجدین از گروه بورگانتور. برادر عزیز میخواستیم که با مردم بفهمونیم که مقصد اساسی ما برای نواربرداری در چی بود. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وصلوات الله على الأنبياء وسيدهم وخاتمهم محمد الأمي الأمين صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ما یک حجاج و عمره کنندگان و زیارت کنندگان بیت الله و اماکن مقدسه دو حرمی الله حرمین شریفین مدت‌های یک آمادگی عبادتی برای این سفر من داشتیم، زیرا همیشه ما الحمدلله همیشه چی در سفر در حج فرضی و چی در حج عمره ما هر کسی را که انشالله به همراه ما میآید اولا یک برای آنها یک آموزش عبادتی برای ادای مناسک حجشان تیار میکنیم. خب کسانی که همراه ما آمدگان، کسانی که حج فرضی آمدگان قریب که 2 ماه آمادگی برای حج فرضی میبینند، کسانی که برای عمره میآیند هم توسط واتساپ در گروه کانفرنسی که در واتساپ میسازیم چی دعا خواندن، در کجا چی را میخونیم، کجا چی معنا دارد، هر یک جا را برای هر یک حاجی ما واضح بیان میکنیم. به خاطر که مراد از این سفری که ما داریم اولا عبادت است، گرچنده که این سفر ما هم سفر عبادتی است و هم سفر زیارتی و هم سفر سیاحی، سفر حج عمرهمون عبادت در مد اول میشه، زیرا که غرض و مقصد از این سفر اول عبادت است. برای همینم ما طبق در اطاعت از الله ذوالجلال مجید متعال و در پیروی و تمسک به سنت نبی محمد صلی الله علیه و سلم گوینده که امر کرد و ما را و از ما تقاضا کرد، برای ما پیشنهاد کرد و گفت خود و عنی مناسککم، چگونه حج کردن را از من یاد بگیرید و انا همان گونه کوشش میکنم که چگونه که پیامبر صلی الله علیه و سلم حج و عمره را ادا بنمودند، مقدار توانایی و استطاعتی که داریم به همون مقدار در پیروی از رسول الله صلی الله علیه و سلم قدم گذارنده، در پی قدم‌های آنها تمسک کننده، یعنی به سنت نبی و پیروی اقتدا کننده هر یک صحابی را از ابوبکر، عمر، عثمان و علی، طلحه و زبیر، ابوذر و خالد اقتدا کننده به هر یک صحابی ما کوشش میکنیم که همین مناسک حجمون را ادا بنماییم. و بالاخره تصادفاً این سفر ما با اون سراس و مکه همراه ما برادرمون پرویز که کسبش بگیم کسبی همین کسبی است که توسط همین کسب رزق روزیش رو به دست میآورد، بلوگری تصادفاً بگیم به همراه ما شد و الحمدلله و جایی شد که برای ما از ما التجا کرد و خواهش کرد که بعض جاها و بعض نسوک و بعض ارکان‌هایی هستند که یک از همینها برای حاجی‌هایی که در آینده می‌آیند برای آنها یک معلوماتی بدیم. الحمدلله ما نیز فرزند آدمیم، ما نیز انسانیم و الله متعال در کلام الله در کلام مقدس خودش انسان را بارها زیر عتاب خود گرفته است و انسانیت معصوم نمی شود و می شود که مورد عتاب خداوند قرار می گیرد، زیرا که دوچار گناه ها و خطاها چی قصد زن و چی اشتباهاً دوچار این گناه ها می شود. شاید که ما در این نواربرداری همون
که در این بیت الله و در حرم امن الهی داشتیم دچار صعب شود برای شنونده اذان همین است که از خفای مؤذن کلمات اذان را تکرار بکنند مگر در حی علی الصلاة حی علی الفلاح لا حول ولا قوة الا بالله. خب الحمدلله سپس ما به همین جای اومدیم که شد که ما بارهاست که برحج می‌ایم، یعنی بار اول است که چنین نوبرداری توسط برادرمان پرویز می شود، اما اگر جایی شد که ما با یک شاید که نه عمدن بلکه اشتباهاً دوچار یک گناهی گشتیم، چون که گفتیم که ما انسانیم و از الله متعال اولا در روبروی بیت الله در نزد خانه خدا در حرم امن الهی از پروردگارمون طلب عفو و آمرزش میکنیم. خداوند اگر از ما چه صحابان و چه قصدن پروردگار تو داناتری از این آنچه در دلهای ما پنهان است و آنچه ما آشکارا میتونیم پروردگار تو از آن خبر داری، با کمال تواضع و ادب دعا در پیش پروردگار دعا میکنیم. پروردگار از آن چیزی که ما سهواً اشتباهاً یا عمداً موردی که دوچار گناه قرار گرفتیم، پروردگار تو از آن گناه درگذر و طلب آمرزش از تو داریم پروردگار. و اینچنین از برادرانی که شاید کسی که از بیرون اکران ما رو تماشا میکنند شاید او خوبتر نسبت به ما در پیدا کردن و دیدن یگان اشتباهات ما شده باشد. شاید جای در این مکان مقدس ما شاید جای بود صدامو بلند کردیم، نافهمیده کردیم، جای بود شاید جای دعا کردن نبود، شاید ما دعا کردیم، شاید جای بود که یگان ناقصی و کمبودی در معلومات ما شد. اینچنین از برادرانی که ما را میبینند از آنها طلب میکنیم که از پروردگار آنها نیز طلب عفو گناهان ما را بکنند
در آن چیزی که ما دوچار شدیم ما به فهم خودمون نه عمدن بود بلکه اشتباهاً و از روی سهو بود و از پروردگار ما نیز برای برادرانمون که در غیب از ما چنین دعا را در حق ما میکنن ما نیز در حق اونها چنین دعا را میکنیم که پروردگار ما از جمله کسانی باشیم که در غیب یکدیگر آرزوی آن را داشته باشیم که یکدیگر را در جنت ببینیم و این بینیشه که امروز شما ما رو میبینید و ما شما رو میبینیم انا همین گونه خداوند ما رو نصیب کند. این الله قادر توانا کسی که بر همه چیز قادر است یعنی تواناست که انا همین چیز رو هم بکند که ما نیز چگونه که حالا یکدیگر رو میبینیم در جنت نیز یک جا باشیم و یکدیگر رو ببینیم. پروردگار طلب میکنیم که پروردگار اگر ما در راه ناحقیم پروردگار ما رو در راه به کتاب خود و سنت خودت هدایت بین ما و ما رو نگه دار و محفظت بین ما. پروردگار آنونه که همراه ما هستند آنونه که در برای ما طلب آمرزش گناهان ما رو میکنن پروردگار برای ما دعا میکنن در غیب ما از جمله بینندگان ما برای آنها پروردگار آنها رو نیز از جمله کسانی بگردان که روز احرام بپوشند و در گرد خانه طواف بکنند و خالصانه ادای مناسک حجشان و عمرهشان را در اینجا بکنند. پروردگار آنان نیز به ندای ابراهیمیه که او زمانتی ندا را تو به گرفتی و پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم آن ندا را تصدیق کرد با آن ندا روز لبیک گویان بیایند و در گرد خانه تو طواف بکنند با لباس احرام. پروردگار تو مهمان خانه خودتان بگردانید آنها را و از جمله مهمانان بگردانید آنها را که مهمانان میخواندگی و پذیرایی شدگی باشند و آنها نیز در اینجا در حق ما دعا بکنند. این طلب ما از آنها نیست که بیایند روز برای ما دعا بکنند و این معلوماتی که ما برای آنها دادیم و شاید بر نفع آنها باشد و برای همین هم توانسته باشند که عبادتشان را عمرهشان حجشان را از این سلسله برنامه هایی که برادرمان پرویز راه اندازی کرد برای آنها در عبادت آنها یک کمک شده باشد و عبادتشان را صحیح انجام بدن و این عبادت صحیحشان را پروردگار روز قیامت همچنین یک عبادت در کتاب اعمال آنها بنویسی و به دست راست آنها بدهی. پروردگار را خانه توست، بزرگی و عظمت و شرف و اکرام هر کسی را که تو بخواهی تو میدهی نوابسته از اون است که در چی منصب و در چی شهرت است. پروردگار را بندگانی هستند شاید که شبها با اشک ریزان و چشم گریان پیش تو دعا میکنند و طلب میکنند پروردگار را هر آنچه که برای آنها خیر است پروردگار و رضای تو در تمام چیز است پروردگار آنها را بر آن چیز نصیب بگردانید. پروردگار را اگر این بندگانت که با ما هستند از تو طلب چیزی را میکنند یا از ما طلب کردند آن دعای را که ما برای آنها کردیم پروردگار اگر آن دعا بر نفع آنها نیست بر ضرر آنها است تو از این با خبر هستی پروردگار را آن دعای را بر آنها مستجاب بگردان که بر نفع آنها باشد. پروردگار هر آن دعایی که ما میکنیم اگر مستجاب است و بر نفع ما هست پروردگار وجه دویمش این است که ما دعا میکنیم و مغز عبادت را انجام میدهیم و مستجاب و استجاب دعا در دست تو است پروردگار. اختیاری قبول یا اینکه انتخاب غیر پروردگار در زیر قدرت و توانایی تو است پروردگار. در هر حالت ما از آن راضییم که ما از جمله دعا کنندگان و عبادت کنندگان نزد خانه تو هستیم. آمین یا رب العالمین. داخل مسیمان نکن دیگه اول زنده باشیم. برادران عزیز مقصد از نواربرداری ما در چی بود؟ کم باشد معلومات تیم با این برادران در آخر با تو هستی بسیار خوب میشه. در اول نزدیک صحبت کرد. اما برادران عزیز با همه شما ما گفتنیم که اگر در نواربرداری ما در سفر حجی ما در سفر زیارتی ما کمی خطایی شده باشد کمی نادیدگی شده باشد کمی گفتی گپو یا اون خطایی نواربرداری سخن رفتار گفتار کردار باشد از همه برادران خواهران اپا
бахшиш мепурсам ва дуогӯи он ҳастам ки худоам бахшандаи меҳрубон шуморо насиби хонаи худо гардонад. ва аз тарафи мо чӣ хатоӣ шуда боша бубахшен. банда бехато нест. мо аз худо талаб мекунем ки худо моро бубахша. аз шумо ҳам бахшиш мепурсем ки бародарони азиз хатоӣ карда бошем бубахшен. дар рафти ин якум бор омадани мо ба ҳаҷ аст. мо аз фурсат истифода бурдем ва аз роҳбалади хуб гуфта истифода бурдем барои шумо, барои дигарон, барои нафароне ки ба ҳаҷ сафар мекунанд. иншоалло дар оянда барои онҳо каме маълумот гирем. аз ҳамон сабаб бародароне ки ҳамроҳи ма буданд яке аз беҳтарин бародаро буданд ки аз наволбардори ма онҳо рӯ нагардонданд, мақсад норозигӣ пайдо накарданд. ва ҳамин хотир ман аз фурсат истифода бурда қадим бародарон наволбардорӣ кардам. худоон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад ва дуо мекунем ки худоон бахшандаи меҳрубон ҳамаи шуморо ба ин ҷо даъват кунад. паноҳи ҳаматон ба худо бародарон. азиз, дар ҳақиқат одам аз як ҷиҳат хурсанд мешавад ки пеши зану фарзанд, пеши падар модар меравад. аз як ҷиҳати дигар зиқ мешавад ки як лаҳзаам бошад дар ин ҷо бошем. як лаҳзаам буд дар ин ҷо будем, аз ин ҷо меравем. хеле вай мешавам ки ин рӯзҳои хуб, ин вақтҳои хуб, ҷои муқаддаса худованд насиб гардондааст ки шумо мекунем. ҷои муқаддаса ва савобияташ чӣ қадар бисёр аст. хеле зиқ мешавад барои чӣ чаро мо бисёртар вақт нагирифтем, чаро ва хеле зиқ мешавем. ва шуконаи худованд ки ҳамин қашанбароно насиб гашт. 14 рӯзам як рӯзашам барои мо кифоя ҳаст. 14 рӯзашам як дунёи илм аст, бигем хато намекунем. дунёи ҷаҳонбинӣ аст, дунёи саодият ҳаст. бале, шуконаи худо мекунем, шуконаи беҳисоб ва раҳмат мегӯем бародарон ки шумо моро дастгирӣ кардем дар ин рафти 14 рӯз. мебинам хеле зиёд шудем дар сайти интернетӣ, дар ютуб. бале, ва чизе ки гуфтем агар хатоие шуда бошад аз тарафи мо, аз ҳамаи шумо боз ҳам узр мепурсем. бародарон дар беҳтарин ҷо ҳастем. рақами 3 зинда бошем. беҳтарин ҷо дар дунё бари боло ва поён ҳамара мебинем. аввал кардан рақами 3 беҳтарин рақамай. рақами 3 маъноеро дорад ки хеле ва хеле ҳам бисёр. хай ве хати 3 вай женский ва мужской. ана бародарони азиз, рӯзи охирони мо аст. иншоалло гуфтана хондем. ана хати бародар дар бегоҳӣ бародар ҳамроҳи моаш. иншоалло боз бародарони худо хоҳад мудем. چند روز دوران شده наомадем визио шуруъ кардем.
طيب شخص واحد نعم أنا درست فقط هو جاء معي هو يدفع لكل حجاج بس ايش؟ واحد وستون یا بینید برادران عزیز دیده او با زمزم محکم کردن آنها گرفتن اتوبوسda این گروه پیشکی این گروه پیشکی گرفته رفتن انا اتوبوس میروه این اتوبوس میروه با اتوبوس ما باید نصیبشان میفرستم برادران همشون همینجا انا میفرستم ان شاء الله که او زمزم میگیرن او زمزم تریتوریش نگاه کنید گاسنی صدورا کدومی که میخورش که او زمزم سر باشه چایش او زمزم باشه او تولات او زمزم باشه آراما بایک نه گاسنی صد نه گاسنی صد است نه افسوس ما حرکت اومده کرده از خود رو که او بوی زمزم در این پلون جو کنه این خیلی جو داره برای او بی زمزم انا او زمزم ببینید نه شما دیده او زمزم انا ماش او زمزم میاره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الحمد لله الحمد لله برادران عزیز به همه شما رساندنیم که برادران من و برادرانی که در یاد ما بودن انشالله که در هفتم گردش طواف گرد خانه به خاطر من رسیدن که من در حق همه شما دعا کنم و انشالله که نفرانی که حتی من نامش رو نامبر نمیکنم انشالله که ما در حق شما هم دعاگو هستیم فکر نکنید که ما نام شما رو نگیریم و در حق شما دعا نکردیم نه دعای عمومی ما برای شما الحمدلله انشالله رو پروی انمی خانه خدا جای پاک ایستاده انشالله که دعاگو هستیم تا که برادران عزیز خداوند با پاکی شما رو یاد کند و به خانه خود دعوت کند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دوستان عزیز ما همه شما رو به خاطر خداوند دوست می‌داریم و به همه شما گفتنیم که انشالله که ما دعاگوی آن هستیم که خداوند و پاکی شما رو یاد کند و به خانه خود دعوت نماید نام شما رو دعا میکنیم خدا بخشنده مهربان که کل مومن مسلمان را خداوند نصیب همین جا گرداند برادران عزیز نفرمی که من نامشون نامبر میکنم بگذار خداوند در قطار اینها شمارم و همین خانه خدا نصیب گرداند بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر سیاوش سر میکنیم از بلاگرها سیاوش پرویز مرجان کرامت الله
برای همه تاجیکان تاج ولوگ جاولون 0 گرم براده تجه باوری داری خزینه معرفت اسلام جون قدمشو голос мигрант радиои озод алиев аз тавилдара ман тоҷикистон садои умед эсем шарипов некрӯз ҷон фарик таҷвлог садои ғарибон шайхи тоҷик рустамҷон ашуров да добрый таҷик парвез назиевич боварӣ дорӣ рашти ман файзи раштӣ парвез назиев мирзоев таҷмама сабрина я таҷичка мадина таҷикский кухня модари сумая марҷона золотая слова бародарҳое ки моро тамошо доранд дар ҳаққи шумо иншоалло дуо мекунем ҷамшедҷон илҳомҷон суҳробҷон ҷамбулҷон ҷаъфарҷон шерзодҷон ҳабибҷон некрӯзҷон ҷовидон ҷон нусратҷон додари нусратҷон муҳаммадҷон додари муҳаммад неъматуллоҳ калонмон падари муҳаммад азамшоҳ умарҷон фатҳуллоҳ абдуллоҳ шарифҷон юсуфҷон сафарҷон ва аминҷон ёқубҷон файзуллоҷон дарвозҷон зафарҷон икромҷон дарвоз фирдавсҷон билетфурӯши екатеринбург акай умед акай саид раиси икром ислом ва аҳли оилашон акай сафаралӣ пишма акай ҳоҷӣ садриддин масҷид репина чорум база акай идрис қубодиён акай идрис таксис граница парикмахерчиё худованд ҳаматона ба инҷо бирасона парикмахерчи бебел 136 парикмахерчиҳои декаво таксиҳои екатеринбург душанбе ва тамоми занҳои тоҷикистон ва занҳое ки дар ғарибӣ ҳастанд падарону модарон хоҳарон апаву додарон хоҳарон фарзандон муъмину мусулмон боз ба мардуме ки аз мо дуо талаб доранд ки хонаи худо насибашон гардонад дар ҳаққи онҳо ва бародароне ки донишҷӯ ҳастанд донишҷӯ буданд дар ноҳияи рашт маҳмадсолеҳ афзалшод наҷибулло шаҳидулло файзиддин қувватбек тоҷиддин қурбон амрулло бародарони азиз муҳаммадрозӣ холмаҳмад мавлониддин аллайёр фазлиддин нодир ҷон салмоншоҳ устодон раҳмонов исроил давлатов абдуллоев бонуси шодумон ворисиддин кеша авлоди ақрабон холам фотима акай илҳом акай суҳробҷон ҷамбул наргиз самира фирдавс муҳаммадҷон амир максим акай ҷаъфар максим алёша данил солим сиёвуш апай рӯзигул апай дилафрӯз марҳаббо файзигул дилноза некрӯз дилангез дилнишин дилрабо шерзод ҳабибҷон фотима ҳусейн муҳаммадҷон абубакр мафтунаҷон наҳрӯзбӣ абдулмаҷид нилуфар абдуллоҷон софия. Салому алейкум бародарони азиз. Ҳозир мо барои шумо як чиз нишон доданем ки бо Сбербанк бо картаи Сбербанки Россия метавонем аз шаҳри надидена аз шаҳри Макка дар шаҳри Макка пул синимат кунем. Ина ҳозир моро ёрдам мекуна эшони Анвар. Мепурсем ки банкомат дар куҷо аст ва
عشق پول سینمات کردن در کار. این میستره نه آدمای باسواد هم میستره. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Where can I give money? What's this? Thank you very much. اینا برادران عزیز. حالا نگفته علاقه ما دیدیم که کش اگه میتونیم پول گیریم. انا دیدم. اینا برادران عزیز. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اینجا برای پول میتیه یا که پول میگیره؟ این پول نمیتیه. این فقط پول میپرسه پیرود میکنه. این پول میتیه. جایی که نگاه که جای پولتی داره. بسم الله الرحمن الرحیم. انا ما اینجا چیکار میفهمیم که چند قایق روسی چند قایق چی میشه. انا این رقم رو ما سرپرانو میرم یک دسته ها. Ne diyorsun? Hadi benim kart vereceğim. Bir otu kadın şeker mi kart vereceğim? این چی میگه ای؟ چی میگه؟ باید ما پول سینمات کنیم. کنی روسی راشن. خواهی بیا انگلیش. ترکیش نیست. این انگلیسیه. آخه روسی نیسته؟ جا میگه انتخاب که کدام زبان برای شما در کار میشه. خواهی ما گرفتیم انگلیسی. کانتینیود. چی میگه ای؟ انگلیسیه که bu انگلیسیه خدمت. خواهی تاکرش بخدا بسیم برم. کش ویزا balance. No cash. Chicken saving credit. Default. اینو نفهمیدم. تو زبان عربی را میدونی؟ Kam tat, خوب زن بعدا. میفهمی؟ او. یا فارسی را میدونی؟ یه فارسی میدونم که فارسی خوب. برای که این زبان فارسی دارم. باید بیا داشته فارسی شما. زن. بسم الله الرحمن الرحیم. باز بدوزیمش. Dikkat Sorry, can you help me ask why? It's Arabic. English. اینا چی میگه؟ اردو Arabiyat. عربیت فرنس اندونزیا. Arabic? No. Rusi. This one Yes, Arabic. okay, Arabic. Give us money from this card. Card. Yes. استمرار. Okay, I can. Okay, and اوكي. استمرار. how can we get سحب نقدي. علامات money to give money? ايدي. يا ريت فاتح. How much? For example, 3 yes, 300. 300. 300 no. Yes. 500 500. Ne buraya akma? Yes, 500. نعم. Thank you very much. What's your name? فارس بشير. Assalamu alaikum. Pul nam omat ko? Переводиш که چیکارش کردی؟ نه کلی سوق ماشاءالله اینا برادران عزیز پول گرفتیم. انا ایده چند سون زدیته 5000 این 5000 چی داری کردن 5000 نداره کم 5000 سی با 5000 میشه. باز حساب شه. چو 500 میده 3000 دینا خیلی 3000 از دل نمیگن شما. خوبه پاپا. نه اخی Can you help us, mister? We have to give money. Card I put. نو کارت فیل Why? اوکی عربی؟ Just a minute. باز 3000 ترا بگیریم. To give money. 3. صح Yes. عادي جاري توفير Money to give. عادي Aji. how many 3. 300 ريال Yes. 300 riyal. هذا حسابك Not enough money. كانت تكون العملية تريد عملية أخرى ما في ماني Okay, 100. خذ اعمل لي شكوكة كده زیاده کن. پول نرسیده سمیگه برم خواهم. ما في Thank you very much.
бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Сари либос намегзарем. Сари либоси занона 50 риёл. Тамоми намуди сари либоси занона ҳаст. Нарх навош. Инаи 30 риёл. Вообще-то арзон да. Ҳастин калтай бу хона намепуша, бурш ягон чи мепуша. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Ина бародаро. Рафиқон азизон 50 риёл. Инаи 100 риёл. Сари форма либосро тамошо кунем. Пахтагиан чиста натуральная. Ина бинем. Ина ёш 70 риёл. Ана мехе 70 риёл. 70 риёл. Чӣ буда? Иҷа ягон чиз барои худмон нест бародар. Бовар ки ягон чиз барои худмон нест. Ҳаста инами айна. Ки мепушайда? Ашаглони рустина. Нашидиҷа. Нашидиҷа, а? Хай мебинем бо. Кадом зана мепушам? Кадом зана беҳтар мепушам? Yo'q, ham keladi. O'zbekiston taklif. Tovush metan. Ki ягон занак тоҷик хел намедуда. Рафтим я амса. Я бурга амса шадрем. Кубиё. Ина сали вас. Ина. 65 риёл. Беҳар. Базе. Шус беста. در پوزیشن خودم شما برای پوزیشن خودم ولی با این درجه جور موضوع رو باید ایره همین جمعیاری کمپیوتر بعد نپشانیش همین جمعیاری بعد نپشانیش کار نکنی هم مرا حواسمان کنی یک با فکرم جا قیمت‌تره که یه 25 ریال باشه اگر قیمت اینش چی؟ 100 ریال 40 ریال هم مگازین هم مگازین خیمان ارزان تره اون مگازین که ندونی گسنسه هکو وای ارزان تره اینه برای تاوف چند کرو گشتی ها یه تصویه های نتورال نیم نمیو چندیه کوپرس چانس ما این چند پوله اتندو 20 ریال. این با انگلیسی چند میشه 20 ریال اینا صورت های مکه رو بین توی سنگ سیاه اون فقط فرمای زنکی اینجا دینه یا بدروی میخمه بروی میره خواهی بانوار بگیریم شون چی؟ بانوار ویدیو شون کنیم اینه تمام نمود سر فرما لباسا جو شدی؟ از رد گرفتی؟ سر لباسا رو بینیم کار برای پاسانه برای بازیبان برای وای بابای ایده انا نه جنوم بده چند پول بده؟ 44 نرخش 252 ای نرخ ماشین ما قیمت ده نرخی هم پیسبدگی ما داده قیمت هزینه ترگوش با قیمت ده وای خیلیش هم داشته نپیشی ازا چوکای نه یا خشرو هم کو سوزم یا چند ریال باشه 100 ریال 105 ماتریال خشرو نه خب چند پولای 105 چی میشه
اینجا باید نرخش نیستگی باشه 68 ریال ببریم هم یا شکمو را سیر کنیم جورا ای کرتو تو بگرد تماشا کنیم هیچ من باز پویون دای وای وای پویون دای شامپلایی 15 زنگ ماتریالی مای ها؟ اینی ما سوستار ای قدمه پازی چند سمایی؟ ساعة بخمسة ساعة بخمسة 5 ريال 5 ريال 5 ريال Var gud. Bura mig gir. مسكابة طرفا مسكابة 2 2 5 ريال طرفا 5 ريال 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 شانس ماي बंद करे दो 15 रियाल की दो 15 रियाल şampiyon da gel. Şampiyon da gel. 5 riyal, 5 riyal, 10 riyal. دودانا بنزاري دودانا بنزار زوج 15 كم 15 كم 15 كم؟ واحدة 15 لا لا 15 وزنه sabıka. Ne pişruğa? چند میگن؟ دوداش 15 Ya svet pişruğa. دودانا بنزاري ما تستحي وتطلع كيتانا بيجيو De tabii ki 15 rubl metin de ta taksim ekleyin. 15 Tamam. De ta mı giretiyor ya ta? دور Tamam. كم 15 زوج 15 كيتانا 15 De ta 15. زوج 15 دور 15 صليتين 15 من هم دوتا میگیرم زوج 15 Var var. صليتين 15 زوج 15 حبتين 15 شنطة وتركية ما تيجي زوج 15 صليتين 15 شالlar al, şal 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal. 20 riyal, 20 riyal,
ريال 20 ريال يا عمي كتاب 15 هو اللي ما بلاد استهلك 15 برا برا 15 ليش انا ركز على الاشكال هذه خليها. Yine o saat sözmüş. Daha sola mı başı? O çok güzel. Hem kışru ayır abi gidiyor. Bir abi gidiyor, şey kışru var. Ay hadi yüzü safet düştü ki. Ana bir daha sola da sola. Yora parto yodan. ne begire bir tavsiye şu var. Bir de binden çıkıyor. Kaltay mayda haka. Hayda. O sik şaşafta. Şaşafta. Daha solay. Ne bir abi gibi şu an. Ne difek ne istayı? Saat feyz yani. Bu giriş ma davu kaçtı sen hep pişmiş. Lagi gecel sapolo riyal gecel. Vallahi. Gamel Türk işmekli sormuş ya. Ne mesela? Ben bu çıkısı ya. Baran kat difek de. Lagi. Ne yapmış var? Deskine ne yapmış var? Vallahi. Ya ben safet. Ne şey yapayım? Vay şimdi. Kapıyı böyle. Safet abi. Ha? Uyumet. Ana bırak, gel bırak. Bu kalata şu var. على 15 ريال قبل 15 ريال Yine kıştı kıştı. 30 Çampla. 30 ريال Şuraya çamış ya. Seriyor. ريال لو لم تغير انت ايوه هذه 3 Ama magazin oldu. Şuraya seriyor. 30 İspanyol bu. ريال Aya 5 riyal, 20 riyal, 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal. Aya 5 riyal, 5. Aya 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal. Aya 12 dana, 5 riyal, 12 dana, 5 riyal. 12 حبة ب 5 ريال، 12 حبة ب 5 ريال. هيا 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. هيا على 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. Aga bu gidin safet abi. هيا 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. هيا على 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. هيا على 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. ريال 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال باردانا 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال باردانا 5 ريال يا ابو شاب هيا بارابيز Ha yok sapka gel şu an. Ha doğru kuyata. Kadar da yok şu an.
او آدمایی که یا سلام علیکم یا سلام علیکم ایمان. شوش هم رامه اگر ده سلام علیکم باشه کم تا ایار ایام هستیش Tiga delapan, nomor 38. 38. Nomor 38. Berapa? 100. Oke dia. خیر رفتین سرم سفید نه افتو پناک زد سرم تسبه گرفته همین تو؟ من تو تسبه گرفته هایم؟ من فکر تسبه هست تنکر 4 ريال 10 ريال 10 ريال 10 ريال 10 سم اگم؟ 10 سم؟ الاثنين مش ب5 ريال يما 10 سم 10 خفيفة يما وی سبکه هر دپا و خوره خوب بیاد دوایی نکنه 10 ريال 10 ريال 5 ریال ده 5 ریال yok ne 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 4 ریال ده 4 ریال 4 ريال حكي على 4 ريال الحكي 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 ریال diyeceğim 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 ريال ya ریال ya ریال 1 ريال بعدی با فیلم ها در رنگوش سلام علیکم برادران عزیز نمی یک стоянка میگن авто стоянка میگن که اتوبوس جایهای اتوبوسایی که بی پول همش نمای دستنسو در پشت استگی انا ای پشت نگاه میکنیم اینا ها پشت ساعت همین قدم که حج اومد نیفت پشت همین ساعت بیایم این همین стоянка نشون بدیم ما هم روشن نشون بدیم هم شوشن هیچ ما بیایم انا اومدیم این اتوبوسای هسته که ای کدام گاسینسه باشی همون گاسینسه نامش در تنش نایستگی هست نه یا در پشتش ندیده یا در پشتش نایستگی هست انا سپیشال نه اتوبوس ها هست که برای شما این برای همون گاسینسه شما این الباتومه این الباتومه این الباتومه اوه این ایش آلیان اویا اوه این میلینیوم این میخواه این اینا چکار که ایمان هسته گه با اینا جان هسته گه یه مدرو بی پول به ایچ میره پول من نمیتونه اینجا مخکم کرده اگر جوی پولش این هاکا میگه در جای باشم خطی زنم باشم زبسم که در یوتیوب پارتون من قینا مرون دیگه برا لبيك لا شريك لك لبيك
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. بگی چایی که؟ اکن مایرا اکن و بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز همش بخاطر مهر محبت شما و مهر محبت ما نسبت شما ماشاءالله. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاضر انشاءالله که در مکه ایم، مکه منوره. انشاءالله حاضر طواف بود کردیم، میریم سرا میتروشیم. بعدا انشاءالله در حق همتون دعا میکنیم خدا خواهد. همه این برادرها کتیم نوارها به خاطر معلومات گرفتم، طرز طواف کردن، طرز فرض به جا آوردن و طرز پوشیدن احرام، همه چی نازکی‌های دارد در همه مکه خانه خدا. انشاءالله اینا رو هم نواربرداری میکنیم و پیشکشی شما میکنیم. برای چی؟ من میگم برای چی ما گرد مکه 7 روز دویدیم اما نواربرداری نکردیم. برای آنکه اولی ما طواف نکرده بودیم، به همین خاطر بجایی که ما رو اول انشاءالله کار ما بود میکنم، یعنی طواف میکنم، نمازمو میخونم انشاءالله. بعدا تلفن از دست میگیرم برای که با برادران خود، برای دوستان خود، برای اپا و خواهران، اکا و دادرها و کلی مخلصان نواربرداری میکنیم تا که آنها هم ببینن با خبر شن. حاجی سازی سلامتی ها چخیر؟ ناز اجرا کردی آخی؟ چند سال هستی؟ انشاءالله این 72 ساله بابای ما حاجیه ماشاءالله ابراهیم
و همنام پیغمبر بیان ابراهیم خلیل ماشاءالله. سلامت باشین دوستان عزیز. نوارهای ما رو انتظار شاید خدا خواهد ما با عالما هم صحبت میشیم انشاءالله. من نمیتونم با پررگی حدیث بیارم، من نمیتونم با پررگی درباره اینجا از روی قرآن با شما گپ زنم، اما هست نفرانی که ما را کمک میکنن انشاءالله، کمک میکنن و نوارهای بهتری میگیرن. خدا خواهد برادران زنده باشین تا بازدید. نوارهای نو با نو رو انتظار شوید. ما رفتیم سرمون کل کنیم بعد میبینیم. علیکم دوستان عزیز، شما اومدید باز یک بار دیگه انشاءالله که تیار حج تا پیش من همین رسم صدایم تجربه بشین زلطوی بسیار با دانه رو دارم خیلی نمروش به حضور خواهید نه دعا کنیم خوبتره دعا خواهید دعا کنیم و کمی بشینید دعا کنیم بشه. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز نکته هم که در اینجا میتونید ثوابیت گیرید، یعنی یکم کامپی را عرباش هم میگیرید خودش هم میگیرید میبیارید و اینجا را از اینجا با اونجا میبرید انشاءالله که همین ثوابش بعد دوام میگیرید. بسم الله الرحمن الرحیم. خواهی که دعا گیره خواهی که نکم هست نداره کمپیر تاجیک ازبک کدام ملتی باشد مسلمان است الحمدلله میگه ماشاءالله سوگت میگیریم. انا بسیار ایسالی آدم هایی که زنکو حتی میدارن میتونید کدام شکل خویم. My friend, how many? Where I can buy. داره چیکاری که گفتم اینجا من اینو به پول هسته با هسته یکان سوشمتی من کاریسکن میگیرم. اینا میرن زنک بسته اگر شما خواهید که ثواب گیره من اما از دست این زنک میگیرن یا التماس میکنیم که بیا یک بار خطیه بخورد یا الله برام خاطر دوام انشاءالله که نه نمیگم خیلی ثوابیت کلام دارم. کمپیر راه برای رفتن انشاءالله که در حق ما در حق شما در حق کل مردم دعا کرده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دعا میکنم خداوند بخشنده مهربان همه شما را خداوند به همین خانه خود نصیب گرداند، قدم‌های مبارک شما رو نصیب گرداند. شروعتان را مکه خداوند که بزرگ است نصیب گرداند و پدر مادرای شما رو پدر مادر رو خداوند بخشنده مهربان پدر مادر رو نصیب گرداند. برادرانی که امو دعا خواستند دعای نیک خواستند که حضرتان در حق ما دعا کن خداوند بخشنده مهربان نصیب کن گرداند. همین تکشنیم که خداوند ننسیت دل بغم شوی شکر برای کن. برادرای عزیز نوروی نو تماشا کنید در یوتیوب کانال سامبای تیوی اکتریمبورگ سیلکا و دارکشن میشد. اینجا تیکت سکنید دروین تماشا کنید حج انشاءالله با پراگ میبینید.
تاریخ 10/01/2020 در روز جمعه برای تمام مسلمانان عالم گفتنیم که از ما الله هر روزش رو روز سعید و روز مبارک بگرداند. از اینکه در ترتیب فرستادن زیاد فقط تبلیغات در روز جمعه ذکر از خداوند نگاه می‌دارد و یکایک همه شما را رسید بگرداند که ما از این حرم امن الهی از مسجد الحرام در روی بیت الله العظیم نشسته برای کسانی که از ما برای متعین برای ما دعای خیر بکنیم. الله متعال ما را موفق گرداند که از جمله مهمانان مهماندگی نزد بیت الله الحرام باشیم و برای یکی بندگان در این روز سعید جمعه دعا میکنیم در رو برای بیت الله العظیم که کسانی که در این ساعتی که در این روزی که یک لحظه از لحظه مستجاب دعا دارد برای لحظه دعا کنند پروردگار دعای آنها را مستجاب بگرداند و نصیبشان بگرداند که از جمله موفق شدگان و زیارت کنندگان و عمره کنندگان و حج کنندگان بیت الله الحرام باشند. پروردگار چگونه که ما را از جمله موفق شدگان در مهمانی نزد خانه خودت گرداندی، از جمله طواف کنندگان و زیارت کنندگانمان گرداندی. پروردگار را در روز قیامت نیز ما را از جمله موفق شدگان بگردان، از جمله موفق شدگان به دخول فردوس اعلی، از جمله موفق شدگان از نجات از آتش دوزخ ابدا. پروردگار را تمام عالم اسلامی نیاز به اصلاح دارند با کمال تواضع نزد خانه تو نزد بیت الله دست دعا می‌کنیم. پروردگار تمام مسلمانان را نگه می‌دارد. پروردگار اگر کسی از مسلمان ناحق است پروردگار اصلاحش بیاورد ولی موفقیتش آمین یا رب العالمین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. شکرگزار باشید که یکی از بلاگرهای توجیک ماشاءالله در شهر مکه در نزد مکه باید بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. شکرگزار باشید بلاگرهای توجیک. الله اکبر. الله اکبر. بسم الله الله اکبر. سلام علیکم همه بلاگرها، برادران عزیز. تنها این سخنهای ما برای بلاگران مردم توجیک دست دارم در این روز جمعه. ماشاءالله شکرگزار باشید که یکی از برادران شما پرویز جان بلاگر توجیک در شهر مکه است و در درون مسجد در روز جمعه در بین کودام طوفه دعاگوی شما است که خداوند همه شما را به همین منزل مقدس و خانه خود دعوت نماید. دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان همه شما نصیب ایمان مستحکم گرده و خیره خدا نصیبتون گرده. و خدا همه وقت تنتون صحت نگه دارد و در روی روز در روی دین صراط مستقیم هدایت گرداند. دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان هر جایی که ما قدم موندیم و هر جایی که حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم قدم موندگی خداوند شما را نصیب گرداند. و همه برادرانی که در شبکه اینترنت هستند خواهش میکنیم که این سخنهای ما را به دیگران رسانند. بسم الله الرحمن الرحیم. اکنون به کل مردم توجیک که در مهاجرت هستند من که گفتنیم که
هر اون قدم هایی که حضرت محمد صلی الله علیه و سلام در این قدم های مبارک خود را مانده است بگذار خداوند شما را نصیب گرداند و با تمام مؤمن و مسلمان های تاجیکستان می‌تنیم که خداوند بخشنده مهربان با خانه خود شما را نصیب گرداند ایمانتون را مستحکم گرداند بیماراتون را شفای کامل عطا گرداند ببختتون را صاحب بخت گرداند به فرزندتون را صاحب فرزند گرداند و ای یزدان پاک ایمان کامل برای شما عطا نماید برای دین صراط المستقیم هدایت نماید هر اون کسی که این رو پهن کرد خداوند از شما راضی باشد روز جمعه به همه شما مبارک بسم الله الله اکبر برادران عزیز در این روز جمعه من دعاگوی آن هستم که و اینداری خود را با بورگانتور میرسونم که با سردار بورگانتور میرسونم که تشکر زیاد کنیم یکی از راهبر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم برادران عزیز و خواهران مادران و فرزندانی که میخواهند نیت نیک دارند که در این روز جمعه و یک از دعاگو باشند ما دعاگوی آن هستیم که خداوند سردار گروه بورگانتور راه بلد را خداوند عمرش دراز کنه ایمانش را مستحکم کنه دامل و تاجدین که اولش خداوند و خداوند این برادر را برای ما راهنما در این سفر حجی راهبر کرده است ما اول دعاگو هستیم بعد اینداری خود را میرسونیم که چونین راه بلدا زیاد شوند که همه مردم تاجیک توانند مثل ما مثل دیگر برادران حج را پورا کنند و با طرز ترتیبش کنند دعا میکنم خداوند بخشنده مهربان از عمر دادگیش برکت بیاورد از عمر خودش برکت بیاورد دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان در این روز جمعه روز دعا است کل مؤمن مسلمان ها دعاگو باشین با چنین برادران که بحر وطن بحر مؤمن و مسلمان های مردم تاجیکی که با در شهر یکتریمبورگ هستند اینقدر خدمت های زیاد میکنند ما قطعی برادرمون نشان انور در این سفر زیارتی خیلی خورسند شدیم اولا که برای زیارت خانه خدا اومدیم بعد که سخنهای بهترین و بهترین هر روز ما از راهبر این گروه میشنویم و قصه های خوب نقل میکنند که ایمان آدم دوچند میشود و زیاد میشود برای مستحکم کردن ایمان و دقت گوش کردن است برادران عزیز هنگام قصه هایی که ما گوش میکنیم اشک از چشم ما خود روان میشود قصه هایی که نقل میکنند همش از روی آیات های قرآن حدیث های پیغمبر است و چقدر که شما میبینید برادر وقتی خود رو تاریخ نداشته در خدمت ما و شما است نه تنها برای خود بلکه برای ما و شما که نه امروز در شبکه اینترنتی همراه ما است سخن میگوید و با خواهش ما با خواهش همین برادر همه همین معلومات هایی که داره علمی که داره برای ما و شما دریغ نمیداره دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان همه وقت کشایش کار برای کار تنی سیاه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله أكبر دعا کنیم محمد صلی الله علیه و سلم برای مسئله چی است بین باب و بین رکن یعنی بین حجر اسود و بین در کعبه موقع است که در آنجا دعا کردن سنت است و موقع استجاب دعا است برای همین اونجا وقتی بسم الله کنیم پیش پروردگار بعد از حمد پروردگار اللهم لك الحمد ولك الشكر كله واليك يرجع الامر كله علانيته وسره
وأحد أنت تعبد وأحد أنت وأنت على الأرض طواف حج طواف حج تصوري حامل في نصيحة والدورة تتحان رصد وورد عبادة فنسي الدورة حامل بين مطر وعبادة دارين حرمي عمي إلهي در رو بروی بیت تو پروردگارو که نظر کردن به سوی بیت تو عبادت از پروردگارو با نظر کردن به سوی بیت تو الله متعال از پروردگار است طلب میکنیم است دعا میکنیم که پروردگارو چگونه است که ما را امروز موفق گرداندیم که در گرد خانه تو طواف کنیم و از جمله زیارت کنندگان خانه تو باشیم پروردگارو در قیامت نیز ما را از جمله موفق شدگان بر داخل شدن به فردوس اعلی بگردان پروردگارا تو ما را اکرام نمودی تو ما را عزت و منزلت و قدر دانستی و ما را از جمله مهمانان خانه خودت گرداندی پروردگارا آمین ما را از بندگان بگردان که شکرگزار پروردگارا ما را از جمله بندگان خودت که قبول شکر کردنی تو را دارم پروردگارا ما را از جمله بندگان بگردان پیامبر صلی الله علیه و سلم از نماز خواندن این نافله پاهاش برام کرد و گفت افلا اکون عبدا شکورا آیا من از جمله بندگان شکرگزار نباشم پروردگارا با اون که تو ما رو هر سال و امروز تو ما رو قدر دانستی که در این روز جمعه مبارکه در رو بروی خانه تو نشسته به تو دعا بکنیم پروردگارا تو ما رو همین گونه که قدر و منزلت و فضیلت دادی پروردگار و ما رو از جمله از حد گذرندگان از جمله معتدین و از جمله مغرور شدگان نگردان بس بلکه از جمله کسانی بگردان که بتونیم به این نعمت زیارت به این نعمت عبادت به این نعمت عمره امان پروردگار را شکر کرده توانسته باشیم الله کسانی که از ما طلب دعا کردن پروردگار را معذورانند عاجزانند کسانی هستند که نتوانستند بیایند بر همین خاطر است که از ما طلب دعا کردن پروردگار را دعایی که ما در حق آنها میکنیم پروردگار را این دعا را اگر این دعا این طلب آنها برای آنها خیر است و رضای تو در همین خیر است پروردگار آنها را بر این خیر نصیب گردی پروردگار هر آن چیزی را که آنها طلب دارند ولی برای آنها بد است از این تو خبرداری تو مقلب القلوب است آن چیز در سلام علیکم و علیکم السلام تعرف لغة عربية؟ नहीं पाकिस्तान आप पाकिस्तान से हैं और इंग्लिश बात करते हो नहीं ओनली उर्दू हाँ नहीं उर्दू पाकिस्तान से हाँ भाई एक चीज पूछ रहे हैं आपको जो आदमी उसका ऐसे एक लिख है हज में नहीं आएगा अब क्या एक बात इसी के लिए मैंने पता नहीं है क्यों हज में हज में हाँ देखो अब कुछ नहीं है माजूर आदमी है जो आदमी को उसके सालिम आदमी है हज में नहीं आएगा अब क्या बात है उसके से नहीं आएगा दिल से हर कंधा है अल्लाह का हर कंधा दिल है हाँ आएगा بارك الله نياتي خير شديدي خواهش ده هر کندی ہے بارك الله چی گفت؟ خب سوالی ما برادر این باید جای تعصب بود برادر ما خواهش هر کندی الله ده گھر دی الحمدلله الحمدلله الله ما پرسیدیمش که از زبان رفیق میدونیم و اکثر فقط زبان اردو را میدونیم و زبان اردو پرسیدیمش برادر که ما حالی تردیدیم یکی از برادران ما دوملو انوار دوملو انوار پرسیدن که برادر را بپرسه که برای کسانی که صحت سلامت هستند پا دارند برای همون کسی شما یک شخص معذور از پا نداره شما چی گفتنی برادر خیلی خوشحال بود است خیلی راضی هم از زندگی هم در تجربه حیاتی من اکسیان میکنم که بلا کسی که حتی معذور است دعا میکنن از الله طلب دارد برای کسانی سالم هستند و برای امور نیک دارد نگاهش نگاه نیک است به همه چیز خصوصیت نیک به هم میدهد انشاءالله میایم ويريد ان يسالك له مشاهدين يتكلم عن هذه المقام ماذا فيه؟ ممنوع انت تتكلم في مقام وفي اثر ابراهيم
قدم رايح مو بين فقط اوست نمیگیریم مکتوب رو نشون بدیم لا يسوي له بس فقط يتكلم ممنوع صورت گرفتن این مومه که در اینجا معنی برای همین اگان انتری دادن میتونم الحمدلله چیزی که هست انت میگیم بدون صورت باشه نچو شوارش من کرده شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم اینا ریاض نو انشاءالله که مفکم ریاض یکم یا دوم برای حجر الاسود الحمدلله خوب خیلی هم برای نماز جماع آمادگی ها لازم است تا اینکه برای حجر الاسود خوب اینا صف گرفته این برادر کاریا سعودگی سامبوید یکاترینبورگ نشانه دوملو انقار صافی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران عزیز این ما یک گروه خروجیان از شهر یکاترینبورگ و شهر مکه اومدیم الرحمن الرحیم مستقیما پخش نماز جمعه را در تاریخ 10/01/20 حرم امن الهی از نزد بیت الله الحرام از صف سومی رو بروی حجر الاسود پلیس را گرفتگی الحمدلله اینجا باشد منبر امام از نمازخوانی را سر میکند انشاءالله این برادرمون اسلام الدین قطعی دیر اومد جای ما را گرفت در اینجا ما جوش دادیم ما جوش دادیم بسیم بیا خیمون غم بوده خیلی وزبیده سلام علیکم و قصه خودشون که تو دندار کنم ما کتفمون از 2 ساعت در طرف خیلی وزبیده بگردن نگریسته خور تمام همه ها بوده ماشاءالله برادران عزیز ما اگردن ما سوخی چی دیو اگر شما ندیده باشید سنگ سیاه در گوشه مکه است ما شما نشون میدیم این برادران اگردن سوخی اینا چی میکنن دیزینفکت زید میکروب چی آمد چی توزش میکنن اسلام نمیدونی برای چی دیزینفکسش کردن بعد ایتا جایی که گشتی همونجا دیزینفکس میکنن اینجا همه تو ما عودش میشه کنن بعد تو ما این مردم هم اونجا رو مچک میکنن یک جو کابل در اینترنت چرا پلیس مخیزان آدم زیاد این هم برادر پلیس یعنی بله برادران عزیز من اینجا رو میبینید همین سنگ سیاه نماز پلیس سیاه میبینید من همین جای برادران عزیز من در مکه توبایم بسم الله الرحمن الرحیم در شهر مکه من همین سنگ که دیده ایستادید از پلیس صدا سراغ شده در همینجا سنگ 7 کروب وقتی که تو بودن میگیریم بعدا اونجا رو میریم یک مچک میکنیم الحمدلله نزدیک شکنه حجر الاسود انا من نزدیک رفتن انگار انا همین است که بگیم قدر منزلت که همین دیوارهایی که بنا نهاد کرده است از زمان ابراهیم علیه السلام هم مشمل به خاطر انا همین سنگ است که جوهر از جواهرهای جنت است حجر الاسود از زمان تو آدم علیه السلام تا امروز بگم از وقتی که در روی زمین آدم است مثل سنگ مقدس است آدم بوسش میکنن بوسه کردن یا اینکه از نزدیک به همین سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است که اگر کسی دیگر عذر نتیاد که وقتی زمانش دیگه که نمیتونه بگو که من 100 فاید عذر نمیتیم به هر حال کسی نکی خب استطاعت توانایی اگر سبب عذر دیگر کسی نشوند خستن بیایند بوسه کنند در بوسه کردن انسان پیروی محمد صلی الله علیه و سلم است
و الله متعال در قرآن میگه که قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. چون اگر شما ادعای آن را دارید که پروردگارتان را دوست می‌دارید، پس پیامبر صلی الله علیه و سلم را پیروی کنید. در پیروی کردن پیامبر صلی الله علیه و سلم دوستداری الله است. هر کی پیامبر را پیروی کرد مثل آن است که الله را دوست داشت و الله او را دوست داشته است. والله ما شما خب بود سیستمی باشه ما الحمدلله کوشش کردیم در همه درباره همین چه بود مشکل بود رفتن و پیشمچه کردن یا مشکل نبود؟ خیلی در حالتی که آدمو بسیار مشکله. در این حالت خداوند ساعت لحظه آورد یک آسانی برای ما را میسر گرداند که ما به حضور همون سنگ رفته بوسه کرده به حضور من نماز ادا میکنیم. خداوند قبولش کنه. همه تون خداوند به این مراد مقصد برسانه. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار. حضرت میگفتین که از دوری با اشاره مچه کردن میشد یعنی حساب میشد؟ بله وقتی که نتواند آدم ناتوان باشد که با نزدیم رود، وقتی که میدونه که سبب عذر نفرا میشه در اینجا، خب بگیم هیچ امکانی ندارد که بگیم سبب عذر یک نفر نشه. شاید مثل که ما میگیم یعنی اگر همون عذرت قصدن نباشد یا اینکه چه بگیم میشود که قصدن هم نیست، امکان زیادی تصادفاً مورد عذر گرفتن دیگران که باشه، اینا فقط با دوری اشاره میکنه که اینم سنت رسول صلی الله علیه و سلم است. دوری اشاره میکنه که من بوسیدم تو. بله با دوری اشاره میکنه دستی رو سر رو میبرداریم میگه که بسم الله الله اکبر. بعد دعا است که دعاش هم میتونی بخونی اللهم ایمانا بک و تصدیقا بکتابک و وفاء بعهدک و اتباعا لسنت نبیک صلی الله علیه و سلم. یعنی من پروردگارا وفا کننده به عهدی که با تو کردم و تصدیق کننده کتاب تو را و پیروی کننده سنت رسول تو را صلی الله علیه و سلم. بسم الله الله اکبر میگه از دوری اشاره میکنی بس همیسان که اینم حکمی انا همون بوسه کردن داره در حالتی که سبب عذر دیگر رو بشه. ماشاءالله. نه برداران عزیز، کدامی که نمیدونید درباره همین سنگ کمی هم باشه معلومات برای شما، به خاطر اینکه ما شما را دوست می‌داریم و خداوند شما را دوست می‌دارد که ما این نوارها را توانستیم پیشکش شما نماییم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز، چطوری که گفتیم سنگ به نزدیکی سنگ است. ماشاءالله ما در نزدیکی شدیم. سیم ریالش میگیم. ماشاءالله آسان نبود. به حد حلقه بود. این کتف و دست و خیلی پا را نشان تو نمیتونم. بخشش کنم. پا را نشان تو نمیتونم. به حد. آدم بسیار بود. خیلی قیم بود. اما وقتی که نیت میکنی ای خونه میبروی، ای خونه وقتی که نیت کرده برآمدی انشاءالله که به نیتت میرسی. دو روزی شما انشاءالله امروز روز جمعه است. به حد آدم بسیار است. به حد تو را که میبینی که تو را پوی آدم های انا توپا نه که ما در سطح سیم یه آسان است. ای ساعتی 7-8 ساعت نه ساعت بیاد بعد به چرت میرسن میگردی توپ میکنی بعد اخلاص داش کاندیشنر بعد منبر امام است در اینجا چهار روز امام میگرد خطبه نماز جمعه مردم کتاب تقسیم کردن بود کتاب رو جمع کردن دادن کتاب رو قرآن کسی کتاب جمع کردن ان شاء الله پخش نماز جمعه مکه مکرمه از کعبه الله مباشرتا مستقیم در کانال القرآن الکریم مستقیما پخش می شود. فضیلت و بزرگی که الله تعالی این سرزمین رو داده است خداوند شرف و اکرام و بزرگی خانه را زیاده بگرداند. الله تعالی
صاحب این خانه که ما رو لازم است که ما عبادت نکنیم و تنهاییش خدایی است که امن و امنیت در این سرزمین داده است و این سرزمین را از اون زمانهای قدیم اقتصادی بلند داده است چرا که الله سبحانه و تعالی در کلام بیانش در قریش سوره قریش قول الله سبحانه و تعالی لإلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف يعني در الفت دادن الله تعالی این قوم رو علیکم السلام
اینا برادران تماشا کن بعد نماز جمعه خودمون باید خلاص نمیدونم آنجا بچک بازم که توفا میشه که بیاد زنده نشد ليس بالإسلام الإسلام لا يقبل ذلك هذا تقاتل بالأجل هذا القسم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة بالنظام يا اخي بالنظام قولي ملا شاب قولي ملا Kaç buraya da? والله تنخرق والله تنخرق والله شوي شوي يا رجال هفتك تعال هفتك أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله الله أكبر عجيب جرجية كذي سبحان الله تبريك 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 ما شاء الله ما شاء الله بهترين بهترين شو كذا كان يلا ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله
الله اکبر. خیلی مشکل بود، در حقیقت خیلی مشکل است، لیکن نیت کردیم انشالله حرکت کنیم همش بشه. اینا برادر مساق سلامت برو ما. الحمدلله یوزان کردیم اسلام ها که یا تواف میگم میکنیم و بعد نبریم. سلام علیکم برادرو، خودت که حج با پراگی تماشا کنید، طرز حج کردن را یاد گیرید. پس در کانال ما دروید و نشاید سامگوی تبه کترینبور همشو انشالله میبینید. سلام علیکم ورحمت الله. در اینجا دوخی هست، یک چند همون دوخی هست که پریزوست خودی مکه است. سرما باید باشه. انا این خیلی دوخی هست. مانا برادرو اینو دوخی خوب دارن. ایدن برادران عزیز، یک سمکه کلام برای شما توفه وردگم. تمامی نمودش هسته، این بود داجه کج نشسته. انا ایدن از نقشه میفهمیم که چند سمه بخشش همین چند بوده. این 10 ریال بهت توفه خوب است، هم کج نی برای نفرانی که است. خیلی برای ما بالی با انشالله که هستم دستم ارزان میکدگیست برادرمون. انا اینش نخیلی سمکه چوده. بعد ما پلو خیلی میگیریم بریم و پرابلم نیست. کارتا داری پیروت کنیم ها؟ زبیربانک داری؟ ماشاءالله. بهتره. انا اینش هم میبینیم. اینا برادرها بهترین دوخیوی که بهترین است برای شما. علامت برادرها قدر قیمت هم نیست و اما دوخیوی بهترین است. هر یک دوخی را ما انشاءالله که با تستی رو میکنیم میفهمیم که مهاجرون نه حاجیون فن نخرن. و این نفری که پیش ما اومدگه انشاءالله که آدمی دویر نیای. ما اینا انشاءالله که اصل آدمایی که خیلی توی چندین سال میشناسش انشاءالله که چیزای خیتای نمیبیارن. چیستا پریزوستوی همینجا انشاءالله. انا از همه خوبش همینو هستن که برای رفیقان دوستان خود توفه میتی. انا بیا ماشاءالله درکشو открой пожалуйста. انا бо иҷа дора чорни тимин. мо хеле ки медонем чорни тимин яке аз беҳтарин чизе мебошад ки ба ҳамаи дард даво аст. сурма дора. ин сурма барои имина барои занако аст. мардаком бикашан ҳеҷ гап надорад. اینا اکا سنگی ندارم حاجی اینا اگر زن مردکو هم کشه بای ندارم میشه اینا برادر انا اینجا موندیم نشان بتیم بر شما با این هم چونی گرفتن شما این هست این پیش ما هستن ماز چند پول دست؟ 10 ریال. این پشتی راست پرداش برای شما وردگیه که ارزان، یعنی برای شما تشویش نکشین. عقدای کوچه فرشی نگیرین، اینا اوریجینال هست. از همین کاروبکوشون معلوم است. و وقتی که بو میکشه بوش چندین سال نیست. این اوجه علاقه آدمو بسیار شدن. انشالله بیاین اما انشالله سودام خوب میشه. دوخیا بیا برادر اینجا. چند چی تو؟ داملا اینجا همان biz telefonla yapıyoruz. Yine برادرها آزی راش میکنیم. آزی میفهمیمش بوش چکلن کوزا حضرت نتنت za ženski ne šuch میگم aşağı بهتره Hoje foi a que desse pambu, que ela é caixa
کیرا بگو اوه عجمه دارم خبر گم میزنه مش گمی با گم میزنیم ماشاءالله بهترین است. ما خیر برادرو قناتون با خودم هم یک دوخی بهترین بیرات کنم برای خونگی و من ان شاء الله با چخچه میکنم. این اینجا خیلی دوخی در کارش شده ماشاءالله نمیاد بسیار مقبول شد که پدرش نه یک بردنش به حد وزن میشه. برادران عزیز وقتی که حج اومدین ماشاءالله نمره تلفن شده اونجا می نویسم شما در کار شید مرحمت زنگ زنید اگر در دیگه جان باشین با دست مردمی که از همونجا ان شاء الله که روی میکنه. الحمدلله ما در بلندی 270 متر در بالای جبل نور یک همین جبل دو نام دارد یک جبل نور یک جبل اسلام. به خاطر جبل نورش میگن که در این مکان نزول اولین آیات های کلام الهی بر محمد صلی الله علیه و سلم بر همین آیات ها یعنی اولین آیات هایی که پیش از پیامبریش بود نزول شدند و بر همین آیات ها محمد نام نبی را گرفت و بعد از این یا ایها المدثر با آیات های دیگر کلام الهی محمد رسول شد. خب 5 آیات اولی کلام الله انها در همین مکانی که ما قرار گرفتگیم در جبل نور نازل شدند. الحمدلله ما مخصوص برای حاجیان به خاطر دیدن و فهمیدن یک سفر سیاحتی بر این بلندی داشتیم به خاطر که مردم درک کنند که پیامبر صلی الله علیه و سلم کسی بود که در همین سطح در همین ارتفاع خداوندش را در تنهایی و خداوندش سیر میگفت و یک جای تعجب و حیرت آوری این بلندی که همین است که ما در دوری زیاده از 4 کیلومتر از بیت الله از خانه خداوند قرار گرفتگیم و بعد از بیت الله بعد از کعبه خانه پیامبر صلی الله علیه و سلم است. خب که اونجا همراه خدیجه ام المؤمنین علیها السلام در آنجا زندگی میکردند. پیامبر صلی الله علیه و سلم هر وقت که در اینجا در حالت طاعت و عبادت پروردگارش بود یا اینکه در راه بازگشت سفر دیگرش در این غار حرا بودنش سفر بازگشتش از طایف که تا هنوز هم امنی پیامبر صلی الله علیه و سلم در قریش امنش نبود در همین غار حرا در بالای همین کوه می ایستاد و ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها تعالی عنها به همین جا برای وی طعام می آورد گاه یک بار گاه دو بار حتی پیش از پیامبریش هم در وقت چراندن در وقت نگهداری چاروا پیامبر صلی الله علیه و سلم هم به همین بلندی می برآمد و چاروا رو می گذاشت در اینجا خود به طاعت و عبادت در همین غار مشغول می شد و ام المؤمنین مادرمان خدیجه علیها السلام بر همین جا روز گاه دو بار گاه یک بار بر همین بلندی که نماز برآمدیم بعضی حاجی گفتن که نه نمیبریم مشکل است تیم بود است بعضی برآمدن گفتن آه واه خلاصه که وقتی که انسان با بالای همینجا را میبرد باید خچب قیاس کند برابر کند به حرکت ها نه که به خودی ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها به زحمت و مهنتی که همون کس با بالای همینجا میبرآمده برای رسول الله طعام می‌آورد. چقدر مشکل بود با اینجا برآمدن. برای همین هم وقتی که انسان یک مشکلی کلان در پیش ببینه با اون چیز چه قیاس بکند ان شاء الله اینا در نظرش هیچ مشکلی نیست. خوب غار حرا موقعی که ما الان در اونجا قرار گرفتگیم از جهت شرعی حکمش چیست یا برآمدن با بالای کوه نور در اسلام از روی شرع یگان حکمی ندارد نه مستحب است نه سنت است نه واجب است چیزی نیست برآمدن بر اینجا یگان عالم یگان چی از متقدمین
که از متأخرین علما توصیه بر این نمیکردند که بر بالای همین کو بریم. گذشتگان ما بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم، خلفای راشدین، خب اصحاب کرام، امامان چهارگانه، بعدی رسول صلی الله علیه و سلم یک اشم بالای اینجا نبر اومده است و کسی را هم توصیه کردن با بالای اینجا نداده است. اگر چنین میکردن پس بر اومدن ما بر اینجا همچون عبادت حساب میشد. برای همین هم بر اومدن ما بر اینجا فقط به خاطر سیاحت است، فقط به خاطر دیدن است و درک کردن زحمات و اجتهادات و مهنت هایی که بنیاد اسلام و خدمتگزاری اسلام رو کردن، شخصانی که خدمتگزاری اسلام رو کردن. خواندن دو رکعت نماز در بالای همین کو که مخصوص جاسوس کردگیان که باید در اینجا دو رکعت نماز بخونید. خواندن دو رکعت نماز نه مستحب است نه سنت است، فقط اگر کسی دو رکعت نماز هر جای روی زمین بخواند، برای نهی از پیامبر صلی الله علیه و سلم برای برپا کردن نماز نآمده است. برای همین هم کسایی که برآمدن میتونن که دو رکعت نماز بخونند، اما یعنی شرعاً بر اینا با این دو رکعت نماز امر یا فرمان نشدگی است. اگر کسی نخواندن، کسی حکمی طعن زدنی بر کسی که نخونده است رو ندارد. کسی که بخواندن، کسی دیگر حق طعن زدن بر کسی که میخوندگی ندارد. خب به هر حال هر یک سجده پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که در پیش الله تعالی اجر دارد و همین هم ان شاء الله اجرش میگیریم. خب اجرش در گذاشتن سجدهش پیشانیش در روی زمین به خاطر الله اجرش میگیره. خب باقی با اینا برادر پرویز باقی خودش کانال خودش اداره میکنه، خودش باقی میگم ما الحمدلله با تمام حجاجی که همراه ما در اینجا آمدگان، کسانی که با ما پیش از این در حج بودن، به همشون سلام خودمون از بلندی کوه نور یا از بلندی کوه اسلام، از آن جایی که همین جا اولین کلمات اسلامی آغاز و بنیادگذاری کرده شدن، از بلندترین قله همین کوه سلام خود را بر شما میرسونیم و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. خداوند موفق و سربلند کن بگرداند. سلامت باش برادر عزیز، رحمت برای سخنهای خوب. دوستان عزیز، چقدر که شما میدونید ما یکی از بلاگرهای تاجیکی که یکم بار به شهر مکه و مدینه یعنی به حج اومدیم، حج عمره، و در اینجا برادرمون که راهنمای راهبلد ما هست ماشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. بسیارتر معلومات پورا گرفته ایستادیم که برای شما برسونیم. نه تنها معلومات بلکه دعا میگیریم ماشاءالله. برای شما آرزو نیت‌های نیک مردم رو پیشنهاد میکنیم و راه‌های درستی زیارت کردن رو و با تماشای جهان، نه تنها در جهان. وقتی که شما این بالا میبروید در حقیقت شما خود رو سیاه حس میکنید. گرچه حاجی باشه در مکه و مدینه در مسجد میرین انشاءالله که در آنجا توبت و عبادت میکنید، در آنجا حاجی هستید. وقتی شما در این بالا میبروید شما سیاه هستید. سیاه یعنی همچون حاجیایی که سفر زیارتی دارن با اینجا تنها میتونن با راهبلد ما اکای تاجدین میتونید که نمبرش در بالای هر یک ویدیو هست، میتونید با همراه این برادر با اینجا بیایید. البته چخیلی که ما پیشکی قید کردیم با این برادر، شما اولا کوشش میکنید که فرض حج رو اجرا نمایید، شما توبت و عبادت رو بود کنید، بعداً با این خیلی جایها انشاءالله که میبینم. مرحمت برادر سعید فضل اوبن. خب سوال شده پرسیده شدن برادرها، ما بعد از بامداد که به اینجا برآمدگیم کسایی که دو رکعت نماز میخونن، همون دو رکعت نماز چون نماز اشراقشون میشود در همینجا دو رکعت نماز بخونن الحمدلله چیز ضرر نداره. دو رکعت نمازی که ما گفتیم که عهد کردیم که در دو شهر مقدس بدرمان تهجد و اشراق هم میخونیم. دو رکعت نماز اشراق هم در هر کجای زمینی که نماز خونه ماشاءالله بهترین است. با اگر دای بالا برآمده دو رکعت نماز بخونید در حق اکد دعا که
او که سامبوی ته که ترمو خدا با چی بروا با حج فرضی بروا چیکار می‌کنی؟ برای برادران عزیز به شما ما توصیه می‌کنیم که با چنین راه بیایید که همه جا رو توبت عبادت در جای اول بایستد. فرض را اجرا که دو فرض است. هر دو فرض عمره را اجرا کردی، طواف 5 6 7 مرتبه طواف کردی، بعدا انشاءالله که خداوند نصیبشون کردن که با چنین جایگاه بیایید زیارت کنیم. من مثل این برادران این برادرها از شما چی کم می‌دارن؟ یگان کمبودی ندارم. شکرانه خدا صاحب پول و چیز و مال همه چی هستند. لیکن باز در توبت و عبادت هستند و در سیر و گشت. برای اینو سیر و گشت برادر یک دقیقه بخشش ممکن باشه اگر شما رو چیکاری که میدونیم شما برادر صاحب همه چی هستین. شکرانه خدا ماشین دارین، خونه و در زن و فرزند. یگان مقصد کمبودی ندارین. ایمان مستحکم ماشاءالله نمازاتون رو میخونین. اینا با حج میایین با نفرانی که حج میآیند و با چنین جایها نمیآیند. شما چی گفتنید؟ الحمدلله که خداوند ما را مثال نصیب حج کرد، نصیب حج را کرد. بسیار آدم‌ها فکر میکنن که حج اومده تنها توبت ندامت کردن، توبت نماز کردن خوندن و چنین جایها نیابیزت نگفتیم گپا. شما چی فکر دارین؟ برای چی شما اومدین؟ شما اومدیدم مسجد رفتین، نماز خوندین، فرضا را به جا آوردین، چیزی که ما همراه شما بودیم همه اینا من شاهد هستم. لیکن باز در قطار ما با هر جایی که ما رایم شما همراه ما هستین. این همچون یک تاریخی یک سیاحت مثال برای فهمیش با مثال چه خیلی زحمت ها میکشد. برای همین درک کردن برای با هم خاطر اومده و برادرانی که نه اومدن در حق دعا میکنم خداوند شما را نصیب همین خیلی حج شد. و شما توصیه دادین که وقتی که حج میبیان خونه مکه و مدینه میان با چنین جایهای تاریخی بیاین. اومدنش خوبتره، بهتر است که بهتره. بله برادر جانو، در وقتی که در قرآن میخونید سوره اقرا شما باید دونید که باید در شما نیابیزتی ندانستانتون نه که اگر وقتی که شما دونید باز خوبتر نختر میشه که قرآن بیا که بلو برو. قرآن در کجا سوره قرآن در کجا نازل شده است و سوره اقرا در کجا نازل شده است. و حضرت محمد صلی الله علیه و سلم وقتی شما پیروی میکنید اگر دونید که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در همین غار اومده زندگی کرده است، در این غار به جا شدگی است و در دیگر غارها در دیگر غار به جا شدگی است. در اینجا قرآن نازل شده است، سوره قرآن نازل شده است و دونستان شما این هوس مهر محبت شما نسبت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم زیادتر میگردونه و ایمانتون را مستحکمتر میگردونه. با همین خاطر دوستان عزیز وقتی که اینجا میبینید فکر میکنید که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در همین جا گشتگی است. شما وقتی قدمتون رو میبینید بسم الله الرحمن الرحیم گفته الکی شما یک چه حس میکنید، یک چه به خود میگیرید که در حقیقت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در عذاب کشیده بر اومده، عذاب کشیده فرمود چقدر وقت در اینجا بر اومده باشد در حیرت میمونید. به همین خاطر دوستان عزیز ما با این ترین جاهای زیبا، جایهای خوب، جایهای مقدس میریم که خداوند حج ما را قبول کنه. و برادران عزیز نسبت نفرانی که به همینجا اومدن چی گفتنی و با نفرانی که نه اومدن ولی چی گفتنی؟ من برادرانی که قطعی تو امروز اومدن با آنها چی توصیه دادنی، چی سوی دادنی و نفرانی که نه اومدن چی سوی چون دادنی؟ برادرایی که اومدگان روان حجشون قبول بگردونن، برادرایی که نامدگان در حجشون انشاءالله دوام بکنید که به همین جای مقدس دورم برسن روان بگذار به حج جای بزرگ است. من خودم دویم طرف است اومده ایستم علاقه چند سال پیش اومدگی بودم و انشاءالله نیت هسته بود برای اومدن اینجا. اگر چند لحظه چند بودم بیای کمه برای زیارت کردن همه گفتنی هستن همه مردم کل شریف تاجیکستان بیان زیارت اینجا مقدس است. سلامت باش. الحمدلله. سلامت باش. اگر سخنی داشته باشیم مرحمت. بنام که اگر فروی
غور خودی غور غور چکنه میخوریم میره پیشینه انشالله بله barakallah انشالله دور کدام ایران دام açık میخونم برادران ببینید چقدر آدم در اینجا بسیار است من بعد از این دخترک انشالله که در اینجا میدارم و شما در نشون بدیم غور چقدر است چند کلون است Assalamu alaikum. Where is this? You work here? You first time go to here? First time go here? You don't think about it's very dark. It's difficult. مشكلة है? Pakistan. Lord Sultan. مشكلة है. مشكلة. سلامات باشین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. باری دارم که 99% شما همین غور رو ندیده. خیلی شرط نیست که شما دیده باشید. حالا اکنون شرط اون است که شما انشالله که میبینید بینید و با دیگران شرطش همین است که با دیگران فرستانید که دیگران ببینن. گرچه نیستم ناومدن انشالله که اینجا را ببینن. بسم الله الرحمن الرحیم. این ببینید که تنگ است رمضان جمعه برو رمضان شب من برادرها یک راه دارم میداره یک راه دارم میبره. بسم الله الرحمن الرحیم. اکرم میدارم من برادرها بسم الله الرحمن الرحیم. برادر این غور من ببینید خیلی غور است. من میدونم که شما اومده اید یا نه اومده اید. فکر میکنم که 99% های مردم اومده باشن همینجا اومده نیست. حالا که جای یکم بر اومدنش خیلی کناست دیمش درونش ببینید چقدر تنگ است. در اومدنش خیلی مشکل است. خود درست میشه در هر کنه و در اومدن دمه دارید بعد بر اومدنش فکر نمیکنی. من تنگی اینجا رو ببین. اگر کم تنبوز بالا باشه در اینجا نمیدونی. انا درونش در اومده سرم زد پام مایب شید. مشکلی دارم من نبینه چه خیلی مردم اومده ایستده و چه خیلی مردم رفته ایستدن. میدونی اومدن مردم ببینه و رفتن مردم ببینه. ادنو سیستم اما یک زن که چه کنم نویسم بچی نویسم نمیدونم. در اینجا اومده آدمو با کراسکا با هر چی نویسته است. نوشتن این نه سنت فرض است نه واجب. برای همین با کسی که نویسن نگران اهمیت شما با این کارو مشغول نشید. دوستان عزیز از این طرف میداره از این طرف میبره. هم جای تنگ است. این زنک آفرین این زنک ها چطور در حالا بمیستن ماشاءالله. اینا مجشد مبرسه اینا خدا خواهد میریم ما تماشا میکنیم. با ما باشید که شما در اینجا مردم هندوستان حاضر خیلی بسیار است. در وقتی من اینجا بودم مردم هندوستان یک گروه مردم از هندوستان هستن مسلمان های هندوستان. ببینید همون مردم حرکت کرده سر است ما هم حرکت میکنم که برادر شما از اینجا با خبر شید. اگر روز ما از نمیرم مشکلی گفته گردم شما شاید که میخواستید که همجا را توقی شبینید. لیشش که برای بردارش بچه بردار برو یاردمش که ببریا. hayda. اینجا خیلی بسیار استاده. بچه بالا برو. نیستی جان. بگیم چش که هیچ کی نیست که تو کنایم برو. ما همین جایم برو.
Bismillah. Da peşma zanak. صابر صابر يوم بيشابه حضرات Okuyacağız lan. Zanak koysa da gel buna ve çöndü abi. Uca çiğ pa, bu uca metre. Bu ma uca durmadı. पता है और को क्या है उसे हम और आए वहीं गए Doğan kabul Telefon tabu kersin. عبراتنا عبراتنا Söyle telefon eşit arkadaşlar. Söyle telefon eşit. صابر هاي حاجي Acil sabır. अय्या वही हाजी साहब कंट्रोल करो ना यार Barodar'a inandığına çıkır. Müşkil hasta. रास्ता प्लीज रास्ता Şumaz barodar'ın ki. Hada rahat ettiren şu mekine babam bu hastana doğru olmasın ki doğan. Hacı bana kabul. One şefo haki Sorry. صابر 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 et Arap kalkına kalktım. Bismillahirrahmanirrahim. Just a minute. BBC. Hoppa. Bismillah. Usta olsun parasına şılım diye. Camiye şilim diye. Cami çıkacak. Cam hazab ve huvada pariteyim hazab Ya ne barat? Ne barat? लाइन में लेना अभी लाइन में BBC. BBC Avrupa Allahu Akbar Just a minute. हम ठीक है Darmadan ya rodora barmadan ya rodora. मानो भी कटो बाहर Ol belki. لا حول ولا قوة إلا بالله إلا العلي العظيم أنت ما في معلومات नो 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 किसी नहीं जान देना साजना नो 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 Mari है ना. Mari की बात है. वन बाय वन ये लैंड बनाया है. एक kişimiz var. धक्का लग रहा है जल्दी बताओ ऐसे मत Ekmek altıma. क्या कर रहे हैं भाई साहब उधर से मुझे ਹੁਣ ਮੈਂ ਖੜਾ ਜਗ੍ਹਾ ਜੀ ਮੁੱਕੇ ਨਾ ਜਾਓ BBC कलमा पढ़ो इधर कहाँ आएगा? कौन कबूल करेगा यार? तो पीछे इतना लोग हैं. दो भाई आते जाओ. हेलो हेलो स्लोली प्लीज मेहरबानी करो अल्लाहु अकबर आगे बच्चा है निकलो यार. हबीबी
मेरे भाई खांगे ना मुझे महामाजू में प्रेम को हेलो भाईजान प्लीज मेहरबानी मेहरबानी भाईजान प्लीज मेहरबानी एक लाइन करोगे एक से जाऊंगा एक मिनट अमीरा बिगिरे अमीरा पूरा जा حبيبي الله اكبر ما شاء الله आहिस्ता سبحان الله ए भाइयों इंशाल्लाह आपको आमीन इंशाल्लाह अल्लाह आपका सादी दुआ करे क्यों पीछे ना आंदे हो दिवाड़ी को नहीं दिया पिछड़ जा Ne famıyor. Kime geliyor? Geçen tangeceye mara girdi. सादी उधर भी तो देखो ना की करिए फिर हुन साडी भी तो मजबूरी है ना माफी احترام هذا ما في احترام شوية صبر هذا احترام ما في बाबा जी भाई ये नो था अगे ना आने यार तेरी बड़ी मेहरबानी Don't speak a lot of. Go. आई वो ओके लालन सब ये I let you go. Don't speak a lot of. All of the people want to. Go. लालन सब ये It's not a problem. Okay. Please. come to line यार we are not to speak in a lot of. आप इधर आओ नहीं ठीक है ये पहले अरे ये काम आला मुश्किल आला सबर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ठीक है पहले पढ़ चार्जर भी हो गया अस्सलातु वस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैकुम या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम वहां बाद में मार लो भाई वहां छोड़ो तो बाद में ऊपर जाके वहां बाद में भाईजान आ जा जज़ाकल्लाह अल्लाह आपका कबूल कर चलो वापस आ ओ भाई सीधे हो जाओ Thank you very much, Mister. Alhamdulillah. What are you doing? Be carefully. I am also a people. Don't do so, okay? Alhamdulillah. Haji. Sabr. Aziz. ओमादे मात्र मेद्रे बाबा शुमो निशो मेतेम के चकदार किना मोशाद वो इंशाल्लाह हरकत करें در مکه همون سنگی که بود در سیمرد استودیم اینجا برادران نشونتون میتیم بعد انشالله که مدرون باز برادران اینجا مدرون Thank you, my friend. वापस करो हमारा आपको जगह वापस करो माफी ज्यादा तो सबर I go there. I go there, okay? I sit here, there.
ماشاءالله برادران عزیز. Subhanallah. حبيبي ما شاء الله شوية صديق شوية صبر شوية بس ما في دارات خير إن شاء الله همینجا برادران انشالله دوام می‌جاییم انشالله رحمت برادران دوستان عزیز بهت خیلی کشیم انا اینجا بس أنا مجبس سومك حضرات اینجا بس سومك میگه خورش برا میگیره یک واسمینش بس من بخورم بابا برو بسم الله الرحمن الرحیم برادران در اینجا خواهم دیگه ماشاءالله اینا اینجا هم جو کردگن که نمازشون هم صبر بابا صبر يا استغاثة حبيبي برادران عزیز همین سنگی که اخیردن بیان انشالله که برادران عزیز چی خیلی که میبینین با برادران در اومده ماشاءالله در همین در بینور ماشاءالله نماز خونده بخواد از همه سالی پیش زور خودم در اومدم برای برادران یوردم کردن بس اینجا انتظار هستم که باز ما برایم و دیگران نماز کنن از سبب ما 3 نفردیم نفسمون شکرانه خدا در اینجا دوام که روز خیلی مشکل است یک به خاطری که شما ببینید که برادرها خودتون بینین فکر کنید که من چه خیلی در اومدم اینا بر اومدم ماشاءالله برادرها ببین السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا پروردگار هجده دارم. دادی چه مراد و مقصدی داره با مراد و مقصد خدا پروردگار برسانه. تو جا برو خدمت میدونم زمان سلاح گیرم برای اوساگنیت. و نمیگیرید شما. میگیرم بعد میتونم Давай бузбала мебру я. Мебру خدا. Шул чилёсин креста. О, Нормально, браво. Да? Раст им как. Вот кило задори. Ja, agar xor budre دیگه نمیره Билайн. Машаллах, бинем Билайн дагджога. Билайн tu дагджога шеста. Смотрите, Билайн где ходит. Билайн где ходит. Нисо. بسم الله الرحمن الرحيم. Смотрите. Билайн, где ходит, смотрите. Машаллах, вот среди всех арабов ходит. Ana barabar. Bu da kim ne duruyor? Rahman. Olsa ki polnaş kalır. Anne khali mayıp şeyler var. Ucmayla polşamak zaman. Koy magalsan neyse. फिर आपने ऐसे बड़ा तंग ये आप वीडियो बनाने लगे इतनी मुश्किल से फंसे हुए मुश्किल है خیلی مشکلی है بسم الله الرحمن الرحیم. کدام زمانی بیا پیش بیا شما گام بزنیم گام نمیگی وار کنید اینجا ما صبر کردستان ماشاءالله گفتیم شما که یا جای گپی زیاد نیست خراب کنیم بگذاریم بره خراب کن گذاشتن همه تنشی انا اگر خراب کنیم هر چی گفتن میگیرن ماشاءالله اینا بسم الله الرحمن الرحیم خطی حاج محمد خدا ریگاری کدو خواب بگو ان شاء الله خطی حاج محمد ریگاری کدو برکت شده در همه چیکرو پاسی یوردم که اگر نقش داره کنه چی با Kaskuma katın mola. برای برگرد درو سلام تاجیکستان Selam aleyküm.
كيف حالك؟ الحال؟ مصري شعبان مصري. تمر كمين ها؟ كمين شو تمر حلقة عجوة مدينة كلمي مبروم مدينة مجدول مدينة كله تمر فريش دبلة إيشيا مانجا أكل عصير هذا سوى عصير أكل عصير. السلام عليكم. عليكم السلام. برادران عزیز ما هیچ نمیدونم چی گفتم آخرش نمیدونم که همین اگه سوک شده مجید سر نگی میشوی. دوستان عزیز. في امان الله. كنت في صورة ثم تشاهد نفسك في يوتيوب عنده شانل سامباي اسمك ايش؟ شعبان. ما شاء الله. اسمي شبعان. شبعان؟ شبعان سير مش شبعان. بسم الله الرحمن الرحیم. برادر عزیز الان پروردگار ما در عبادتی که در ادای فرق عبادتی امر عام رسان پروردگار برادرانی که اسرار آمیز پروردگار رو باید علم باید درد باید احساس بزرگ پروردگار رو از ما طلب دعا میکنه و ما رو تعیین کردن که در حق آنها دعا کنیم. برادر از ما خواهش کرد که برای پدرش که هنوزم خداوند آن را هدایت کامل نصیب نکرده است، پروردگار و اطمینان قلبش رو در ذکر تو نمیبیند و در چیزهای حرام میبیند. پروردگار رو از تو طلب میکنیم در این مکان مقدس، در این خانه ای که پروردگار تو آن را شرف و اکرام و عظمت داده، پروردگار دعای ما عمر کنندگان و زیارت کنندگان را به درگاهت قبول بینه. پروردگار آن برادر ما که برای پدرش آرزو طلب دعا کرد و آرزو کرد که ما در تعیین دعای ما در اینجا دست دعا به سوی تو میبرداریم، پروردگار اطمینان قلب این برادر و پروردگار ذکر خودت بگردان و از راه حرام و مشروبات حرام برگردانش یا رب العالمین. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله على نيته وسلامته أحمد أنت على كل شيء قدير. پروردگار تو را حمد میگم که سزاوار حمد هستی، پروردگار تو سزاوار عبادت کردن هستی. پروردگار تو را شکر میگم با آن که تو ما را هدایت کردی و ما مقدسترین کتاب را نازل کردی و بر ما بهترین پیامبر را فرستادی. پروردگار تو را حمد میگم که تو ما را نصیب گرداندی که بعد از خانه تو بیاییم. پروردگار این خانه توست، عظمت و اکرام و شرف و بزرگی این خانه را تو داده ای. پروردگار را بر ما نعمت را ارزان نمیدی و ما را قدر دانستی که از جمله طواف کنندگان و دعا زنان و قدم زنان نزد خانه تو باشیم. پروردگار ما در پیش خانه تو ایستاده دستانی برداشته به سوی تو دعا میکنیم. پروردگار پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت الله حیا میکند از دستی که به سوی برداشته شد و آن را دسترسی را برگرداند. پروردگار با کمال تواضع پروردگار برادرانی که از دوری‌های دور بر ما تعیین کردند که برای آنها دعا بکنیم. پروردگار شفای بیماران، مغفرت گناهی گذشتگان، پروردگار اصلاح فرزندان را پروردگار از تو طلب داریم. پروردگار آنانی که از ما طلب دعا کردند پروردگار آرزو دارند که روز به این خانه تو بیان و در نزد خانه تو دست دعا بردارن. پروردگار برای اصلاح اعمال خودشون دعا کنند. پروردگار ما بندگانی هستیم که 10 سالها سجده‌مان را نمازمان را به سوی خانه تو خواندیم و امروز ما را نصیب گرداندیم که این پیشانی و این سجده را در نزد خانه تو بگردانیم. پروردگار اسیران ما را، زندانیان ما را که پروردگار بناحق اگر زندان گشتند، پروردگار اگر آزاد شدن برای آنها خیر است. پروردگار آنها را آزاد بمان. پروردگار تو علام الغیوب هستی، تو از قلب‌های ما با خبر آنچه را که ما آشکارا میکنیم آنچه را که ما پنهان میکنیم، پروردگار به همه چیز تو خبردار هستی. پروردگار شفای بیماران برای بیماران ما عطا کنیم. پروردگار
مغفرت گناه برای پدر و مادران و گذشتگان ما، آنان که وسیله شدند تا امروز ایمان و اسلام در دست ما بود. پروردگار و رحمت بر آنها فرما. پروردگار دعای ما زیارت کننده و طواف کننده را در پیش خانه پروردگار قبول بما. الله اکبر. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، خواهران، اپاها، این دعا برای همه شما بود از طرف راهبلد گروه ما، گروه ارگانتور. در حق همه شما دعا کرد. کسی که از من التماس کرد که دعا کنه. برادران عزیز، خواهران، اپا، این دعا برای شما بود. پروردگار شاید از تحت دلگیری ها و عشقای ریزان دارند و از تو طلب میکنند که پروردگار عاجزانند، ناتوانند، کسانی هستند که نتوانستند به اینجا بیایند. پروردگار ما را تعیین کردن. پروردگار این امانت آنها را ما پروردگار را در نزد خانه تو با طلب و اسرار با کمال تواضع و خاکساری پروردگار و دستار برداشت با تعیین از جانب آن خواهران و مادران و بیماران پروردگار و دست دعا می‌برداریم. پروردگار و هر آن کس که از بر ما تعیین کرد که برای آنها دعا بکنیم تا آنها را الله متعال تو فرزنددار بگردانی. پروردگار و اگر فرزندداری، اگر پسرداری برای آنها خیر است، تو این را خوبتر می‌دانی. پروردگار و برای آنها فرزند بده. پروردگار و برای هر یک بیماری که عاجز و ناتوان است و پروردگار و برای قربت به خودت تو آن را بیمار کرده ای. پروردگار و اگر شفا برای و خیر است، پروردگار و شفای عاجل برای عطا بما. پروردگار عبادات ما را پروردگار عبادات ما را پروردگار عبادات ما را به درگاه قبول بکن. پروردگار دستان برداشته ما را به سوی ما صفر برمگردان. پروردگار دستان برداشته ما را به سوی ما صفر برمگردان. پروردگار آنانی که از ما طلب دعا کردند پروردگار با التجا و زاره از تو طلب میکردن. پروردگار آنها نیز میخواستند که سجده در نزد خانه تو داشته باشند. پروردگار از ما که امروز ما را نصیب گردانده ای از سجده کنندگان نزد بیت الله باشیم، از ما طلب بیمودند که پروردگار در سجدهمان، در عبادتمان، در طوافمان، در سعیمان دستایمان را برداریم و دعا بکنیم. پروردگار برای آنها اصلاح فرزند بما. پروردگار اگر فرزند داری برای آنها خیر است. پروردگار برای آنها فرزند بده. پروردگار کسانی که تحت ظلم قرار گرفتند پروردگار استطاعت و برداشت این ظلم و این سنجش مصیبت آمیزی که پروردگار تو با آنها را در این قرار داده ای. پروردگار آنها را در این خدمت قرار بده. پروردگار اگر آنها را میخواهی بسنجی پروردگار آنها را ایمان کامل بده تا توانند از این فتنه ها و از این مصیبت های سنجشی تو بگذرند. پروردگار طاقت و برداشت آنچه را که ندارند که پروردگار مصیبت های سنجشی تو پروردگار از امتحانات تو بگذارند. پروردگار آنها را تو مقلب القلوب هستی. قلب های آن را ثابت و قدم های آنها را ثابت بین با تو بتوانند که پروردگار از این مصیبت ها، از این فتنه ها، از این سنجش ها و امتحان هایی که در این دنیا آنها را مورد این امتحان ها قرار میدهی. پروردگار با ایمان کامل از این امتحان ها بگذارند یا ارحم الراحمین. سلام علیکم برادران عزیز. حج رو تنها میتوانید در کانال سامبای تیوی یکترینبورگ تماشا کنید. پس در اومده ابونه شوید. سیلکای کانالش و نام کانالش سامبای تیوی یکترینبورگ است. دوستان عزیز، در کانال سامبای تیوی یکترینبورگ روی نوارهای بهترین از حج از شهر مکه برای شما. دوستان عزیز، آن از ساعت کلانترین روی جهان. سلام دوستان عزیز، می توانید حج را از کانال سامبای تیوی یکترینبورگ تماشا کنید با پورگی و جایهایی که حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم گشته است اونجا را می توانید تماشا کنید.
алейкум бародарони азиз. Агар хоҳед ки ҳаҷро ба пуррагӣ беҳтарин наворҳоро аз ҳаҷ тамошо кунед, пас ба канали Самбой ТВ Екатеринбург обуна шавед. салом алейкум бародарони азиз. хоҳед ки ҳаҷро ба пуррагӣ тамошо кунед, пас дар канали Самбой ТВ Екатеринбург обуна шавед. исломбой ҳаҷ муборак. саломат бошед. салом алейкум бародарони азиз. медонед ин соати калонтарин дар куҷо аст? Не? пас дар канали Самбой ТВ Екатеринбург дарен обуна шавед. беҳтарин видео аст аз шаҳри Мадина, Макка. бачаҳо сара трошидан баъд аз эҳром аз шаҳри Макка. салом алейкум бародарони азиз. мо дар шаҳри Макка ҳастем ва интизори автобуси гостиниса ҳастем. бародаро ҳозир эҳром пӯшидагӣ дар инҷо интизор ҳастанд. бародарони азиз, канали Самбой ТВ Екатеринбурга фаромӯш накунед. ютуб дар дарои обуна шавед. беҳтарин канал аст, дар хизмати шумо аст. мо дуогӯи шумо ҳастем. салом алейкум бародарони азиз. канали мо яке аз каналҳои беҳтарин Самбой ТВ Екатеринбург. дарои тамошо кунед. иншоалло ки ҳаҷро ба пуррагӣ мебинед. худо хоҳад. автовокзали шаҳри Макка ба пуррагӣ хоҳед наворша тамошо кунед, пас дар канали Самбой ТВ Екатеринбург дарои навороша тамошо мекунед иншоалло. беҳтарин автовокзал дар шаҳри Макка ва автобусҳои беҳтарин аз тарафи гостинисаҳо, ҳотелҳо. марҳамат, канали Самбой дар дарои тамошо кунед. салом алейкум бародаро. ин автовокзале ҳаст ки мардум дар ин вокзал ҳоҷиҳо меан дар автобусҳои гостинисо мешинанд. гостинисоашон чӣ қадар дуре ки бошад бепул мебара меорашон. мана нисми шав шуда автобусҳо дар хизматаи ҳоҷиҳо дар пеши автобус. мана ин автовокзал дар стоянкаи асосан бигем дар пушти анами соати калон аст. ҳоҷиҳо иншоалло ки автобуса мешинанд, ҳар кадомашон ба ҷои худшон рафта мерасанд. ҳатто калеска ҳам дошта бошем, метавонем ба калеска истифода барем. то бозид бародарони азиз, ин каме буд информация дар бораи автобусҳои гостинисаи мо. алейкум бародарони азиз. ин автобуса имрӯз компанияи Бургантур заказ кардагия ки ин ба ин гостиниса дидем. гостиниса заказ кардагия ки мардум бояд об бирем, оби замзам, аз заводи оби замзам гирем. бо мо бошед дӯстони азиз. ҳамашро иншоалло ки тамошо мекунем, мебинем ки мо аз куҷо оби замзамро ба чӣ хел мехарем ё мегирем бепур. ана бародарон наздик шудем. инамиҷа заводи замзам, инамиҷа одамое ки қатъи моҳи замзам омаданд, ина ҳастанд. мардум ҳамаш заводи замзам омадагиянд. ассалому алейкум. заводи замзама қариб кием, иншоалло медурем. иншоалло байни ҷамъият. салому алейкум бародарон. салом. ҳама каса иншоалло ҳозир оби замзама мегирем, бо ба хобгоҳ бармегардем иншоалло. ва нафароне ки қатъи оилошон омадан, ин иншоалло насиб бошад ки 5 килои то 20 кило мебари. 4 нафар. бо ягҷо ягон литр гирифтан дар кор. штуманшам дар назар дорӣ? Я литр. Ами 100 грамми битенагар ним литр зиёд. اینو میبرن کوز در یک فلک خاک میریزن. من همه آب زمزم میخورم. آخ میگن یک قطره آب زمزم اگر در یک دایره این حقیقته. این حقیقته. میگن نه این حقیقته. در آب دایره زنه هم دایره زمزم میگردن.
ایام کار خوب میکنن نه؟ خوب میکنم ما میگم توزه شو میکنم من نفتم کاری باید چیزکنش نمیتونم اوی دوش اومدگی دیزینفکسیا کردگی تو اما ای بعد برات خلاری نمیگه نمیشون میکنم خود جا خلور داره زبان در دین اورزانه تا که خلور در باید میکنم نه نوبود میاد دیگه اینا برادرها جا جوی افطوبوس است افطوبوس رو مان میکنم اوه ماشالله مترویم ببینید زبان نه برادران که همراه ما هستن انشاءالله که تیار هستن که ویزای خود را در دست گرفته آماده با گرفتن آب زمزم از زواد. برادر عزیز از پیش گشتن صد هم هسته که آب زمزم برای چه از زواد آمده مکان شما به توزه هستن نه برادرها ویزا را جمع میکنیم یک جای انشاءالله همش نه آن ویزا رئیس که کو همیشه شیر نرکیه جوازات مسافر ویزا تبسه ویزا داری؟ ویزا تبسه برکت هم چه اخیر؟ خلیل حتی ينزلون پاسپورتت میشه برکت نمیشه برکت رو باز نمیکنه من شما رو میگم مادر رو زوای میکنم ما هوای گردنه تقیم میشه اونو گردنه میشه ما میو برادران عزیز اینجا افسوزایی که میبینین اینا افسوزای حاجی هستن که ویزاشون هم میرن میتن در اینجا آوی زمزم شما میتن میرن زوادش از اون طرف است از اون طرف زواد است اینجا تنها برای ویزا دادن است او ابراد نبتیم شو لو خلاص ننتظر لين بيكلفوك خب نعم اشتغل الحمد لله 5 لیتر زمزم کسایی که دو ویزا آوردگی بودن رو هم دادن کسایی که ویزا نه آوردن کسایی که ویزا نه آوردن چی داشتن بیرکاش داشتن رو هم دادن آبشی 61 هر یک از همون یک تای خچه بگیره اگر یا ویزا آورده باشه هم ویزا خچه بگیره این مادر دا گرفته اگر یکان چی کسی داده باشه گرفته باشه نداده باشه هیچی نداده هیچی نداده باشه چی خیلی گرفته کشیم کسی که ویزا یا که بیرکش داده باشه یا آدم یا بور یا تمیتیم اگر ویزا را بگیرم ابراد یا ویزاتون هوز ابران هم میتیان صبر کن برداتون که بالکل نیست او بالکل وای دیگه اول میتیامو این فقط برای خاطر استعمال یا ده همه جا یا کسی که بخواد ادیل در سونکاش در بغل بار میکنه میگیره میبرشن با میتین ادیل نه بغل با میتیام پایلوت دیگه خب این فقط برای همه خیلی ما هم تشکیل کردگیم یا برادر
بگیم اگر چند با پل است اینجا هم ویزا نشون میدم با پل میتاد اما یا برادر خیر کرد برای همه حاجی همینا بی پل گرفت. در حقش دعا کن. در حق هم برادری که همین آب زمزم برای هر یک شما گرفتگی دادگی در حق هم برادر فقط طلب دعا کردگی تمام شما یا دعای دست جمعش کنید. برای رهبری اینجا تا اونجا رفتن حوزی وقتی که ویزا میتیان 5 ریال هر یک آدم بتیان 5 ریال بگیم حق اتوبوس تو دا برند برام بتیم شو ویزا بو شو کنم میت میشم سری یا گون خاص ویزا تن بیت یا بعد دستشون دکتر که 5-10 دقیقه اتوبوس مان میکنه میتونه که بفروه یا تماشا بکنه بگم فابریکای زمزمه تماشا میکنه بعد بود دانش های میکنه بعد بود جام کردن میگیری سورو اینجا جمعه بود بعد از تماشا کردن زواد زمزم از برادرای نبرو ما انشاءالله که با حرکت میکنیم. سلام با سوار میشیم اتوبوس هم میریم بخوام نه برادرها زمزم اگه گرفتستم چای کریم بخورید. Hey, ama. نه برادرانی که برادران دیگر را یاردم کنن که آبی زمزم گیرن یاردم کنن که از اتوبوس آبی زمزم را فرارن در همین صف رفت سفر زیارتی ما خیلی برآمدهای خوب کردن و از آن جمله برادرمون که سن سال کلان دارد یعنی بزرگ است خیلی برآمدهای خوب کرد و با خود آبی زمزم میرسد همه علاقه آبی زمزم رو دستشتن این گستن سعی ما الحمدلله در 2 کیلومتری و 300 متری حرم الله از نزد بیت الله الحرام در صحن گستین است که ما امروز 14 ژانویه سال 2020 قرار گرفتگیم. گستین است ما هتل ام میلینیوم که برادر اول برادرش میکنیم انشاءالله برای موجودی که به اینجا میاد توسط شرکت بردارتور شما میگیم کدام اتجاه چی میروند برای بچه خودی معلومات رو باید بکنیم که این رمزی میلینیوم هتل و خب
جای دیگر فرق دارن. گراوند دیگه اگر گراوند باشه حرف جی انگلیسی نداره. بسیار همون یکتون بهتر حساب میکنن. بعد دیگه B1 B2 دارد تحت پایان. توی رقم‌ها اصلا این باید بگیم انشاءالله داخل میشه. من همین هتل ما از در کوچه گفتم در کوچه ابراهیم خلیل پشت ساعت در آنجا خراب می‌کردن. رسول سعید مشهور همین زیبا آراد و داشتگی این داخل شویش اول میتوانیم از این طرف هم داخل بشویم. در این طرفش ایستگاه‌ها موقف‌ها برای اتوبوس‌ها برای ماشین‌ها موندگی است. برای حاجی‌ها و زائران می‌تونن که اگه اتوبوس میان منزل و اتوبوس سوار شود و زیارت و سیاحت افراد روانی مکه بروند. درآمدگاه دیگرش این درآمدگاه این هتل بای میلینیوم و این طرف ما میتونیم داخل بشیم. در خارج همین دستی لیسته که هستیم ما باید برسونیم به دیداران. در نزدیکیش همیشه چی میبرای در نزدیکیش تاکسی ها هستن، تاکسی همه وقت هستن. دستی لیسته خودش همیشه بخورید برای کسانی که ساکن نزدیک همیشه اتوبوسش تیارن. اتوبوس میرود اتوبوس دیگری درش میمونه. اتوبوساش در انا همون ایستگاه حرمی که از جنوب عزیزیه ایستگاهی که میگویند ایستگاه اجیکش میگن در همون ایستگاه میروند که نزدیکتر از پشت ساعت نزدیکتر بعد 50 قدم من اتوبوساش بعد از 50 متر داخلی مسجد حرام می‌کنم. خب زکاش من هم این هتل دارم. حالا ما حضور اتوبوس میشیم. من همون یک تخمینا 1000 اتوبوس است که تاشون می‌بینی خورشیده ایستادم و اگر که نشوان اتوبوس بیاید اینجا من بگم نه اونقدر دور نیست و هتل اتوبوسی بیتپول همه وقت آماده بردن حاجی هست. مجازنا در همه جا هستن در اطراف شده در رو باروش همین با ساختمون نو ساخته شدن برای من یک حوضی چی هم هست. فقط خودی همین بیرون کردن ساختمون کشیده بود ازش دیگه حاکم نیست. مکه تمامش یعنی از نوسازی شده شده برای که ساختمون مکه را از داخل شهر مکه بیرون میکنن. این شهر یک شهری فقط برای حاجیان و عمره کنندگان میکنن. انشاءالله نکنم داخل بشویم و این راه توسط کسایی که همراه شد با عقیده دارن خود دوستان و این باید ما داریم داخل بشویم. این میلینیوم هتل و بینن انشاءالله داخل میشه و همه قدر معلوماتی که ما انشاءالله میگیریم همراه مدیری همین میلینیوم ما صحبت کردیم و ما وعده دادن که بعد نماز عشا بعد نماز خفتن شما قدری که میتونید ثبت کنید بعد نماز خفتن ما انشاءالله چی میکنیم. خب این هم ما با داخل شدن هم دیده که یک صحنی کلان خشوری زیبا دارد. من ستول ها و کرسل های کلانی هم قیمت بها برای نشستن و در چیاش من قرآن موندگی کسانی که من موقعی دمول آنها در خوندن قرآن است
در این طرف دیگر هم در قسم طرف راست و هم در قسم طرف چپ کریسلوهای مبلای خوب از هر دو طرف و همچنین یک بوفت برای کسانی که زکوسکا میکنن و کریسلوی مساج مرحمت автоматики пулта мебуништа массаж мекунам барои касое ки кӯҳҳо мебурану монда мешаванд. ин инҷа бо инаи бародармо як дукон соз карда дар дохилаш ки соат ҳар чизои заруроте ки майда чайда ҳамчун суҳбат ба хуб барои хотири чӣ. Салому алайкум раҳматуллоҳ. нусави рафис ايش هذا الدكان فيه اشياء رخيص خارج الفندق او هنا غالي في داخل الفندق؟ هذا 10 مليون. لا اقول اشياء اللي تبيعها اغلى من هذا برا هذا 10 مليون الدكان ده. وش هذا؟ انما ده وده وجوز. هذا 10 مليون قول على جنب. انت من اين يا اخي؟ انا من برما. برما برما تسكن هنا في مكة أو جئت من برما؟ تأتي وتذهب أو تسكن هنا؟ نعم. تأتي من برما سنويا وترجع إلى تسكن هنا؟ 11 سنة. نفس بردا كتير مجوع على. ما تتكلم معنا باللغة التركية، لا أتكلم باللغة العربية. نحن حجاج من روسيا. حجاج الروس نحن. لسنا تركي. تغرون نار. لا إيران جروزني. خراب بو. برادری بورماس. نه همیشه. خب با طرفی دیگرش میره ما. آره. جوی نشستن گو خیلی موضوعی خوبم کردگم. تلویزیونش مستقیم. باید الله نشون میدیم کعبه و این جمعیت دکانی دیگه مونده ما این دکان ضرورت نداره که بدونیم در داخلش خوب ایجا یک برای کافه نوشیدن دیگه من کافه هست که چاره های مخصوصی بگیم عربی کافه عربی اینا برادر ما تیار میکنم خوب هم بخوای اگر با دکست کنی با کمک‌ها میگیرم میبرم چند نمون توبیو یا که میخوایی مرحمت این جایی که مخصوصی جای خوب کردگن میتونیم ببینیم میشه خیلی شیرین اینجا با حضرت کافه میکنیم من اگر داخلش بشیم چی کار رو میکنیم مشکلم مشکلم میکنم خب مرسی در تمام صحنه داخل در حالش در همین زل اولش بگیم در طبقه اولش گراوند در طبقه گراوند در هر یک کامپیوتر وای فای به یگان مشکلی کار میکنه وای فای فری داره اینا جای کافی کنی انشالله خواهیم ما знакой زدگه و خواهد پلوه که سیگارت کشیدن معناست این اینجا مخصوص دیم زل برای كسنة في كوفة من الشهر. شوف أخي الكريم دقيقة واحدة شوف نريد أن نتحدث معك. لو خلينا نشوف أي نوع هذا من الكوفي في ما الفرق بين الكوفي أو الشاي الذي تبيع هنا في خارج في سعره في نوعه في طبعا في الماكينة عندي هنا زي الاسبريسو تمام بتبقى عبارة عن كبسول بن ممتاز جدا أغلى من خارج الأوتيل أو لا على حسب بقى ما بتروح أسعارهم في كل مكان غير التاني يعني أنت ممكن بره تجيب مثلا أغلى من هنا ممكن تاخده هنا أغلى من بره مش شرط يعني إن هو رخيص أو غالي يعني مش الفكرة في كده الفكرة في جودة القهوة اللي موجودة عندك. أخي الكريم من أين أنت؟ أنا من مصر. من مصر بارك الله فيك. حجاج نحن من روسيا بل نصور لكي نتحدث عن فندقكم في بلادنا في روسيا. شكرا لكم.
صحبت ما درباره نوها و نرخ کافی‌هاش بودیم که ممکن که نوع کافی‌هایی که فرق دارن دیگر کافی‌هایی که در دیگر جزو دیدیم هر نمود نوعی کافی میشوند. ممکن است که بعضی کافی‌ها هستن که بهتر و خوبتر باشن و برن قیمت دیگرشون از وابستگی از نرخ کافی که ما می‌فروشیم همش وابسته از نرخ است. یعنی کافی‌های قیمتی هم داریم، کافی ارزان‌تر هم هست. خب دیگه باقی این اینجاش هر جایی که دیدیم جایی که طبقه زمینی همین چی است؟ دسترسی است برای همین نشستنگاهاش بسیار مبلغ ما فقط داخل شدیم طرف دست راست رفتیم. عین همین شکل در طرف چپی همین چیه؟ در طرف چپی همین هتل دسترسی. خب این کسایی که دوست داره تسبیح هم اون مرحمت اکثری بگیم کسانی که در همین دست نیستن میبینیم که ترکانه بسیار شد ترکان هم هستن. خب این قبولگاه با داخل شدن به اینجا ما باید که اول به قبولگاه بیاییم. ما مستقیما برای قبولگاه میام. Assalamu alaikum. Okay. You only speaking. Yes. You Arabic speaking or how? لا هو لا يصوره لا يصوره. No take Okay, not photos. برادري ما قصدت من أين أنت؟ حتى نقول لحجاجنا من أين أنت؟ من أين أنا؟ إيش لا هو كذا كذا استقبال أساي مدير استقبال بيجي ومانجر يعني أوفيسي خبرگوی همجا ناخذ في ممكن برادر هذا فيديو بگیره تا فيديو بگیره فقط هم معلومات برای معلومات شما میرسن. خبرگاه همونجا در رسکشنش از طرف دستش اول ولیعهد مملکت عربستان سعودی محمد بن سلمان، در مبینش مؤسسی یک از مؤسسان دیگر همین دولت مملکت عربستان سعودی و عبدالعزیز ملک عبدالعزیز و پسر همون کس سلمان ابن عبدالعزیز. خوب فرزند خودی محمد ابن سلمان ابن عبدالعزیز از در همه جا بسیار جا موندگی هم. این اینجا برای مخصوص بگیم عروبه هایی که اگستیسن وابسته شدگن برای وقتی که حاجی ها میآین برای بروشون گرفتن و آوردن داخل اگستیسن کردن. اینجا هم جای نشستن یا چای خوردن برای حاجی ها. اینجا هم عیناً مثل اینکه همون شکلی که طرف دستی راست بود ما از طرف دستی راست سر کردن این طرف دست شب آمین است. من که داخل میشه سلام علیکم اونجا خوب تیج حرام آمده داخل یافتی او چی تب بشینه به اوزی سال میشتم خیلی باید اپرات ساز خواهی انشالله چند روزی دیگر میره تایی دارم این بشه انشالله خواهی چند روزی دیگر میره همش خیلی از ساز کویا که در چی؟ ساز چه سلامتی خوبه نه؟ سلامتی در اونجا خوبه یا که در اینجا خوبه؟ رحمت بزن رحمت سلامت بشه خوب نه خوب تصادفا و برادرمون رو خوده بوبی یکی از کانال‌های بگیم در سین سال در همراه ما حج بودیم خب داخل لیفت میشیم اگر بالا رفتنی باشه ما اوجون میریم بالا بعد داخل میشه با کنوک‌های این بالا میره و هم بالا میره هم پایین داخل میشه خوب رستوران نمیره خیلی دوزه اگه چی نمیره به خیلی رستوران خونه مدرون با میره خونه مدرون با ما پخش میکنیم رستوران ایر پی آر جای نمازخانی است. خب اینو هر یکش ما نرفتیم که ببینید فقط میدونیم که ال انا همان چی است لابی فلور جای استقبالش و اینا همه دیگهش بعد از ال 4 تا دیگهش 4 اتاج دیگه پایان میروه B1 B2 B3 B4 به زبان انگلیسی و بگیم حرف وی روسی V1 خب ما میتونیم
بریم مسجد بریم پی اور مسجد است مسجد کانون خوب است انشاءالله اول اور رستوران بریم بعد از اون انشاءالله با دوام میتیم خیلی که مدیر وعده کردم چون یک نفر میتیم معلوماتی بسیار میتیم خب برادر پرویز داخل رستوران شما الحمدلله باباشون داخل شدیم طرف دست چپی ما اونجا هست میتونه که در همینجا بشینیم میتونه که در روی بچه‌های روی وقتی چند نفره دیگه در روی بشینیم میتونه که وقتی کورس‌های یک نفری با داخل شدنش میبینیم که ادامه در گرفتن تعامل هستم خوب بعد برادر نخواستن که ما همین ثبت تکنیک رو بکنیم من نمیخواهم دیگر چی بیا برای همین برادر فیروز فقط این چیزا شدیم که چای کسی که بیاید مرحمت کسی که چای بخورد یا کافی بخورد یا که چی سلیفی شکر خوشخوش چای کبود چای سیاه سکنای کاغذی سکنای پلاستیکی برای نوشیدن آب معتدل و آب نونش نمودوی سلات نگیریم انشاءالله خوب بعد این ای طرف سلات لالی را میگیری هر یک کس داره اون سلاتو اون چکای ترکیه چه میگیرم خوبی خوب این ای شام سلات را خود گرفتیم این سیب سلات سیبی خوب انا این ای طرفی بود طرفی گفتیم که از طرفی خب چپ داخل شدن بعد جای ما یعنی هم داره شویسکی سو هم داره تورسکی سو یا کمی بالاتر و برتر من تعامل هستن که همه بگن نرخش فقط فرق میکنه خب اینجا سلات شاشلیک خب اینجا چی بوده این هم راست گفت همه تعامل رو شده میدونی فقط نشون میدین کسی که میده نشون همین چیز خب این شام مرغ گرم بودن که هوا بودگی دوام موهی کسی که بخواهد موهی خطی لیمونتو شوش خطی خب این گوشتی بفتیم و کافته از میری این چیزی هست مایم گوشت و گوشت بسپند است این بریانی که پلوف و مرغ خطی آش با مرغ چیکن کبسه کبسهش میریخته بیدن اینا خب این برنج ابیاز بیرون نیست کردنی است بیاد فرودو خوب اینا رو میبینیم چی یعنی اینو بگیم اول سوپ میخوریم یا که پادریف در برنج اینجا میخوریم بوكي لهناك تعال نتكلم معنا يا ملك فوق بوشي این چای کافه کی کافه وقت خودش تیار میکنن از ايش جوز فی هم عصیر برای مانگو سکان تا میمونی خودت میخری عصیری مانگو خب این فقط آب داخل بدگیش این سوکی اینش سوکی مانگو اینش سوکی هر چند زرد این سوکی چی اپلسین مطلقان چی نم دارن اپلسین مطلقان اپلسین تربوز بعد تعام در سالاد بگی تورتاکو تورماز خیلی هم چیزایی که بخشون میپذن ایش هده اخی ترب باید کسی دیگه تربه تبطلو تربه دي يون بس تحت الارض ترب ده هنگی چی هم هسته خب اینه دیگه سلاتاش سلاتای همگوناش انشالله خواهد همینجا میشینه اینجا پرویز خاک باش وباسته شما وباسته که دارم این این دیگه چیزاش آموش همه اونجا نشستنده و شمیره خب لو واحد منا يريد ان لا شيء اخر خب ما را مرحمت با این خطر بگیره و سجاد جوهی مخصوص برای آئیله ها بده برای آئیله برای آئیله کسایی که برای آئیله شان مخصوص جون کردگن اون میاد در اینجا میشینن شوف لو واحد منا يريد ان يدفع وياخذ هنا هل يمكن هذا ام لا؟ طيب خلاص التسجيل؟ لا هو يسجل لا بأس ماشي تمام مفيش مشكلة لو واحد ما في مشكلة أي مجانية أو علينا دفع نفع
شخص 50 ريال شخص 50 ريال اینجا مخصوص عموما کسی که اینجا پرداخت کرد بگی نباشن رستوران هم میتونن که مدیر گفت نه مدیر گفت 30 ریال میتونن بتونه در اونجا بخورن کسی که در این زل پرداخت کرد بگی نمیتونن میتونن که تای برادر 50 ریال روز شاید این نمیدونن برای مدیر برای 30 ریال روز فهمی؟ بلافله تمام دیو بریم بسیمون بوشیمونه بکنیم جزاک الله اصلا اوقاتوی خمون رو بینیم که چی خیلی اوقاتوی خمون چی داریم ما برای ما سلام علیکم اوقاتوی خمون رو کشور کنیم چی داشته؟ افتح حتى نشوف هنا برينج سفيد فوق ايش هذا فيه كفته من اللحمه كفته طاجن لا لحمه ايش هذا لحم بقر گوشت گاو بوده؟ های بریم برادران عزیز این بود کمی معلومات درباره گسنسای ما Hi friends, from محمد عبدالرحیم شیخ سلمان الظهور حمیده یا تاجیکستان كان موجود سلام تاجیکستان دكة ولا رياض ولا مدينة منورة ولا مرض الشفا نه برادرو سلامت باشه چوی زمزم آبی زمزم نه برادرها آخری اومدن بسیارش آبگیری اومدن منم خیلی دو بخلرشو آبی خشکو گرفتم من از این برادرها زمزم ماشاءالله جای چوهی آبی زمزم من اینجا نتورال نیست من اینجا ناتورالی میگن اینجا ناتورال زمزم نه برادرو کدامی که نیده باشه زمزم سیبا چوهی زمزم سلام هم باشه همه اینجا اومده زمزم گشتسته خداوند همه شما را نصیب اینجای مقدس گرداند نوشیدن آب زمزم گرداند خانتان وقت خدا حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران عزیز همه شما را برای همه شما دعاگو هستم که خدا بخشنده مهربان و خانه مقدس خود همه شما را نصیب گرداند و این جای مقدس دعا میکنم که خدا بخشنده مهربان همه شما را دعوت و این خانه خود بکنم. سلام علیکم مردم تاجیکستان، من از شهر مکه برای شما برادران عزیز خواهران اخوها کل مردم تاجیکستان دعاگوی آن هستم که خداوند بخشنده مهربان اول برای شما تن صحت بعدا به خانه خود مهمان گرداند. آمین. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان فرزندای شما را نصیب این جای مقدس گرداند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان آینده فرزندای شما را فرزنداش را خداوند نصیب این جا بگرداند. آمین. الله الرحمن الرحیم. دعا میکنم خداوند بخشنده مهربان هر نفری که ما را میشناسد، هر نفری که ما را میداند و هر نفری که همراه ما کار میکند، دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان از یزدان پاک برایشان صحتی و سلامتی عطا بگرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان پدر مادرشان را نصیب اینجا بگرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادران ما را، این خواهر و اخوهای ما را، این مادران ما را نصیب خانه خود بگرداند.
дуо мекунем худоям бахшандаи меҳрубон кулли муъмини мусулмон ро барои рост барои дини сирота мустақим ҳидоят кунад. Дуо мекунем ки худоям бахшандаи меҳрубон охирати ҳар кадоми онҳоро обод бигардон. Бирахмат. Салом бародарони азиз, ҳама вақт мо дуогӯи он ҳастем ки худованд сиҳат саломат шуморо нигаҳбон бошад ва бароятон кушоиши кор ато намояд. мо ҳама вақт дуогӯ ҳастем ки худованд бахшандаи меҳрубон чунин дӯсторо барои мо зиёд гардонад. дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрубон файзу бараката дар хонатон зиёд гардонад. дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрубон ин бародарони маро ки мешиносанд ва нафароне ки моро тамошо мекунанд бародарони мо ҳастанд, хӯҳару апои мо ҳастанд. худованди бахшандаи меҳрубон меҳмони хонаи худ бигардон. дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрубон барояшон тансияти хонаободӣ файзу баракат ато бигардон. дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрубон ҳар қадами онҳоро муборак бигардон дар инҷо. барои азиз ина барои формаи арабӣ харидан инамиё ҳастай 5 рубла. дар бисёр ҷавоб 25-30 риалай, дар инҷа 5 риалай. 5 тай. Ана румолшам 5 тай. Ози ман як та мегирам мепушум, шумо да нишон метиҳам. Инаи румол шайхиай, румоли сирхай. Акай ма ба хотире ки бародарони азиз ин чизои ин формо дар магазин манами шахсан ай 10 риол камтар нест ва нархшам то 100 я 100 чанд риол аст. Фарқ качестваш камтар шояд ки фарқ кина, не ки ҳами качества дар магазин 10-15 риол ай. Анами качества дар магазин ана оз мегумтон чанд сумай ай 15-25 риол сар мешавад. фанотон ба худо бародаро фаҳмида бошед. Инҷа ин занак мефурӯшад. бародаро мо якта тейкаша гирифтем ва як тай дига чиша гирифтем, румолша. ана сар форма қати бозам маҳкам мекунем. ана ки то ҳоло мо хел сар форма напӯшидем шак ман як аз сабаби офтоб будан як сармо сух бисёр бад якта шарфи афғонӣ пӯшида будем. ози боша анаки шайхӣ аки рост дига мо тарз достанша намедонем чӣ кана безам, ама хел дохтаем уш. як мо шайха биёем бо сар формара кишута состар мекунем. ина бародаро ина дар пеши масҷид назди масҷид рафтан мефурӯшанд, арзон мефурӯшанд, дар дигар ҷоҳо қимат мефурӯшанд. Не ки сабаби арзон фурӯхтанашона ҳеҷ ки намедона, мо худмонам намедонем. ана может остатка, может дефект дора. Хай мо ба ҳеҷ чизо аҳамият наметиҳем, барое ки мо намефаҳмем. шояд ки ягон дефектиро бинем ки бигем ки биган ки дефект мақсад мод наша. инҷа бо сар либос. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз ҳамаи шуморо ният мекунам ки ва дуогӯи он ҳастам ки худоям бахшандаи меҳрубон дар солҳои оянда дар ҳамин ҷо бошед. ина ҳамроҳи бародармон домешони Анвар мо имрӯз ҳамин ҷаем. ин наворро барои он гирифтем ки мо ин навор шояд ки охирон бошад. иншоалло ки бо мо якҷоем. مهمون بیگرداند بخشنده مهربان قدم‌های مبارک ما را در خانه خود نصیب گرداند. دعا می‌کنیم که بخشنده کل مؤمن مسلمان را برای راست برای نجات و مستقیم هدایت کند. دعا می‌کنیم که بخشنده هر برادری که برادران ما که دست به دعا می‌بردند که بخشنده دعا مستجاب گرداند. هر نیتی نیکی دارم و نیت نیکشان دعا می‌کنم که کل مردم مؤمن مسلمان را به این جای مقدس و این خانه خود نصیب گردان. می‌کنم خدا بخشنده مهربان هر جایی که ما قدم بودیم خدا بخشنده هر قدم و ثواب عطا بگردان. خدا بخشنده چپای ما اصلاح بگردان، دشمن ما دوست بگردان. خدا بخشنده مهربان دوستان ما زیاد بگردان. خدا بخشنده مهربان تشکر ما شما را طریق رمشای جهنم بگردان. زنده ها را در دست پناه نگهبان باشد و ایمانشان را مستحکم بگردان.
دعا میکنیم که از یزدان پاک برای بی‌فرزند و فرزند سالم عطا بگرداند، برای بی‌وقتان سری بختشون را گشوده بگرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان نفرانی که از این دنیا گذشتند و شما میخواهید که نسبت آنها دعای نیک کنید، خداوند بخشنده مهربان این دعای نیک شما را قبول بگرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان هر نفری که آرزو کردن خواهی خدا را خداوند مهربان نصیبشان بگرداند. و اول و آخر و ظاهر و باطن و حال کل شیء قادر، خدا بخشنده مهربان خدا قادر است که هر یک چیز قادر است. خدا بخشنده مهربان خدا نصیبشان بگرداند. سلام علیکم دوستان عزیز، ما در عربستان هستیم. فراموش نکنید که ما همروی бургантур هستیم و از همه شما خواهش میکنم پیشکی خواهش میکنم که слишком строго ما را судит نکنید. ما یکم رو آمده هستیم، شاید که در نوارها بسیار خطایی باشد. یکی از همه شما احتراماً خواهش میکنم که судит نکنید. حق هم ندارید که судит کنید، تنها خداوند بنده را судит میکنه. با همین خاطر برادرها احتیاط کرده در کامنت‌ها نویسید که دل یک کسی را خفه نکنید، نرنجونید. به همین خاطر تا بازدید باشید. бургантур دا به نهایت تورهای با معنی حج، سیر و سیاحت، خیلی انشاءالله که شما در نوارهای ما میبینید. تا بازدید، خداحافظ. چیم گفتن در نوارها نشان دادن با خوبتر است. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الله اکبر. اذان حج است. أشهد أن لا وقتی اذان وقتی نماز سوداگرا چیکار میکنن؟ کمتر انتظار میشن و میبینیم وقتی نماز جمع میکنیم.
میبینیم حقیقت هم از سوی چکش سویتوشون پول میکشتن و میریم از پیش میبینیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بعد از نماز برآمدن در نزد همین ترگوی تنترو و در هر کجا گوشه و کنار همین راه آدم ها میستن، زنک ها میستن، مردک ها میستن، سیاپوست ها میستن و همین چوی میتین، چوی گرم آمده خیر میکنن. بعد این برادرها میستن کدام خیر کنن، این برادرها یک روبل میتین. بسم الله الرحمن الرحیم. در همین روز جمعه دعا میکنم که با کل مومین مسلمانان خداوند بخشنده مهربان نصیب گردونه. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله رب العالمین. در همین روز جمعه دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان شما و خویش تبار شما را و پدر و مادرتون خداوند بخشنده مهربان به همین روز رسونه و به خانه خود دعوت نمایند. جمعه به همتان مبارک. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان کل مومن مسلمان را نصیب خانه خود بگرداند برحمت. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جمعه به همتان مبارک شود. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان شما را نصیب اینجا بگرداند. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان فرزندان شما را نصیب اینجا بگرداند. دعا میکنیم که فرزندان شما را خدمتگار پدر و مادر و اسلام گرداند. آمین. جمعه مبارک. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که شما را نصیب آب زمزم گرداند در روز جمعه. بسم الله الرحمن الرحیم. هر کسی که ما را تماشا میکنه ایتن شما ماشاءالله ما آب زمزم می‌نوشیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله رب العالمین. برادران عزیز شما خواهش کردیم که حاجی دعا که شما دعا کنه ان شاء الله ما نزد مکه و مقام حضرت ابراهیم در هستیم. برادران و خواهران اهل نفرانی که دعا خواستن ان شاء الله حاجی را خواهش میکنیم که برای شما یک دعا کنن. آمین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آمین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار. ما در مقام ایستاده‌ایم که در اینجا اجابت دعا خدمت حضرت بزرگ ما حضرت ابراهیم علیه السلام است که بین اینجا اجابت دعا است. خداوند ما در این روز سعید روز که روز جمعه است پروردگار را دست می‌بریم و سوی خدا پروردگار و به خانه مقدس خداوند تمام مؤمنانی که دعا طلب هستند، آرزو دارند، هوس دارند، چه مراد مقصدهای داشته باشند پروردگار این مراد مقصدهای بنده‌ات به تو عیان است. خداوند به مراد مقصدشان برسان. ایمان کامل، توفیق به بندگی، هدایت اسلام، عفت و آبرو، بیماران را شفای کامل، به فرزندان و فرزندان صالح صالحه نصیب ایمان، کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله در زبان و کارهای ما بنده های گمراه نصیب روز بگردان. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الآخرة حسنه و قنا عذاب النار و صلی الله علی خیر خلق محمد و آله و اصحابه اجمعین. ان الله معنا. پروردگار کسی که امید به دوستای ما و خویش تبارهای ما کردن آرزوی به حال پروردگار چی مراد مقصد داشتشان به مراد مقصدشان برسان. بیمارانشان شفای کامل عاجز، دختردارانشان پروردگار فرزندهای پسران صالحین که در راه اسلام خدمت کنند نصیب روزشان بگردان. برادران عزیز سلامت باشین. این دعا برای شما و نفرانی که خواستن که درشان دعا کنیم مرحمت شماست، به خاطر دوستداری شما است که نیت دارین خداوند بخشنده مهربان که نصیب تون گرداند. بگذار با این دعای حاجی خداوند شما را نصیب خانه خود بگرداند. آمین. قلبه از بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. پروردگارا امروز توافی ما مهلت ما پروردگارا آن روزهایی که به شمار آن روزهایی که ما را معین کرده بود این روزها به آخر رسیده است. در آخر لحظه ها پروردگارا در این جای اجابت دعا میکنیم که پروردگارا ما را هدایت اسلام توفیق به بندگی عطا کن. اهل و بیت ما را از تمام شر شیاطین پناه بطلب. خیش و تبار اقربایم را پروردگارا هدایت اسلام توفیق به بندگی عطا کن. گذشتگانم را پروردگارا رحمت و مغفرت خصوصا ناپیم که نواز دنیا گذشته است پروردگارا رحمت و مغفرتش بکن. گورش را پر نور و روحش شاد بگردان. روحای پدر و مادرم که از دنیا گذشتند رحمت و مغفرت کن. برادرم که زندانی است خداوندان نجاتش ده خلاصش بگردان پروردگارا. تمام یار و دوستا و رفیقا و جیانا و برادرایی که آرزوی دعای طلب دارن پروردگارا هر مراد مقصدی داشته باشن در خودت عیان است. باید خودت شایسته جنت چه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وصلى الله على محمد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ان الله معنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اینا برادران عزیز امروز همراه حاجی ماشاءالله اینکه وقت چقدر وقتی که ما داشتیم به انجام رسید انشالله همراه حاجی این حج عمره رو به انجام رسوندیم. خدا نصیب کرده باشد باز شاید که یک جا باز رفرزی بیاییم یا که در عمره راحت که ما هم دعاگو باشیم که خدا بخشنده مهربان باز ما را با این خونه دعوت کند نصیب گرداند و ما دعاگوی اون هستیم که خداوند بخشنده مهربان شما را نصیب گرداند. آمین. الرحمن الرحیم الحمدلله رب العالمین. در همین روز جمعه دعا میکنیم که خدای بخشنده مهربان شما و خویش تبار شما را و پدر و مادرتان خدای بخشنده مهربان به همین روز رسانه و به خانه خود دعوت نمایند. جمعه به همتان مبارک. دعا میکنیم خدای بخشنده مهربان کل مؤمن مسلمان را نصیب خانه خود بگرداند برحمتش. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جمعه به همتان مبارک شود. دعا میکنیم که خدای بخشنده مهربان شما را نصیب اینجا بگرداند. دعا میکنیم خدای بخشنده مهربان فرزندان شما را نصیب اینجا بگرداند. دعا میکنیم که فرزندان شما را خدمتگار پدر و مادر و اسلام گرداند. آمین. جمعه مبارک. السلام
علیکم. دست راست کنید. سلام علیکم با همه. با پیشگاه اینستاگرام در روز جمعه مبارک برای همتون دعاگو هستیم. و به نفرانی که در کانال یوتیوب با آنها هم دعاگو هستیم از شهر مکه. خداوند همه شما رو روزهای روز جمعه سعید جمعه که سعید جمعه که در مکه است نصیب گردونند که هر آدم رو این روز میسر آدمی که بهترین یکی از آدم‌های که پاک دامن است میگیم، یعنی رفتار و کردار خوب دارن و مهر و محبت زیاد نسبت یکدیگر دارن، خداوند نصیب گردونند. ما هم نسبت شما مهر و محبت زیاد داریم در خانه خداوند دعاگوی شما هستیم که خداوند شما را به این جاهای مقدس برسانند. دعا میکنیم خدا بخشنده مهربان کل مؤمن مسلمانی که در روی جهان است و در آینده انشاءالله به دنیا میآید. مثل من همین طفلی که شما دیده ایستاده‌اید که در وقت طفل بودنش، یعنی در وقت سن سال خوردیش در مکه در پشت مادرش است. خداوند شما را نصیب گرداند. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران باز گفتنی هم که خداوند همه ما و شما را و آینده ما و شما را و همین خانه مکه خداوند نصیب گرداند. آمین. تاریخ دهمی نوروز 2020 در روز جمعه برای تمام مسلمانان عالم گفتنی که الله هر روز شما را روز سعید و روز مبارک بگرداند. از اینکه با ترتیب فرستادن زیاد فقط تبلیغات در روز جمعه این ترتیب از خداوند نگاه می‌دارد و یکایک همه شما را نصیب بگرداند. ما از این حرم امن الهی از مسجد الحرام در روبروی بیت الله العظیم نشسته برای کسانی که از ما برای متقین دعا کردند، برای ما دعای خیر بکنیم. الله متعال ما را موفق گرداند که از جمله مهمانان خواندگی نزد بیت الله الحرام باشیم و برای یکی بندگان در این روز سعید جمعه دعا میکنیم در روبروی بیت الله العظیم که کسانی که در این ساعتی که در این روزی که یک لحظه از لحظه مستجاب دعا دارد در آن لحظه دعا کنند پروردگار دعای آنها را مستجاب بگرداند و نصیبشان بگرداند که از جمله موفق شدگان و زیارت کنندگان و عمره کنندگان و حج کنندگان بیت الله الحرام باشند. پروردگار چگونه که ما را از جمله موفق شدگان در مهمانی نزد خانه خودت گرداندی، از جمله طواف کنندگان و زیارت کنندگان ما گرداندی. پروردگار را در روز قیامت نیز ما را از جمله موفق شدگان بگردان، از جمله موفق شدگان به دخول فردوس اعلی، از جمله موفق شدگان از نجات از آتش دوزخ. پروردگار را تمام عالم اسلامی نیاز به اصلاح دارند با کمال توجه نزد خانه تو، نزد بیت الله دست دعا می‌کنیم. پروردگار تمام مسلمانان را نگاه می‌دارد. پروردگار اگر کسی از مسلمان ناحق است، پروردگار اصلاحش بفرماید، بله محافظتش آمین. شیطان رجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. و خواهش خود میخواستم که با زنم همین نوا رو با زنک جان فرستونم
از بحر بولو نوازنده پناهش نگهبانش باشه ماشاءالله بهترین و بهترین آرزو دارم برای شخص که خدمت ما و برادرها و مادر ما رو میکنند خداوند همه وقت در پشت پناهش پدر مادر او رو نگهبان باشه برحمتک یا رحمان الرحیم گذشتگانشان تاریخ رحمت شایسته جنت کردند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان همه شما را خداوند به همین خانه خود نصیب گرداند قدم‌های مبارک شما رو نصیب گرداند شکراتون رو مکه خداوند که بزرگ است نصیب گرداند و پدر مادرای شما رو پدر مادر رو خداوند بخشنده مهربان پدر مادر رو نصیب گرداند برادرانی که از ما دعا خواستند دعای نیک خواستند که بزرگتان در حق ما دعا کن خداوند بخشنده مهربان نصیب کن گرداند همین تکلیفیم که خداوند تن صحت دل بغم شوی شکر برای کن داخل نسیما نکن دیگه اول زنده باشیم برادران عزیز مقصد از نواربرداری ما در چی بود کم باشد معلومات بدیم با این برادران آخر با تو هستی بسیار خوب میشه در اول نبودی خوب مشکل الان برادران عزیز به همه شما ما گفتنیم که اگر در نواربرداری ما در سفر حجی ما در سفر زیارتی ما کمی خطایی شده باشد کمی نادیدگی شده باشد کمی گفتی گپو یا اون خطایی نواربرداری سخن رفتار گفتار کردار باشد از همه برادران خواهران اپا بخشش میپرسم و دعاگوی اون هستم که خدا بخشنده مهربان شما را نصیب خانه خدا گرداند و از طرف ما چی خطایی شده باشه ببخشین بنده بی خطا نیست ما از خدا طلب میکنیم که خدا ما را ببخشه از شما هم بخشش میپرسیم که برادران عزیز خطایی کرده باشیم ببخشین در رفت این یکم بار آمدن ما به حج است ما از فرصت استفاده بردیم و از راه بلد خوب گفته استفاده بردیم برای شما برای دیگران برای نفرانی که به حج سفر میکنن انشالله در آینده برای آنها کمی معلومات گیریم اون خیلی بود از اون سبب برادرانی که همراه ما بودن یکی از بهترین برادرها بودن که از نواربرداری ما آنها رو نگرداندن مقصد ناراضگی پیدا نکردم و همین خاطر من از فرصت استفاده برده قطعی برادران نواربرداری کردم خدا همه شما را نگهبان باشد و دعا میکنم که خدا بخشنده مهربان همه شما را با اینجا دعوت کنند پناه همتون به خدا برادران عزیز در حقیقت آدم از یک جهت خصوصا میشه که پیش زن فرزند پیش پدر مادر میره از یک جهت دیگر ذکر میشه که یک لحظه هم باشد در اینجا باشیم یک لحظه هم بود در اینجا بودیم از اینجا میرویم خیلی رای میشوم که این روزهای خوب این وقتهای خوب این جای مقدس خدا نصیب گردانده است که شما میکنید جای مقدس و صحابیتش چقدر بسیار است سبب خیلی زیب نشده برای چی؟ چرا ما بسیارتر وقت نگرفتیم چرا و خیلی زیب نشده توبه شکونه خداوند که همین قشن برای ما نصیب کرد این 14 روز هم یک روزش هم برای ما کفایه هست 14 روزش یک دنیای علم است بگیم خطا نمیکنیم دنیای جهانبینی است دنیای صحابیت هست بله شکونه خدا میکنیم شکونه به صبح و
رحمت میگیم برادران که شما ما را دستگیری کردیم در اشتراف 14 روز ببینم خیلی زیاد شده در سایت اینترنتی در یوتیوب بله و چیزی که گفتیم اگر خطایی شده باشد از طرف ما از همه شما باز هم عذر می‌خواهیم. یا برادران در بهترین جا هستیم ها؟ بهترین رقصه رقم 3 زنده باشه بهترین جا در دنیا بره بولو آمپویون هم را میبینیم اول کردن رقم 3 بهترین رقم های رقم 3 معنای را دارد که خیلی و خیلی هم بسیار خیلی وی قطعی 3 رای جنس کرام انا برادران عزیز روزی آخرانی ما هست انشاءالله گفتن خوندیم انا قطعی برادر در بگاهی برادر هم ما هست انشاءالله روز برادران аллоҳи қодири тавоно касе ки бар ҳама чиз қодир аст яъне тавоност ки ана ҳамин чизро ҳам бикунад ки мо низ чӣ гунае ки ҳоло якдигарро мебинем дар ҷаннат низ якҷо бошем ва якдигарро бубинем. парвардигор талаб мекунем ки парвардигор агар мо дар раҳи ноҳақем парвардигоро моро дар роҳ ба китоби худа ва суннати худат ҳидоят бинмо ва моро нигаҳ дор ва муҳофизат бинмо. парвардигоро ононе ки ҳамраҳи мо ҳастанд оноре ки дар барои мо талаби омӯзиши гуноҳони моро мекунанд парвардигоро барои мо дуо мекунанд дар ғайби мо аз ҷумлаи бинандагони мо барои онҳо парвардигоро онҳоро низ аз ҷумлаи касоне бигардон ки рӯзи иҳром бипӯшанд ва дар гирди хонаита тавоф бикунанд ва холисона адои маносики ҳаҷҷашон ва умраашонро дар ин ҷо бикунанд. парвардигоро онон низ ба нидои иброҳимие ки замонатии нидоро ту ба ӯҳда гирифтӣ ва паёмбарамон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам он нидоро тасдиқ кард ба он нидо рӯзе лаббайкагӯён биоянд ва дар гирди хонаи ту тавоф бикунанд бо либоси иҳром. парвардигоро ту меҳмони хонаи худатон бигардони онҳоро ва аз ҷумлаи меҳмононе бигардони онҳоро ки меҳмонони мехондагӣ ва пазироишидагӣ бошанд ва онҳо низ дар ин ҷо дар ҳаққи мо дуо бикунанд. ин талаби мо аст аз онҳо низ ки биёянд рӯзе барои мо дуо бикунанд ва ин маълумоте ки мо барои онҳо додем ва шояд бар нафъи онҳо бошад ва барои ҳамин ҳам тавониста бошанд ки ибодаташонро умраашон ҳаҷҷашонро аз ин силсила барномаҳое ки бародарамон парвиз роҳандозӣ кард барои онҳо дар ибодати онҳо як кӯмаке шуда бошад ва ибодаташонро саҳеҳ анҷом бидиҳанд ва ин ибодати саҳеҳашонро парвардигор рӯзи қиёмат ҳамчун як ибодат дар китоби аъмоли онҳо бинависӣ ва ба дасти рости онҳо бидиҳӣ. парвардигоро хона хонаи туст бузургӣ ва азамату шарафу икром ҳар касеро ки ту бихоҳӣ ту медиҳӣ новобаста аз он аст ки дар чӣ мансабу дар чӣ шӯҳрат аст. парвардигоро бандагоне ҳастанд шояд ки шабҳо бо ашки резону чашми гирён пеши ту дуо мекунанд аз ту талаб мекунанд. парвардигоро ҳар он чӣ ки барои онҳо хайр аст парвардигоро ва ризои ту дар ҳамон чиз аст парвардигоро онҳоро бар он чиз насиб бигардонӣ. парвардигоро агар он ин бандагонат ки бо мо ҳастанд аз ту талаби чизеро мекунанд ё аз мо талаб карданд он дуоеро ки мо барои онҳо кардем парвардигоро агар он дуо бар нафъи онҳо нест бар зараи онҳо аст ту аз ин бохабар ҳастӣ парвардигоро он дуоеро бар онҳо мустаҷоб бигардон ки бар нафъи онҳо бошад. парвардигоро ҳар он дуое ки мо мекунем агар мустаҷоб аст ва бар нафъи мо ҳаст парвардигоро ваҷҳи дуюмаш ин аст ки мо дуо мекунем ва мағзи ибодатро анҷом медиҳем ва мустаҷоб ва истиҷоби дуо дар дасти ту аст. парвардигоро ихтиёри қабул ё ин ки интихоби ғайр парвардигоро дар зери қудрат ва тавонои ту аст. парвардигоро дар ҳар ҳолат мо аз он розием ки мо аз ҷумлаи дуо кунандагон ва ибодат кунандагони назди хонаи ту ҳастем. амин я раббал аламин. Но также есть еще целых 44 входа для ежедневного пользования верующими.
Комплекс мечети Аль-Харам оснащен максимальными удобствами для посетителей. Это и эскалаторы, которые облегчают и разгружают передвижение, и множество систем климат-контроля. Посещение этой мечети является заветной мечтой каждого мусульманина. Ежегодно она собирает со всего мира миллионы правоверных, пришедших совершить обязательное паломничество. Главный храм мусульман является главным местом объединения верующих вокруг большой любви к Всевышнему. Но также есть еще целых 44 входа для ежедневного пользования верующими. Комплекс мечети Аль-Харам оснащен максимальными удобствами для посетителей. Это и эскалаторы, которые облегчают и разгружают передвижение, и множество систем климат-контроля. Посещение этой мечети является заветной мечтой каждого мусульманина. Ежегодно она собирает со всего мира миллионы правоверных, пришедших совершить обязательное паломничество. Главный храм мусульман является главным местом объединения верующих вокруг большой любви к Всевышнему. Но также есть еще целых 44 входа для ежедневного пользования верующими. Комплекс мечети Аль-Харам оснащен максимальными удобствами для посетителей. Это и эскалаторы, которые облегчают и разгружают передвижение, и множество систем климат-контроля. Посещение этой мечети является заветной мечтой каждого мусульманина. Ежегодно она собирает со всего мира миллионы правоверных, пришедших совершить обязательное паломничество. Главный храм мусульман является главным местом объединения верующих вокруг большой любви к Всевышнему. Но также есть еще целых 44 входа для ежедневного пользования верующими. Комплекс мечети Аль-Харам оснащен максимальными удобствами для посетителей. Это и эскалаторы, которые облегчают и разгружают передвижение, и множество систем климат-контроля. Посещение этой мечети является заветной мечтой каждого мусульманина. Ежегодно она собирает со всего мира миллионы правоверных, пришедших совершить обязательное паломничество. Главный храм мусульман является главным местом объединения верующих вокруг большой любви к Всевышнему. Но также есть еще целых 44 входа для ежедневного пользования верующими. Комплекс мечети Аль-Харам оснащен максимальными... Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бародарони азиз, ҳамаи мо ина бародаро боруна ҷамъ кардем дар аэропорти Ҷиддаем. Ина иншоалло бинем чӣ қадар бор дорем. Аэропорти Ҷидда даем. Иншоалло ин аз ин ҷо то Москва сафар дорем. Аз ин то Москва худо хоҳад сафар дорем. Ана сафари мо ба анҷом мераса. Иншоалло сафари зиёрати мо дар самолёт иншоалло бояд сухан мегем. Баъд сафари зиёратӣ чӣ хел гузашт? سفر زیارتی الحمدلله بهترین جای مقدس است زیارت کردیم و موضوع را خوندیم مستحق همه برادرای بهترین دعا کردیم و پروردگار همه‌ش را نصیب کنند و خونه خود را زیارت کنند. Barakallah. İnşallah nasip bokay niyat rofa. Ya Allah ya nasip kıl pərverdigar nakşamı muğat ümmet müddet پروردگار نصیب کنم حج فضیله و سر جمع شخصی برادران زیارت ملت خاموش نکنیم الحمدلله آمین این مقصود انشاءالله حتم میگیرن مقصود مردم هم دوام میکنم بهر مرد شیعه فقیره دستکاران خدا پروردگار خیلی کگیشه خیلی کگیشه با درگاهش قبول کنم الحمدلله چه بچه حضرت خلای ما رو میگیری یا نمیگیری؟ حضرت سفرو بخیر نام داکی اینه برادرمونو انشاءالله نصیب باشه اسلام جان جا بیا سفر این از زیارتیمان تمام شد جای جا زیارت با مردم آیو که با اون مخلصون کنار استانبول چی گفتن این برادران؟ برای اون سلطان برادران در این ایرپورت جده هستیم
اومدیم رفتیم سمخلوخا اون کمپین هم سر پلیس مطلوب ریپارتور نیست هم بود که من فکرم یکم بود خیلی گذشتگی نیست یکم بود برادران سلام علیکم علیکم السلام دیدن برادران ما تنها نوارها گرفتیم که شما شاهد گردین که برگانفور چه امکانیت‌هایی دارن برای ما و شما وقتی که ما را وعده میتین که انشاءالله که توری ما یکی از تورهای بهترین است در حقیقت ما را اثبات کردیم ولی واسطه نواربرداری پیشکش شما کردیم و این اثبات کردیم که در حقیقت بهترین تور است شما میتونیم با این تور سفر کنیم автобус дорин автобус мефрем самолет ҳозира шуда автобус барем якум автобус омад навбати дем автобус North Wind Airlines на баробар даро хари вақт ябдум ҳама муломар мепурса ина муломар ҳама шуморо мепурса овоша рушной ова ора рушной ова бародарон мо дар самолёт шистем нақачем бародар 16 чанд 19 я пан боло бирем самолёт даем Карточка? О, карточка. Авқоти ки моро дар самолёт додан бародаро мо медонистем ки савол пайдо мешавад ки дар самолёт шудан инаи гӯшти моҳия не моҳии гарбуша ба фикр инаи салат додан нон додан хлеб додан маска додаган барои чой мехӯрем оли тағама бо макарон додан салат саломат даро шукронаи худо ай амун қавқоз нами коробка мондага ина дар самолёт чӣ метиҳам бои мина барои ҳоҷиё ина се касем се этаж чай мустакашда ай ҳама бисёр се стакан ки ҳама бисёр хӯрда блогер монда бармуштага чизе ки бигзара не намегӯ чизе ки сокай чой насиб дайда насиб чизе ки насиб боша сокай чояк кофе мода як пула чой мераса тамом бас шумо бас тесе шумо туалет мерем охе мо ёшем чой чи нараси ай одами ховда чӣ мераса имонку самолёт айшоди гартур
زیر که میقات اهل نجد است و اینچنین اهل طائف نیز هست. از همونجا احرام میپوشیم و بار دیگر یک عمره کامل دیگه میکنیم. در این سفری که ما داشتیم اولا از میقات ذوالحلیفه از همون میقاتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در آن احرام بستیم و یک عمره همان را ادا نمودیم و دوم به تنعیم رفتیم به مشاهده از سه میقات اول ذوالحلیفه، میقات دوم تنعیم و میقات سیوم میشود ذوالحلیفه. کودکان حجاج در درس دادن بود، مشغولی درس دادن بود. خب زمانی بود که بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم بعضی از اصحاب زنده بودند. اکثر ساکنان این اماکن مقدسه تابعین بودند، یعنی شاگرد محمد صلی الله علیه و سلم، یعنی شاگردان صحابیان. خب هر یک شهر این نفرت تشکیل می‌دادند و وقتی که امیرانی که خود حجاج در دیگر منطقه های شهرهای کلان خلافت امویه انتخاب کرده بود میخواستند به زیارت حجاج بن یوسف بیایند. حجاج بن یوسف آنها را قبول نمیکرد و با این خاطر که با محافظش گفت که یگان نفر، یگان امیر، یگان والی را بر نزد من در آوردن نمود. بگذار در شعور آنها، در قلب‌های آنها حجاج همان حجاج به قوت باشد، بترسند و بر مردم نسبت به مردم ناحقی نکنند و خدمت مردم را بکنند. امیران اگر ببینند که حجاج اینقدر خور و زمین ناتوان شده شاید که باز اینا هم مغرور شوند. برای امینم یگان کس پیشش در آمدنی نمیموند و به همین خواری و زاری حجاج بن یوسف از دنیا گذشت و زمام امور دولتداری مسلمانان خلافت امویه به دست عمر ابن عبدالعزیز، عمر ثانی، عمر عادل گذشت که به اندازه در بین مردم عدل بود که این عمر عنوان عمر ثانی را گرفت و روز در شام نماز جمعه را میخوانند عمر عادل که بالای سرش ابر گذشت و مردم از او طلب کردند که دعا بکن که همین ابر بالای ما باران شود. دستانش رو برداشت در روز جمعه دعا کرد که پروردگارا ابر بیاو در جایی که میباری برکتت و زمین ما می آید. یعنی در زمان خلافتی عمر ابن عبدالعزیز عالم اسلام عالم با برکت و عدل و انصاف و برابری بود. انا همین بود درباره شخصیتان مشهور تاریخی ساکنان طائفی ها. یعنی گفتیم که خداوند ما رو نصیب کرد که امروز با گذشت قریب 1000 سال در همون سرزمینی که ناصر خسرو قبادیانی همینجا را پیاده قدم زدگی است و در باره‌اش نوشته است یکی از کهنه‌ترین سیاحان اون نیز امروز انشاءالله با زیارت و تماشای مکان‌های مقدس و مکان‌هایی که نسبیت به حادثه‌های تاریخی دارند با اونجا میریم و اونجا را زیارت میکنیم. و آخر الدعوانا الحمد لله رب العالمین. طائف است انشاءالله بریم. یکی از امامان مکه، یکی از مدرسان اونیورسیتی ام القرا، اونیورسیتی بین المللی ام القرا شهر مکه و امام مسجد الحرام شورین عبدالرحمن شورین در همین طائف است که میریم انشاءالله میبینیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز، رفیقان، دوستان، خداوند همه شما را دعاگو هستیم که با خانه خود دعوت نماید و دعاگوی آن هستیم که خداوند فیض برکت در دولت تاجیکستان
و در خانه هر یک ما و شما بریزانم. دعا میکنیم خدا بخشنده مهربان کل مومن مسلمانی که آرزوی نیک دارن و آرزوی خانه خدا دارن خدا هم به این آرزوهاشون برسونش. دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان کل مومن مسلمان را برای راست برای دین صراط مستقیم هدایت بگردونم. و دعاگوی آن هستیم که خدا بخشنده مهربان نفرانی که طلب آرزو دارن طلب دعا دارن که حاجیانی که به حج می روند یعنی در جای پاکی نام آنها را گیرند و در حق آنها و در حق فرزند آنها دعا کنند. ما یکی از آنها بوده هستیم که به حج به خانه خدا آمده ایم و می خواهیم نام هر یک قدم شما را در علایدگی گیریم و در حق شما دعا کنیم. دعاگوی اون هستم که خداوند بخشنده مهربان هر نفری که این نوار ما را گوش میکند خداوند نصیب خانه خود بگردانم و گناه آنها را خداوند بخشنده مهربان نیست و نابود کند و دشمن آنها را چشمشون را کور کند آنها را در پشت و پناه خود نگهبان باشد و پدر مادر آنها را نگهبان باشد و گذاشتگان آنها را طریق رحمت شایسته جنت کند. و نفرانی که این نوارها فهم میکند و دیگران تا که دیگران یک کمی هم باشد درباره حج و درباره جای مقدس و جای پاک معلومات گیرد خداوند بخشنده مهربان یزدان پاک برای آنها فرزند سالم عطا بگردان آنها را از تلخی جانکنی رها بگردان از تنگی تاریکی گور نگهبانشان باش گذشتن پلیس سیراب را برایشان آسان بگردان و در آخرت عذاب کوثر سیرشان بگردان. دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان برادران ما را در آخرت همسایه رسول الله صلی الله علیه و سلم بگردان. دعا میکنیم خدا بخشنده مهربان کل مومن مسلمانی که دست به دعا میبردارد و دعا طرفی تو میکند دعاش را مستجاب بگردان. و نفرانی که میخواهند برای مادر خود برای پدر خود برای برادر خود برای فرزند خود برای همسر خود دعا میکنند که آنها گرچه در زندانند گرچه در بستری هستند بیمار هستند خداوند بخشنده مهربان دعاش را مستجاب گردان و شوهر آنها را صحت سلامت گردان و پدر مادر آنها را یزدان پاک شفای کامل عطا بگردان و فرزندشان را صحت و سلامت در این دنیا و آخرت نگهبان باش. دعا میکنیم که هر نفری که نوارهای ما را پهن کرد و هر نفری که نوارهای ما را تماشا کرد خداوند بخشنده مهربان ایمانش را مستحکم بگردان گذشتگانش را طریق رحمت شایسته جنت بگردان فرزندانشان را ایمان مستحکم عطا نما و خدمتگار پدر مادرشان و فرزندان آنها را و فرزندان آنها و فرزنداش را یعنی نسل آیندهش را خداوند بخشنده مهربان و خانه خود مهمان بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان هر نفری که این صدای ما را میشنود مهمان خود بگردان و در آخرت مهمان در همسایگی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان کل نفرانی که از جایهای زیبا از جایهای مقدس از جایهای بهترین نوار میگیرد بهر برادران خود به خاطر که برادران خود یکی به طبیعت چه بهره‌ور شوند خداوند بخشنده مهربان برایشان گشایش کار برای کار تن سیاه دل پیمان عطا بگردان
برای اونی که ظالمانی که در بین ما و شما هستند همه وقت سنگزنی این برادران هستند جوان باشنده مهربان دستش رو پاک بگردان که نتوانند نسبت چنین برادران و نسبت ما سنگ پرتویند. چگونه ای که ما در حج از فرضی سنگ بزنیم شیطان را خداوند بخشنده مهربان همیشه سنگشان میزنند و نفرانی که میخواهند یک گپ بی معنی و بی اندیشه در پایین ویدیوی ما نویسند خداوند بخشنده مهربان خودت قادر هستی آنها را اصلاح بگردان. برای آنان که در هر یک کاری که ما میکنیم به خاطر تو میکنیم و به خاطر دوستی تو میکنیم و دوستی حبیبی تو میکنیم خداوند بخشنده مهربان اگر خود ما ناحق باشیم جزای ما را تنها خودت ده و نفرین که میخواهد بر ضد ما گپای قبیح گوید و میخواهد که جزای ما را دهد خداوند تو جزاش ده که بغیر از تو در این خانه توست دنیای توست. خداوند بخشنده مهربان تو خلق کردی ما رو تو میتوانی برای ما شفا دی تو میتوانی ما رو معرض گردانی تو میتوانی خداوند بخشنده مهربان ما رو عذاب دی تو میتوانی ما رو شفا دی تنها ما از تو طلب داریم تنها ما تو رو میپرستیم و این بدبختایی که زیر نروخوراهای ما زید ما هم زید سخنهای حق هست خداوند بخشنده مهربان خارج بگردان. برای آنی که برادران عزیز ما این نوارها را تحت سفر اورگانتور سفر حجی سفر زیارتی گرفته ایستادیم که هر آن چیزی که شما میبینید حقیقت است. خداوند بخشنده مهربان همه ما و شما را به اینجا برساند. آمین. Alhamdulillah, برحمتك يا رب. Where are you from? Where are you from? Where are you from? From Pakistan, Tajikistan. You Pakistan? For a long time work here? You work here in the Medina? Yes. You Pakistani را میدونی که قشنگ زن. पाकिस्तान से आप पाकिस्तान से किधर से आप पाकिस्तान से چند قش کار میکنید اینجا؟ कराची किधर से नहीं कराची से नहीं हम उधर बलूचिस्तान में बलूचिस्तान से हाँ आप किधर के हाँ जी रशिया से पाकिस्तान से रशिया से फिर چند قش کار کردید؟ कितना साल हो गया आप इधर काम करते हैं जैसे बेदाशी इधर Yes, автобус. Bus. Yes. बस How many years? दो महीने हो गया आप ड्राइवर है सर ड्राइवर पहला चलाता था दूसरा गाड़ी हाँ दूसरा गाड़ी چند قبل؟ دو ماشین رفتم اسکول میکنم پیش دیگه رفتم اسکول میکنم این کانال आप पाकिस्तान से किधर से बलूचिस्तान क्यों आए थे हाँ क्यों आप इंग्लिश नहीं जानते इंग्लिश इधर पढ़ाई नहीं किया ना किधर पढ़ा इधर सऊदी में بسیار شانگیسی را میدونم مهندسی را میدونم میدونم همینجا تا چی خونده اینجا برای من عربی که کسی پلی مدرسه عربی عربی خوندگی با عربی پزشکی بنجه زندگی میکنید تنجوری هستی یا که اومدگی؟ تسكنوا هنا في عندكم بيت في باكستان ام لا؟ في باكستان با پاکستان اومدگی یا که اومدگی اونجا خونه دارم یعنی تا پاکستان ها بس که ویزا خطی شما ویزا هستی و ویزا تا چند بار؟ تأشيرة العمل أو لا أنا ولدت هنا بداشي دركي بداشي دركي جت حوالة شدگی ویزا در کور نیست؟
این دنگ تاریخ شده چه میزه دوران؟ Korkları çıkıyorsa. Ha mesela Saudi ne ya bu ne bu? Kese ha mesela Igama. Doğru Prabistan doğru. Prabistan komak Çavuşuz çıkılar mı bu? Takriban. Ha mesela paysa mana kidir ya. Kesa? Paysa meyne kes ya? Mana Ha. Devari ka? Evet. 2015 سال 3000 Ana kidir masa tosya hazırlıyor. Riyal da? Tarif $1000. Tarif $800-900. برادران عزیز حوزی کم از صحبت ما بود با راننده که از پاکستان است اما در شهر مکه کار مفادت میکنه طول 2 سال است که در مکه همچون راننده کار میکنه و 2 ماه است که در این هفتاد که شما دیدید ما در اینجا نشستیم 2 موشکی در اینجا کار مفادت میکنه در اینجا رهبر گروه اورگانتور اکای توجدین و ما همچون ترجمه کرده داد اگر اکای توجدین نمی بود شاید ما سوالون را پاسخی پورا نمی گرفتیم برای اینکه اینا زبان عربی را نظم میدونن و شفیور هم باشد زبان عربی را نظم میدوند و زبان پاکستانی را اما زبان انگلیسی را خیلی کم میدونن بلوچه ملتش بلوچه شما یک جوید گفته که زبان Mesela زبان بلوچی یک زبان از این بعضی کلمه‌هاش به زبان فارسی نزدیکی دارند. مثلا بگیریم در یکان چون کتاب ادبی فارسی برود نیست، برود میگه برود کلمه فارسی نیست. میگن توجیکا برود میگن. نگان فارس برود نمیگه، فارسا برود نمیدونن. زبان ما زبان اونم که زبان ما زبان فارسی تاجیکی ها بیم ریشه زبان تاجیکی فارسی ها سوال دیگر بخشش برادر عزیز سوال بعدتر زنگ بزنید سوال دادن ایمدن با شما که حاجیایی که با حج آمدنی میشن حج عمره یا فارسی زنگ میزنم شما را زبان دانستن شرط نزد الله است یا نه اصلا فرض رکنی از ارکان دین حج رکنی از ارکان دین نه واسه از اون که زبان رو میدونی یا نمیدونی چون حج در گردن فرد میشه و این فرض هم در عمر همگی یک باره باید که در این عمرت یک بار همین عبادت انجام بدید همین فرض ادا بکنید برای همین دانستن زبان اگر که در هر حالت چی حجمی چی نجای زبان بدونی این بهترین علم است زباندانی خیلی انسان توسعه علمی میبخشه یعنی توسط زباندانی علم شد و صعب میبخشه برای چی؟ برای وقتی که یک کلمه را آموختن باید که معنای همین کلمه حدودی معنای کلمه تو چقدر حد دارد تو چقدر اندازه دارد معنای همین کلمه سبب پیدایش همین کلمه از کدام زبان به پیدا شدنش در اون زبان چی معنا داشت در این زبان با چی معنا داخل شد در زبان دیگر پس زباندانی انسان رو علمدار میکنه برای همه ضرور است که هیچ وقت دیر شدگی نیست برای همین پیامبر صلی الله علیه و سلم آموزش رو طلب کردن علم رو فرض کرده است بالاتر از همه چیز چون که انسان احتیاج دارد به دو غذا یکی غذای مادی یکی غذای معنوی غذای مادی همین چیز که همین گشنه شدی اگر گوشت باشد چیزای با مزه باشد خوب بخوری خوب اگر نباشه یعنی مقدار هم بخوری ارگانیسم بدنت آرام میگیره دیگه هیچ احتیاج نداره اما غذای معنوی انسان با بهترین هاش احتیاج داره اگر غذای معنوی ای بهترین ها نباشه تو نمیتونی در دنیا با جسم جسدت از جمله راهی بهتری نبیابی برای همین علم آموزی بگیم بالاتر از طلب مادیات ثروت دارایی است علم برای انسان بهترین
لذت ببخشیم. برای همین خوب است که کوشش کنیم چی زبان دونی، چی زبان آموزی، چی علم‌های دقیق، چی علم‌های دینی، همه چیزا آموختن و دانستن خوبتر است. خیلی خوب، نه تنها خوبتر بلکه فرض است. باید زحمت بکشیم، باید خودمون غم بتیم، کوشش بکنیم که علم بیاموزیم. سلامت باشید. برادران عزیز، چیزی که شما میدونید ما با زبان انگلیسی یعنی we can speak in English without any some problem. We can explain what we want. بعد برادران عزیز، چیزی که شما میدونید biz yaxshi gapiramiz, o'zbekchani o'zbekchani yaxshi gapiringam, bizda nima kerak bo'lsa biz O'zbekistonga ham bo'lsa Qirg'izistonga ham so'raymaymiz. Nima menga kerak bo'lsa aytaman, mana menga shunaqa kerak. Братаны, здесь, как вы понимаете, что мы знаем язык английский, русский, кыргызский, узбекский и так далее. Постараемся изучать постоянно, одновременно несколько языков, потому что мы должны узнать, потому что обозначает это слова. И также мы должны пообщаться с людьми, которые вообще-то не знают наш язык. Бозима, як برادر من یک دو سوال با زبان تاجیکی میتونم شما نگاه کنید که یگان چه نمیفهمم. سلام علیکم. تو زبان تاجیکی را میدونی؟ زبان تاجیکی دری سعدی شیروزی را میدونی؟ جزاک الله. برادر عزیز، چیزی که شما دیدین زبان ما رو تماما در روی دنیا نمیدونن، حتی بعضی در اینجا تاجیکستان رو نمیدونن که تاجیکی است. وقتی که افغان میگیم هم سرحد هستیم. افغانستان افغانستان میگیم شش میدونم که افغانستان تاجیکستان خیال میکنن که ما در افغانستان هستیم. برادران عزیز، برای همه ما کمی مشکلی میآید که با زبان ها گپ زنیم. اما در مورد زمان ما هر چیزی که میخوایم که فهمیم کوشش میکنیم که با زبان انگلیسی یا که زبان دیگر معلوماتی که برای ما لازم است همه گیریم تا بازی بسنیم. الحمد لله رب العالمین. برادران زائرین، ما رسیدیم در اولین موقف در داخل شهر طائف در مسجد عبدالله ابن عباس. عبدالله ابن عباس حبر امتش میگن، ترجمان قرآن، یکی از در دوران رسول صلی الله علیه و سلم بچه جیان پیامبر صلی الله علیه و سلم، یکی از داننده های فصاحت و بلاغت لغت عربی که هر چیزی که میشد از عبدالله ابن عباس میپرسیدند. یکی از صحابگان جلیل و صحابه فضیل. و مسجدی که برای عبدالله ابن عباس نام نهاده شده، عبدالله ابن عباس در همینجا دفن کرده شده. به همین خاطر ان همین موضعی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا اومد و در اینجا معرکه حنین گذاشت، همراهی ابوبکر، همراهی عمر و علی، و در اینجا عبدالله ابن عباس اینجا را انتخاب کرد و در همینجا دنیا گذاشت و مقبره یا هم در همینجا مانده. در همین موضع به نام یک مسجد دنیا کردند. الحمدلله پروردگار ما را لایق و سزاوار دانست که همراه در این عین زمانی که ما یک مثل یک استراحت، ماه استراحتی است، اکثر مردم حجاج همش کارگر، عمال تاجران هم همراه ما هستند. نصف ساعة أخذنا فيه. كل الحجاج كلهم عبد الرحيم اومدیم با شهر طائف و انا همون جایی که قدمگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم است و مسجدی که حبر امت، ترجمان قرآن، صحابی جلیل و فاضل عبدالله ابن عباس پسر عمه رسول صلی الله علیه و سلم. انا مسجد در روبروی ما در روزه مسجد بودی که عبدالله ابن عباس نوشته شده است
و رضی الله عنهما از هر دوش، یعنی هم از عباس هم از عبدالله. انشاءالله انا داخل میشیم و در مسجد انشاءالله تماشا و مشاهده میکنیم این مکان مقدس و در اینجا دو رکعت نماز میخونیم و انشاءالله یک نیم ساعت ما در اینجا میمونیم. حفله ما یا سیاحت ما نیم ساعت در اینجا باز دوامش میدهیم در شهر طائف. الله سربلند و موفقتون میگرداند و خداوند عبادتتون قبول بکنه. داخل میشه با مسجد انشاءالله. برادران عزیز با ما باشید. نوار ما انشاءالله که با دوام داره با این برادرها و معلومات پورا برای هر این منطقه. بازی کمک که باشد دوام این ویدیو داشت انگور طائفی رو که طائفی بچه نام از اینجا گرفته است. 10 ريال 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 نه برادرو انگور این شهر طائف فکر می‌شود که انگوروش اناروش حاجی نمی‌دونم چیکار کنم دیگه. لیزو ناریز میگم چی نمی‌چه. بهترین است. برادرها نورا انشالله بعد از نماز دوام میتیم. سلام برادرها یک بار دیگه. السلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. میدریم با کتابخانه این مسجد. کتابخانه این مسجد ببینید چه کتابخانه است. چی گپ داده اینجا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حرفایی که در سنگ نوشته است. جان دو معنی کچھ این قاچیده این این سنگ ده نوشته است. در دوره پیش بعدا اینجا کتابخانه یا اساس آدم در geldi. بعدا بسم الله الرحمن الرحیم. انا چیزی که در نشون می‌دهیم ما هم خطر شده بودیم واضح میگذاریم. انا از کتابخونه‌اش بخبر شوید. این ورق‌های کتاب نوران‌الله این ببینید خرید درون دارده. انا این کتابو این همچون کتابخانه است. این چیه نواربرداری میکنم من نخواهم. السلام علیکم. What is this? Huh? This is nothing. Nothing in photo you. هیچی را صورت میگیرن. همین هیچیه صورتش میگیرن. برای چی نمیدونم. مقصد دیوال همه مسجد همه که ساخته شده. خوش سلامت. Where is it? پرسیدم که نماز در کجا میخونه؟ آنام پایان دارم. همین اشاره قطع از همه زبان بهترین این اشاره است. اشاره میکنیم ماشاءالله نشان میتین در کجا میره نماز میخونه. اینا برادرها اطرافش خونده نماز ها. اینا برادرها جدا بده. وومنس مسکو این جای زنکو بده. جای مردکو دو طرف باشه. مزمره میکنم. باز در اینجا سر مست دخیوم بکشم. چند پول باشه این دخیوم رو آوردن 4 پول. این چند پول است؟ هیچ شنف هم.
کسی فهم بدانم میفهمم رای مواری میره و داشت بسم الله الرحمن الرحیم این چند پول بده؟ 10 10 10 بده بیار نقره نیستن اکه بیار نقره نکه یحسمی خردنی 5 ریال هم 10 نیست که این دخیو مسئله نیم بریم بردارو این شبینه شیر بریم یا کشلو красовка. Яна ваги Токио. Ҷои намазо. Ана ашара 10 сомда. Чанд пулайси? Он. 10 сом. Чанд пулай? Тага. Чанд пулай? Вене иди. Это надо, это надо. И молоко, milk. Кастури. Кастури. Чанд пул да? Мани. How many? 2 real? 2? اونجا میگیریم. دو تاش 5 رو نماز خونم میوله. آره انتظار شای. ماسل نه رنگ شیره. خونده که نمازتا. خدا قبولش کنه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند بخشنده مهربان از مرحمت خود به نصیبمون نگردان. بی رحمتی که بسم الله الرحمن الرحیم. اکی جمع کلا یا مدرو یا مدرو. نه در این مسجد باشون نشونتون بردارم. بسم الله الرحمن الرحیم. از ما هم که میگردیم راست میریم ماشاءالله. برای که شما نشان کنم ما باید یکم چی میگم یکم سفته رفته نماز خونم. بسم الله الرحمن الرحیم. هر آدم خداوند اینقدر شانس نمیده که در هر یک مسجد مکه روی در صف اول در اومده نماز خونی. و همین خاطر برادران عزیز من با شما باز نشون میدم که در اینجا هر یک چشده قرآن موندگی است. ماشاءالله من ببینید. من صف پیش از این طرف میریم. صف پیش در خدا خواهد جایی که امام اذان میده. بسم الله الرحمن الرحیم. همونجا رو پای منبر نماز میخونم که باز باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی کسی که چیزی میگه گفتن گیره ما در روی راست ماشاءالله جایی که اذان میگم یا جایی که منبر است. ما همین راست منبر با شما دو رکعت نماز تحیه مسجد میخونم. برادر جانو خدا نماز خونگی ما درگاهش قبول کند و دعا میکنیم خدا بخشنده مهربان که خداوند شما را نصیب این خیلی مسجدهای زیبا کند و خانه خود دعوت نماید. برحمتک یا رحمان الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به اینجا سشن فکر میبینید در اینجا کتاب خونده سوی تنی یا دواز سلام برادران عزیز نشستم نماز خونه هستم. اینا حضرت چقدر معقول شد؟ بهترین است؟ بهترین جای. این برادرم راهبلدی هست که همراه ما در این سفر حجی همراه ما است، اشتراک داره و احتراماً خواهش میکنم این برادر که برای همه مردم غریب یک هفته در این مسجد پروردگار خدا پروردگار رو همه تا نصیب خونه خودش اول بگردونه. آمین. فیض و برکت بیا در کسب کارتون که خداوند رزقتون یکی بیای زیارت کنی جاهای مقدسه و قرض الهیتون بود کنین. پروردگار اولا همه تا سلامتی بتیا و فیض در کارات و برکت که آمده زیارت کنی. همینجا رنگ همی برادر و با سری سرخ با عمره مبرور با حج مبرور همه با خونه صحت سلامت بیارید. تشکر زیاد برادر عزیز. سلامت باشید. انا برادران سلامت باشید. دوامش ببینین مسجد چقدر جای دوام داره، چقدر ستون زیاد داره.
مثل یک مسجد مدینه را مونان میکنه که به هست توماش زیاد است. من خودی برادران عزیز ما نوار برداری میکنیم همین توماش ها که شما بینید راحت تر. من برادران در اینجا تماشا میکنم تماشا مردم دان از همون روزی بوشتر در وقت حج کردن و نماز روزی که میگیریم نماز میکنیم و قبولش کردن. بسم الله الرحمن الرحیم. اگر برادران ما گوشه ما موندم شما گوشه میگیریم. من برادران نخدمه که در وقت نماز کنیم اینجا نماز خوندم. من برادران همه اینها هستن و بعدا در این دوخی میفروشن و انگور تویفی هست در اینجا تنها انگور تویفی، کیوی، اپلسین، سیب و انار. شکمان شما دیدهید من شفتالی لیچه کباب من میگذاریم و اطراف مسجد برادران عزیز در اینجا گستنده ها جایگیر هستن و خونه هایی که مردم در اینجا استقامت میکنن. خوبشی هم هست اینجا خوبشی هستن. وقت نماز شود تیز جمع میکنم و جاری من خیلی دوخی ها هستن. چرا که گفتم در جا جای نمازخانه برای زنک ها. سلام علیکم برادران عزیز، دوستان، رفیقان. این همی اتوبوس است. ماشاءالله این همی اتوبوس است. ان شاء الله ما در سیر و گشتیم بود. در اینجا بسیار اتوبوس‌های دیگه هم هستن که همچون توریست‌ها در اینجا با این اتوبوس‌ها سیر و گشت می‌کنن. بخشش یک دهنگاه این اتوبوس‌ها در حساب چیه؟ اتوبوس‌ها را که ما به شهر طائف می‌کنیم الحمدلله هر سال حسابی نه حسابی بوغتو نیست، حسابی برادران خیرخواه فی سبیل الله هم که یک کسی اگر پول بتیم نمیگیریم شما وقتی در شما مسجدی که در زمان رسول صلی الله علیه و سلم در عهد رسول صلی الله علیه و سلم بنا نهاده شده است از کهنه‌ترین مسجد است، چون امک پیامبر صلی الله علیه و سلم یک از پشتیبان‌های حقیقیش ابی طالب از دنیا میگذرد و بعد از اون خدیجه نیز از ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها از دنیا که میگذرد پیامبر صلی الله علیه و سلم هیچ پشتیبانی برایش نمیماند و به طائف برای دستگیری به این مردم به اینجا میاد ولی بنی ثقیف پیامبر صلی الله علیه و سلم را سنگبران میکنند، حتی نه اینکه بزرگان و سروران و سیدان این قوم و غلامان و کودکان میفرمایند که این کسی که دعوای پیامبری دارد این رو بزنند. حتی برای زدن محمد نبی این بزرگ سالاران میگیم این کسانی که خودشان رو سرور و بزرگ میگریستن سنگ زدن رو لایق ندونستن، گفتن که این لایقت سنگ زدن ما رو ندارد، با غلامان و کودکان امر نمودند که بزنید. و همون جایی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به همون باغ رفت و در همون جا تکیه زد که عتبه و شیبه ابن ابی ربیع و غلامشون عدس یک انگور دادند، گفتن که برای با اون کس بده و با محمد صلی الله علیه و سلم انگور رو داد و محمد صلی الله علیه و سلم بسم الله گفت. اون شده چی میگیم؟ برادران عزیز دوام میتیم هم نوار برداری را و هم سیر و گشت.
همراه ما باشید انشاءالله که هر کجایی که ما سیر و گشت کنیم و شما نشان بدیم خدا خواهد و شما توسط نوارهای ما حج رو میبینید. با پورگی میبینید، نه اینکه کوتاه بلکه با پورگی. انشاءالله که با پورگی میبینید. من شفیر ما پلیس تنکر میسپره. آه کلچاچ ها دوستان عزیز مرحمت با دقت گوش کنید و تماشا کنید. ما از این مسجد طایفی بر اومدیم انشاءالله که به مسجد میدیم که مسجد خونه‌ترین میباشد. قصه‌اش رو شنیدید و با دقت باشید تماشا کنید سیر سیاحتی ما رو تا که یک چند باشد از شهر مکه با خبر شوید. از شهر مکه در اینجا بسیار خیلی و خیلی بسیار است عورت هایی که یعنی زن هایی که و سر فرمه صبح سیاه شونده هستند و شیخ هایی که منطقه دستاش رو مالی سرخ دارند و در اینجا خیلی زیاد است مسجدهایی که مردم 5 وقته نماز میخونند و مسجدهایی هست که روز جمعه نماز جمعه میخونند. برادران عزیز من همین گفتم که کمپانی گورگانتور ما رو با اینجا آورده است و با این توری سفریه که ما کرده هستیم خیلی زحمت زیاد کشیدن از حساب خودش و از حساب برادرانی که خیرخواه هستند چنین اتوبوس را تشکیل کرده ما رو با تماشای شهرهای اطراف مکه برده ایستادند. من خودم چخیلی که شما میدونید بلوگر در شهر یکاترینبورگ هستم و یکم بار این خیلی شانس با من از طرف خداوند برای من شانس شد که خداوند مرا به خانه خود دعوت کرده است. من از وقتی پر استفاده برده دیدم که خیلی وقت زیاد هست 14 روز تا 14 ما میتوانیم که بسیارتر و خوبتر معلومات درباره همین شهر مقدس پیشکش شما نماییم. از این خاطر با من در راهبر گورگانتور یعنی گروه 1441 برادرمان رجلین را خواهش کردم که کمی مشکلی داریم و رایان که در اینجا زبان انگلیسی را نه اونقدر خوب میدونن التماس کردیم که همین معلومات پورا درباره هر آنجایی که ما میریم معلومات پورا برای ما تیم و اون خاطر برادرمون از ما سخن ما رو رد نکردن به خاطری که او همه وقت در خدمت حاجیان گورگانتور است. از همین خاطر گپ ما رو رد نکرد و هر کجایی که ما رفتیم کوشش کرد که ما سوال هایی که میتیم با سوال های ما خودش جواب تیا و نفران همچون مثل من همین راننده زبان انگلیسی رو نمیدونن، زبان تاجیکی رو نمیدونن و زبان اردو، فارسی و پاکستانی، عربی گپ میزنن با ما ترجمه کرده داد. ما هم مینداری خود را با اون میرسانیم که تشکر زیاد برای نفرانی که نوارهای ما را تماشا میکنند چنین امکانیت را رد نکرد. برای اینکه برادران در اینجا
وقتی که ما در حقیقت زبان رو ندانیم با ما مشکلی های بسیار دچار میشیم، با مشکل زیاد دچار میشیم و برای یک ترجمان گرفتن ما همراه خود ساعتش 150 ریال است که 150 ریال با 33 دلار شاید که با 33 دلار تبدیل یابد، یعنی خود با 33 دلار میشد، ساعتش 33 دلار است و برای ما این امکانیت رو نداریم از سببی که ما نه اونقدر بلاگرایی که در صفحه پیش جهان باشیم که ساعتش رو 30 دلار 33 دلار داده ترجمان گیریم. از این خاطر ما برادر رو خواهش کنیم، برادر خواهش ما رو رد نکرد. بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی خرسند شدیم، خیلی خرسند شدیم. من نوارهای بهترین و سخنهای بهترین و قصه های بهترین پیشکش شما کردیم. دوستان عزیز، اینا همش به خاطر شما است، به خاطر شما است که شما هم وقتی که همراه این برادر میبینید، همه این جایی که در نوار میبینید در حقیقت با چشم خودتان میبینید. انشاءالله این برادر رو نام رو تلفنش رو، نام واتساپ رو، نام ایموش رو در بالای اکران در اپیسانیا میگذاریم. در اومده گیرید، نویسید چی سوالی که دارین، مرحمت سوال چین. ما برای چی تکیه با او میکنیم که او میتواند با سوالای شما از قرآن جواب بیارد. اما ما باشیم تنها وقتی که ما این بنا را دیده ایستاده ایم، این بینای سفید، اگر از ما پرسید که همون بینایی که در نزد مقصد من همون مسجد بود که خونه بود رنگش چخیلی بود، من با شما میگم که سفید بود. اتوبوسی که شما رفتید چند آدم میبرد؟ میگم که 31 آدم میبرند. اتوبوسی که شما سیر و گشت کردین چی رنگ داشت؟ من رنگی کبود داشت یا و غیره ها. و همین خاطر برادرها سوالایی که شما میخواید سوالای دینی تید مرحمت میتوانید با نماز جمعه روید و با مولایی که مسجد دلی بهتری من بینید برادرها در اینجا مسجد است. We stopped it? No. نمیگم. We not stopped it, eh? ممنوع. جزاک الله. همون برو شما قبلا نشد. برادران عزیز، اینم یک مسجد است که پیشکش شما کرده ایستاده‌ایم. پایان میکنیم. الحمدلله انا همین موضوع اساسی که موقف دومی ما گفتیم که مسجد کوه یا که مزرعه انا همون مکانی که بعد از اون که پیامبر صلی الله علیه و سلم در طائف سنگ باران کرده شد و توسط غلامان و کودکان سنگ زده شد، به انا همین جا آمده، در همین جا تکیه زد. در طرف دست چپ ما باغ بود که با عتبه و شیبه بن ابی ربیعه از آنها بودند و در همینجا تکیه زد و آنها غلامی داشتن از نینوان عراق بودن، اما غلامشون به او یه انگور دادن، گفتن که برای به همون شخص خونالود همین انگور را پیشنهاد کرد و پیام عدس به نزد این شخص خونالود به محمد صلی الله علیه و سلم آمد و انگور را به او داد. انگور را پیامبر صلی الله علیه و سلم بسم الله گفت و خورد. عدس از او پرسید که تو کی هستی و چرا تو را زدند خونالود کردن، چی چیز است که تو را زدند خونالود کردن؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم و همچنین عدس پرسید که الله کی است که تو خوردنت رو به نام او آغاز میکنی؟ محمد صلی الله علیه و سلم جواب داد که الله پروردگار من است و من فرستاده پیامبر از جانب همان الله هستم. عدس با دیدن حکمت، تواضع و ادب و خاکساری این مرد خونالود یعنی محمد نبی صلی الله علیه و سلم و محمد صلی الله علیه و سلم ایمان آورد و در همونجا مسلمان گشت. همان موضع است که امروز بگیم اینجا دیگر چیزا هستن. اینجا باغ مکانی بود که باغی همین 2 نفر شخصیت بزرگی
طائفی بودم. خب به همین پیامبر صلی الله علیه و سلم از چیاش پاک کرد و در همین جا بگیم خونوش از بدنش پاک کرد و راهش رو دوام داد. بازگشت به طرف مکه. به طرف مکه رفت. هنوز امن پیامبر صلی الله علیه و سلم 100% نبود در قریش. برای همین هم رفت در غار هیرا. در همون غاری که ما گفتیم در همون بالای غار برآمد، در همون غار در درون غار در اومد و در بالای کوه نور در درون غار تا یک مدت در همونجا ماند. خب انا همون موقف دویمی ما با چی خاطر به اینجا اومدیم؟ یعنی اینجا قدمگاه های پیامبر صلی الله علیه و سلم بود و اون جایی بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا تکیه زده بود. انا همین موضوعی که بگیم آباد نشدگیان و به همین شکل گفتیم که همون جا انا همون موضوع هستن. انا همون موضوع باغی عتبه و شیبه بن ابی ربیعه در طرف دست راست ما. خب به همین خطی تمام ان شاء الله الى اين والى اين المصنع. خب موقف سوم ما در این سفر سیاحتی و زیارتیمون ان شاء الله به مصنع به فابریکه عطربراری شهر طائف می شود. انا بعد از آن به میقاتگاه میریم. به مصنع بریم به فابریکه عطربراری. عطرایی بگیم اوریجینال. کسانی که میخواهند عطر بخرن اگر میتونن که اونجا بخرن. سلام دوستان برادران عزیز، چیزی که شما شنیدید البته در شهر مکه زوادی هست، یعنی فابریکه هست که در حقیقت خودشون عطر دخی رو میبرارن و هر نفر حاجی که در اینجا قدم نهاده است و میخواهد که بهترین و یکی از بهترین های دخی ها رو برای دوستی رفیق خود یا برای پدر و مادر خود خریداری نماید و همراه خود بیرد همچون توفا. برادران عزیز، وقتی که شما با مدینه میبینید قدر دخی های زیبا، قدر که کرته های زیبا و مکه میبینید قدر میبینید جای های زیبا ده دخی ها عطر های زیبا میفشند. اگر شما با تور و برگان تور بیایید، برگان تور با همون مکانی دخی میبره شما را که شما سرسمه نشیده از دیگر جای ها نخرید، اما میتوانید از این مکانی که مکان دوخی است، اینجا عطربراری، شما میتونید همراه این برادر رفته از همونجا اوریجینال خرید، یعنی دوخی اصلی رو خرید که شما چیزی که میدونید وقتی که دوخی از زواد که بر اومد اگر 1 لیتر باشد دیگر رو دوام میگیرن، 1 لیتر دیگر رو هم قطش میمونن. شاید که چنین باشد، شاید که نباشد. ما را انیق تصدیق نکردیم. هر آن چیزی که در شهر مکه و مدینه بود ما آنها را به دست خود گرفته و بوی کردگیم. اما از شهر مکه در انشاءالله با جای دوخی، یعنی زواد دوخی میریم و میفهمیم که فرقیت این دوخی از آن دوخی در چی است. شاید که فرقیت داشته باشد، شاید که فرقیت نداشته باشد. گفت که پسه همون بور میگیرن. بعد این به فابریکه عطربراری میریم. شافیرو میگن اگر جوگش نباشن اگر اونجا مانتیم و بیت کنن. یکم افطوبوس هماش گفتن که نه ما نمیخریم. ما نمیخریم. شو نمیخریم. زمیگیری. نمیخریم. مثلا گفتی چی برای مانتیم برای خدا. اوش کم مقصد نمیشد. امام حرمین. ماشاء الله. خطی سودایس میخونند و سودایس مویود. خطی قبل. عبدالرحمن نداره شورای. سودایس.
همین کوههای طایف بگیر فرق شد کوههای چی؟ کوههای مکه پری گلی 100 ساله بکنیم باریم چون میکنیم میگن؟ چی بکنم؟ علاف دبو میبرویم به اوری هست که دل بوی جو میبرم چی؟ همیگو این همین چیه ای خودش؟ گلی 100 ساله که گلی علوی میگیم اساسی گلی علوی همیه اونا؟ Hayır ama ben gidemem. Ana balıkların nerede? İnat, ravadi bukti. Şunu burada. Vay o. Ama alhamdulillah در منطقه سیوم بعد از مسجد عبدالله بن عباس بعد از مسجد کوه در همون بیت پیامبر صلی الله علیه و سلم با بدن نورودش تکیه زد نشست همون موقع تاریخی تو هنوز بینهوش هستن و بعد آن موقع سیوم در این سفر طایف زواد عطر براری طایف شده ان شاء الله روزی طایف میکنیم مسئولان همون زواد مستقیما طرز برآوردن عطر را ما را نشون می‌دهند. سلام علیکم برادران عزیز. روز ما برای شما یک چیز نشان دادیم که با سبیربانک با کارتای سبیربانک روسیه می توانیم از شهر ندیده نه از شهر مکه در شهر مکه پول سنیمت کنیم. اینا حاضر ما را یاردم میکنه ایشان انور میپرسیم که بانکما در کجا است و چقدر پول سنیمت کردن در کار. این میستره نه آدمای باسواد هم میپرسیم. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yeah, where can I give money? What's this? Thank you very much. اینا برادران عزیز حالا نگفته علاقه ما دیدیم که کش اگه میتونیم پول گیریم. انا دیدم. نه برادران عزیز بسم الله الرحمن الرحیم. انا اینجا برای پول میتیه یا که پول میگیره؟ این پول نمیتیه. این فقط پول میپرسه پیرود نکنه. این پول میتیه. جایی که نگاه که جای پولتی داره. بسم الله الرحمن الرحیم. انا با ما اینجا چیکار میفهمیم که چند قای روسی چند قای چی میشه. انا این رقم رو ما سرفران میرم یک دو سه ها. خودی به من کارت میزنم. بیو تو کدوم شکار میزنی من کارت میزنم. این چی میگه ای؟ چی میگه باید ما پول سنیمت کنیم. کنی روسی راشا خواهی بیا انگلیش ترکیش نیست. این انگلیسیه. آخه روسی نیسته؟ جا میگه انتخاب که کدام زبان برای شما در کار میشه. خواهی ما گرفتیم انگلیسی. کانتینیود. چی میگه ای؟ انگلیسیه که او انگلیسیه خیلی خواهی تاکلش بخدا بسم الله الرحمن کش ویزا بالانس نو کش چیکن سیوینگ کردیت دیفولت ایره نفهمیدم. تو زبان عربی را میدونی؟ کمتر خوب بزن رو عربی میفهمی؟ یا فارسی را میدونی؟ نه فارسی هم میدونم که فارسی خوب برای اینکه این زبان فارسی دارم باید داشته باشم. بسم الله الرحمن الرحیم باز بلدوزیمش. Sorry, can you help me ask why? It's Arabic. English. اینا چی میگه؟ اردو عربیت فرنس اندونزیا. Arabic? No. Russian. Yes, Arabic. okay, Arabic. Give us money from this card. Card. Yes. استمرار. Okay. I can. Okay, and? Okay. استمرار. How can we get? سحب نقدي. Money. To give money. دي. How much? For example, 3? yes, 300.
300. 300 no. Yes. 500. 500. Ne buraya yakın? Yes, 500. نعم. Thank you very much. What's your name? Melis Bashir. Assalamu alaikum. Kul naam mat ko. Переводишь чекуриш кади? نه کلی سوق Maşallah. Ina baradaran aziz pula giriştiyim. Ana ایده چند سون زدید؟ 5000. این 5000 چی داری کردن؟ 5000 نداره کم. 5000 سوبر 5000 میشه. از حساب شد. چو؟ 500 بده. 3000 ده نه. خیلی 3000 از دل نمیگم شما. خوبه پاپا. نه اخی. Can you help us, Mister? We have to give money. Card I put. No card. Why? Okay. Arabi. Just a minute. Az 3000 lira بگیریم. To give money. 3. صح. Yes. عادي جاري توفير. Money to give. عادي. Aji. How many? 3. 300 ريال. Yes, 300 riyal. هذا حسابك. Not enough money. كان يكمل العملية. تريد عملية أخرى؟ ما في money. Okay, 100. خود جمیلش کوکا گیری کن. زیاده کن. پول نرسیدی سمیگه برام کن. ما في. Thank you very much. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله. برادران عزیز و همه شما شنوندگانیم که برادران من و برادرانی که در یاد ما بودن انشالله که در هفتم گردش طواف گرد خانه و خاطر من رسیدن که من در حق همه شما دعا کنم و انشالله که نفرانی که حتی من نامش رو نامبر نمیکنم انشالله که ما در حق شما هم دعاگو هستیم. فکر نکنید که ما نام شما رو نگیریم و در حق شما دعا نکردیم. نه، دعای عمومی ما برای شما الحمدلله انشالله رو پروی انمی خانه خدا جای پاک ایستاده انشالله که دعاگو هستیم تا که برادران عزیز خداوند با پاکی شما رو یاد کند و به خانه خود دعوت کند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، ما همه شما را به خاطر خداوند دوست می‌داریم و به همه شما گفتنیم که انشالله که ما دعاگوی آن هستیم که خداوند و پاکی شما را یاد کند و به خانه خود دعوت نماید. نام شما را دعا میکنیم خدا بخشنده مهربان که کل مؤمن و مسلمان را خداوند نصیب همین جا گرداند. برادران عزیز، نفرمی که من نامش را نامبر میکنم بگذار خداوند در قطار اینها شمارم و همین خانه خدا نصیب گرداند. بسم الله الله اکبر. بسم الله الله اکبر. بسم الله الله اکبر. سیاوش سر میکنیم از بلاگرها. سیاوش، پرویز، مرجان، کرامت الله، برای همه تاجیکان. تاجولاک، جاولون، 0 گرم، براده تجیب، باوری داری، خزینه معرفت، اسلام جون، قدمشو، голос мигрант, رادیوی آزاد، علیف از تایلدره، من تاجیکستان، صدای امید، اسم شریفов,
Nekruz John, Farik, Taj Vlog, Sadoy Gharibon, Shaykh Tojik, Rustam John, Ashraf Da, Dobry Tajik, Parviz Nazrevich, Bovari Dori, Rashti Man, Faizi Rashti, Parviz Nazrev, Mirzoyev, Taj Mama, Sabrina, Я Таджичка, Madina, Таджикские кухни, Модари Сумая, Мардиям Марджуна, Золотая слава, бародарҳое ки моро тамошо доранд дар ҳаққи шумо иншоалло дуо мекунем. Ҷамшедҷон, Илҳомҷон, Суҳробҷон, Ҷамбулҷон, Ҷаъфарҷон, Шерзодҷон, Ҳабибҷон, Некрузҷон, Ҷовидон ҷон, Нусратҷон, Додарҷон, Додари Нусратҷон, Муҳаммадҷон, Додари Муҳаммад, Неъматуллоҳ Калонмон, Падари Муҳаммад, Азамшоҳ Умарҷон, Фатҳуллоҳ, Абдуллоҳ, Шарифҷон, Юсуфҷон, Сафарҷон ва Аминҷон, Ёқубҷон, Файзуллоҷон, Дарвозҷон, Зафарҷон, Икромҷон, Дарвоз, Фирдавсҷон, билетфурӯши Екатеринбург, Акай Умед, Акай Саид, Раиси Икром, Ислом ва аҳли оилашон, Акай Сафаралӣ Пишма, Акай Ҳоҷӣ, Садриддин, Масҷид Репина, чорум база, Акай Идрис Қубодиён, Акай Идрис Таксис, Граница, Парикмахерчиё, Худованд ҳаматона ба инҷо бирасона. Парикмахерчӣ Бебел 136, парикмахерчиҳои Декаво, таксиҳои Екатеринбург, Душанбе ва тамоми занҳои Тоҷикистон ва занҳое ки дар ғарибӣ ҳастанд, падарону модарон, хоҳарон, апаву додарон, хоҳарон, фарзандон, муъмину мусулмон, боз ба мардуме ки аз мо дуо талаб доранд ки хонаи Худо насибашон гардонад, дар ҳаққи онҳо ва бародароне ки донишҷӯ ҳастанд, донишҷӯ буданд дар ноҳияи Рашт, Маҳмадсолеҳ, Афзалшод, Наҷибулло, Шаҳидулло, Файздин, Қувватбек, Тоҷиддин, Қурбон, Амрулло, бародарони азиз, Муҳаммадрозӣ, Холмаҳмад, Мавлониддин, Аллайёр, Фазлиддин, Нодир ҷон, Салмоншо, Устодон, Раҳмонов, Исроил Давлатов, Абдуллаев, Бонуси Шодмон, Ворисиддин, Хеша авлоду Ақрабон, Холланд, Фотима, Акай Илҳом, Акай Суҳробҷон, Ҷамбул, Наргиз, Самира, Фирдавс, Муҳаммадҷон, Амир, Максим, Акай Ҷаъфар, Максим, Алёша, Данил, Солим, Сиёвуш, Апай Рӯзигул, Апай Дилафрӯз, Марҳаббо, Файзигул, Дилноза, Некрӯз, Дилангез, Дилнишин, Дилрабо, Шерзод, Ҳабибҷон, Фотима, Ҳусейн, Муҳаммадҷон, Абубакр, Мафтунаҷон, Наҳрӯзбӣ, Абдулмаҷид, Нилуфар, Абдуллоҷон, София. Салому алейкум бародаро. Инҷо як чанд намуд ҷойнамозҳое ҳаста ки чанд нарх доранд. Агар аз назди ҳамун масҷид гирӣ, шахсан мо намира дуташа 15 рубл гирифтем. Дар инҷо як донаш 16 буд ё 18? Дар инҷо як донаш 18 рубл. این مغازین روپاروی مغازین همین گسنیسو های نزدیک گسنیسو ده به هر من میشن جای نماز ها بو هست بعضی چیزایی که در دیگه جا قیمت های در پیش گسنیسا ارزان برای همین قصبه دادنیم بردارو با شما که برای خرید کردن هدایت نشید از همه جا نرخ نو را پرسید بعد نصیب شما اومدن خریداری نماید. بسم الله الرحمن الرحیم. سر لباس نمیگذاریم، سر لباسی زنانه 50 ریال. تمامی نمودی سر لباس زنانه هست. نرخ نواش اینه 30 ریال. вообще то ارزان ده. هستین کالته بو خونه نمیشه بروش اگون چی میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. اینه برادرها رفیقا عزیزان 50 ریال. اینه 100 ریال.
سر فرما لباسا رو تماشا کنید. پختگی هن. چیستا ناتورال نه. اینا بینید. اینا. یوش 70 ریال. انا میشه 70 ریال. 70 ریال. چی ده؟ اینجا یکم چیز برای خودمون نیست برادر. وقتی یکم چیز برای خودمون نیست. هسته اینم یا اینه. کی میپوشیده؟ اشغلان رستینا. نشدی جا. نشدی جا. خواهیم ببینیم با. کدام زن میپوشن؟ کدام زن باید تر میپوشن؟ yok ya mı kadar bir dövüş son takıyor. Doğrusu ne ya? Aynen falan bir takıyor. Ki ya go. Bana ki çocuk işlerine ver lan. Nasıl yine amca? Ya buraya amca sadre. Duruyor. İna sadece var. İna. 65 riyal. Ve haber. Bazı. Şus besta. خیلی در پوزیشن خودم شما بالا پوزیشن خودم ولی با این درجه جون موضوع رو باید دیره همین جمعیاری کمپیوتر تا بعد میپشونید همین جمعیاری بعد میپشونید کار نکنی هم مرا حواسمان کنی یک با فکرم جا قیمت‌تره که یه 25 ریال باشه اگر قیمت اینش چی؟ 100 ریال 40 ریال هم مغازه هم مغازه خیلی ارزان تره اون مغازه که ندونی گسنسه هکو وای ارزان تره اینه برای تاوف چند کرو گشتی ها این تصویه های ناتورال نیه نمیو چندیه؟ کوپرس چانس ما این چند پولای؟ اتندو؟ 20 ريال این با انگلیسی چند میشه؟ 20 ریال اینا صورت های مکه رو بین روی سنگ سیاه اون فقط فرمای زنکی اینجا دیدی؟ بیا بدروی میشه بروی میره خواهی بانوار بگیریم شون چی؟ بانوار ویدیوشون کنیم اینه تمام نمود سر فرما لباسا جو شدی؟ از رد گرفتی؟ سر لباسا رو بینیم کار برای فاسانه برای بازیبان برای وای بابا ایده انا نه جنوب بده چند پول بده؟ 44 نرخش 252 ای نرخ موشی ما دا قیمت ده نرخی هم کیسه بگی ما داده قیمت هزینه ترگوش با قیمت ده یا وای کلیش هم داشته نپیشه ازاد چوکای نه یا خش رو انکو سوزن یا چند ریال باشه 100 ریال 105 ماتریال خش رو آنه خب چند پولای 105 چی میشه این اینجا باید نرخش نیستگی باشه 68 ریال بیا بریم هم یا شکمو را سیر کنیم جورا ای که تو بگه تماشا کنیم هیچ من نیست باز پویون دای وای پویون دای
Çondalı 5 riyal. Ondan al. Ayar kişiler bana bak. Abi şuradan. شامبلاي 15 يا كريمة كلاكو هاي ما تجري معي ها؟ ini mas sostar ay kadme paze Çasmayı. ساعة 5 ساعة أبو 5 ساعة أبو 5 5 ريال 5 ريال 5 ريال Ormay gol. Buraya girse. مسكابة مسكابة Sırmaya مسكابة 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 طرفة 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 مسكابة مسكابة دو اكي بيشريا طرفة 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 5 ريال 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 Şans mı? 15 ريال की दो 15 ريال Şampur mega. Şampur mega. 5 riyol, 5 riyol, 10 riyol. دودانا بنزاري دودانا بنزار زوج 15 كم 15 كم 15 كم؟ لا لا Vazmine sabıka sabıka. Hepsi şu an. چند میگن؟ دوداش 15 Yine svet şu دودانا an. بنزاري De tabii ki 15 riyol metin de ta taksim ekleyin. 15 De ta mı gireti ya ta? تركي تركي نمبر 1 Kim? حبتين ب 15 زوج 15 كيتانا 15 De ta 15. زوج 15 دول 15 صليتين 15 من هم دوتا میگیرم زوج 15 Var var. صليتين 15 زوج 15 حبتين 15 شنطة وتركية ما تيجي زوج 15 صليتين 15 صليتين 15 يعني ما فيش 15 صليتين 15 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال شالlar al şal 5 riyal 5 riyal 5 riyal 5 riyal 20 riyal 20 riyal 20 riyal 20 riyal يا عمي 15 هو اللي ما بلاد
برا برا 15 يوش ناخذ ركز على اشكال هذه خليها اینه اوه ساعت فوز میشه رسولا مو باشه اوه تو بوده اینم خشرو ایرا بگیرش ایرا بگیرش این خشرو های حاج کردی سفید دیگه من همین دستولا دستولا یه را پارت دادم نه بگیر بگیر خمسه خشروه اذا بندت خشروه کالتای مایده کرد مایده اوه سیک شش هفته دستولای نمیرم بگیم میشه ولادی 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 لاگی گجل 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 یه دیفکت نیست این ساعت بزنه بگیرش ما داو گاسیسم یه پیشونش لاگی لاگی گجل گجل لاگی لاگی سافولو ریال گجل گجل ولادی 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 جامعه تو کشمتی صبح میشه نمیشه نه اون چیزی بارم خواهد دیفکت داره گجل گجل لاگی لاگی گجل گجل لاگی لاگی نمیم خشوه دستگی نمیم خشوه نه ولادی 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 يا ميا سفيد سفيد كنا شيء رايش شبلي نويت سفید هم بین ها؟ اون میکنی انا امرا بگی امرا سکالاتایش خواه این های کتوی خشرو 30 چند پولای؟ 30 ريال خشرو چند میشه؟ 30 ریال 30 ريال ايوه هذه 3 هم ماغازين خشرو 30 ریال 25 ریالی بود؟ هيا 5 ريال 5 ريال 2 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا 5 ريال 5 هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا بارا جانا 5 ريال بارا جانا 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال اگر بگیری سفید نمیدونی هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال بارا جانا 5 ريال بارا جانا 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال ريال 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال بارا جانا 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال بارا جانا 5 ريال هيا بارا 20 ها یه سبکه خشرو ها دورم کویا تا هذا كوي خبرتایی خشرو هو دموي كي يا سلام عليك یا سلام علیکم شوشای شوش همون همه اگر ده سلام علیک باشه کم تا شوش ایو میتیش سفید داریم Di Galapa
nomor 38. 38. Nomor 38. Berapa? 100. کی رفتین سرم سفید شد نه افتاب پنک زد سرم تسبیح گرفته همین تو؟ هم تو تسبیح گرفته هم؟ یا فکر تسبیح هست تنكر 4 ريال 4 ريال 10 ريال 10 ريال 10 ريال 10 ريال 10 سم میگم 10 سم الاثنين مش ب5 ريال يما 10 سم 10 خفيفه يما صبر كم هر دفعه خوره خوب بیاد دوینی که 10 ريال 10 ريال 5 ريال دن 5 ريال yok ne 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 yolda 4 yol 4 ريال حقي على 4 ريال الحقي 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 yoldayacağım 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 ريال yar yol yar yol 1 ريال باری با بینی ما در رنگوش салом алейкум бародарони азиз нами як стоянка меган автостоянка меган ки автобус ҷойҳои автобусое ки бепул ҳамаш номои гасинсо дар пушна истагӣ анаи пушта нигоҳ мекунем инаҳа пушти соат ай ҳами кадом ки ҳаҷумат наёфт пушти ҳами соат биёя ин ҳами стоянка нишон метавом ози мо ҳам рӯзша нишон метавем ҳам шавша ки шумо биёед ана омадем ин автобусое ҳастае ки ай кадом гасинсае бошид ҳамун гасинса номуш дар танаш наистагиаст на ё дар пушташ надиде ё дар пушташ наистагиаст ана специальный автобус ҳастае ки барои шумо ина барои ҳамун гасинсои шумо ина эло албатумай и албатумай и албатум о инаиш алиан оя ой на миллениум ина михе ина чикар ка мон астага бо ина ҷан астага ё метро бе пул бе чмера پول من نمیتونی اینجا محکم کرده اگر جوی پول این هکا میگه در جای باشم خطی زنم باشم زبسم که در یوتیوب پارتون سلام علیکم برادران عزیز چخیلی که در اینجا میبینید men's prayer room یعنی مسجد مردانه میدرویم بسم الله الرحمن الرحیم این مسجد در گستنسای ما است بهت مسجد کلان و مسجد خشروای بسم الله الرحمن الرحیم اینجا نویسندگی است این مسجد این مسجد میتونه ببینید که نه مسجد ما در کجا است در گسینسا مسجد کلان کردگی هم بهت کلان که پروسا تا کلان نیست مسجد بهت مسجد کلان مسجد خشروای بسم الله الرحمن الرحیم ما همینجا نماز میخونیم نمازمون رو در همینجا میخونیم نه مسجد به حال مسجد کلانه برداره که قرآن میخونم انا اینجا جای قرآن خونه هست چرخ داره بونا مستقل اینم قرآن شما میخونم چرخش ایسوس میجنبونم هم جای کتابونشون اینم خیلی
Мачид беҳад мачид калонаш 3 дар дора. 1 2 3 дар дора. Кадом дарш ки мефорад метони будрои ҳамон хонӣ. Даже 1 2 3 ҳатто 4 дар дора. ҳатто 4 дар дора. Де бародаро. 4 дар дора. ҳозир бо беруни ҳамин мачида нишон медиҳам ки боз чӣ дора. ҳамин рӯшанаки мачи дора. اینجا جوی هپچکمونی دارم اینجا چقدر سلام علیکم برادران عزیز آوین خالتا باز میدرویم مگزین پرودکتویش هم میبینیم که چی دارم بازرد چی دارم چی میگیری دیگه پرودکتوی مگزین ها ای چی هی؟ ای چی هی نینی؟ قویس قویس چه تا کواس؟ کواس؟ تربزه؟ درنش سرخه؟ ای حجره پپسی داره این اما پپسی چی داره که از رد گاب زن میرینده میشه نه من نمیخوام خونه اون میخواه وقتی یه خواهی من نمیخوام میرینده نمیخواه پپسی چی؟ پپسی میگیری؟ پپسی خویه ما یکون چی دیگه من میگیرم ای بریم میگیرم چوار بیرم آخه اونجا گرم بخونه کن بعد اینه بریم ده اینه ما جینتونی میزنیم پپسیه آخه پپسیه ده تو گرمه اینه اوی 5 لیتره اوی زمزمه یکی اوکی اوی обычный اینه پاکت سلافا اینه استکان одноразовый اینه майдача салфетка да اونجا هست امید یا نه کسی صدا منم خیلی упаковка метад ку بگی خیلی نمیره بگی یچه بکنم ما نمیره بکنم بکن یچه جوش دموناش چیه میگیره؟ салфеткой که خونه دا میارم میتونه گست نیسته کن خونه میارم میتونه میتونه میگم اسم او رجد کن نه مگزینی پرودکتوریشه برادران عزیز ایشا این ما یه پپسی گرفتیم خواست برای چی؟ حجت؟ اینا بلو دار نیست؟ این صافت کن توالید ما گره میگود اما چیزا بخاری باید میداشت چی میتیسی داشت ما گرم پول تا وزرت کن همون کلیدور دا دوی موندگی هنکو همون کلیدور میگیریش و تمام اینا برادران نخد تیار شد یو چی هم مروجنی اینا مروجنی هم دورا رفتی مروجنی خری بما میتیم شاسم شما چوه اکاد شما نمیفهمید تو جوکی را امیره ایسوب کنه نگه اینه خیلی تصویه هسته در همه مغازه اینه یه فروخته میشه با اکا این فروخته میشه اینه آره بزاپاس نه خلاص این چند پوله؟ نفش چند اسمه ایره؟ 50 ریال 15 ریال خیلی میم همجا میکشیم میریم این بود مگزین پرودکتویش برادران عزیز پرودکتوی مگزینش این خیلی خزای استینی هم داره پرودکتوی هم داره اوی زمرا هم داره یه فریم اخر هم داره
این همش در نزدیکی همین چی موه گسنسه هر یک گسنسه با چه دوره برادران عزیز در آخر گفتنی هم که با همه شما در حقیقت دولت مسلمانی میبینید در اینجا هر یک گسنسه است ترگوی سنتر است یکی همه جای هایی که общественный میگم فایده با مردم است فایده با خود هم دولت است اونجا و چی دارد اینجا هم همه خیلی ما این مومنت استفاده برده انشاءالله میریم نمازکم رو میخواهیم بسم الله الرحمن الرحیم مالک خدا همتون نگهبان باشن نه کرونا پر چاست ما کافلا که کرو اور یار اون به جا ریال ده لسه یا برادر هم جدا نه سکی کرون دایو تو مایدا یا Сейчас мы даешь мусоря. Говорим тут. Айди мегира. Что ж на придя? На хому куда дамирам придя. Баба. Де чампли бда? Азади чансма? Далат 3 реал, 3 реал. Усриял. Что такое реал? Усриял еще? Усриял еще? Ама ами я на археба фитрам. Чан реал? Ака чан реал? Да? Усриял. Усриял? سه ریال ده یا تایی بخمه آنها بگیریم؟ پلاسما سایی ما سنگ گرفتیم یا مدینه در ریال امیو؟ باید دونایی بخمه آنها یه حالی بگیریم اگر بگیریم 5 دونان بگیریم تسبیح مروری نمیگیریم؟ تسبیح تلوش مسائل ایرادات تلوش ایرادات تلوش این چند خواهد bu bir sürü şabi şuraya ne alırsın ya kam şurada مرحبا مرحبا اي شحرني بو اي كاي لانغانا اي لانغانا سيني Stone? Stone? Stone. Is it stone too? This one. Long. Sang budaydı. Sangi toza. How much is it? It's 20 real. Huh? 20. 20. Ana var mı kuşlu ha? Maşallah. İçerisi mi? 6 real. 60? 6. 6 real?
6 riyal. 6 riyal? Oh. 5 and 1, yes? Sure. هیچ خطا سوینتده خشروهانه که به هب بازه بازه با این انجا با فکرم او اینا دیدی پاری مخ نیسته یلا با کشیده میشه مثل که در بود نه بینم نگیرزه Yine koyun ama. Yine 85 riyal. 85 riyal. 85 riyal. Cena? یا تو بس فتوی نه خیلی داری؟ ها؟ خیلی داری؟ این بلایی بس forma baksana hangisi? 50 riyal. Bu uzun hepsi uzun. Hepsi uzun. Uzun şey. Arap. Ha, izor nadora? Nerede benim de خیلی ها؟ انا اینه خشرا برای سودو بشین در سودو بشینه 160 ریال ده uşan faslı mı? Ayrıca kapatamış. Kime kadar? Ayakta mı girmez? Ya abi. Ya toka. Aynen. Ne yarzı? Ya topu konuda. Ne yarzı برای سودو زور هم خشروان غازبه یا سلیمانی سودو نشینه مثلا 60 ریال هم باشه که تا جمعه توزه خشروان Hemen hiç yapma. چند یل باشه؟ 5 رiyal 75 riyal ama bolo بریم پایان چوکا آدم اینه یا هستن 50 riyal یکیه 50 riyal içi 25 riyal Bien barı evet onlar çok. Большой size yes big size Big size. give me big size extra حالا من yakın Barı khona. او وای که ایدین سنی همو در قچه خشکم بگیریم Kida? O. زن کم ایده کم ده اوکی زن کم ایده کم های اروس ها Alo ne o? آه Yani Ersoy acıydı ne? Ay şu diyor. Thank you. I have many yes I have do you see this money this is money Russia Russia money Rusya. yes İplikçi. Uzbek money Israel I have a lot of Saçma money bu. oh saçma Ne yapalım mı diye? Kaç riyal? yes Kaç riyal? Riyal how much? I don't know do you need No. I don't know this is Russia yo Russia How much riyal? 10 riyal pocket please that's okay just give 5 20 why Last price. 5 Discount price. okay şurada ya ben tezgaha giriyorum ya tezgah şam giriyorum hiç Bırak ha.
This is also, yeah? 4 tickets. Ah, 40. This zurne ki. کدام؟ Şu an. مایده من. Şu an. Kalon bu. Kalona. 2 tane. Vay çam bu. 2x mi? Which size? 4XL. Oh, selam aleyküm. Üstüne kalın bana gir ki. Eyvallah biz valla. 130. Valla. Nasıl? Aferin. 110 ديس دوت. تختلف إيه hiç şaka. İspanya yolda. Ama arkanda yarım var diye. Ja, men jag sa panjoriol, ja. Još akcija panjoriol sve. Još akcija bis panjoriol, chillriol. Vidi? Ne bis panjoriol. Aynen. Kofte söz bir o. Hadi tarit nekne azra. Bu da altına mı gir? Çampul dayı. Bir çampul dayı. این سیریال. Kaşmir. Tanki نداری؟ Tanki نداری؟ آره تمام. Çampul. سیریال بیست Romulo Sirio. O lan profesör. چی میگن؟ 4 پوند. ایرا بینی 4 تا گرفتگی اینجوری بود. همه قایم مایداش میکنن چی؟ بعد یه سمتی چی میدن؟ همه یک نخیرش چی خیلی که مایداش. اما بردن ها. تو با کی نمیگیری؟ ما با کامپیل. بگی اوخی. بزبالا؟ مایداش هم بگی اوخی. خود باید یک تا XL داره و XL bu mayda. DXL bana da. 2XL. Ne? Bu küçük. Sakbaça. Sakbaça. Küçük sakbaça. Küçük sakbaça. Gel ana. Ana neşe. Zor. Ah küçük. Şu. Open. Küçük yak tamam onda gel yak odam diye. Küçük. Oh, for me, good. Küçük, peçon. Ne var öyle? Saçam. Küçük. Sakbaça. Küçük ya. اختارم دانش как раз هم دو چیز در کار بود گرفتیم یک چی دیگه فرمه البته یکم دیگه الله اکبر آه من مایده کرد برای هم دختر کنم مزبط دیدم kaç tane? Big, this big. Kaç tane alacağım? 2XL kaç tane? Tamam şey geldi. Bir tane
kaç tane? Bir tane, üç tane. Explain. چند دونه بگیرم Yo, Aka. I'm Arabcha. This is my. And this is my. I pay money. Oh. I give you 50 riyals, yes? Yes. For me it's okay, yeah? Tamam. Wait. Huh? مالدار بیست بیست. Fine, bro. Rachi mi rachi? نه من اگه کو چند دونه دیگه دنیا چرا مرا گفت که صبر کو برا برای تو رو واردستن نه برای تو را کفتستن کشتنا انا سات فریزن çok خوبه اونا پوشیش استغفر الله این باید در یوتیوب رکورد نشوه my friend selfie with me selfie with me do you have YouTube No. YouTube oh yes why no open YouTube oh no here just I show you with some boy now still right here some boy give me eyes right 25 our channel at first some way to this is me from Russia this is ours do you see Haji it's I اینجا تو بگو good okay it's ours you can see yourself there okay رفتن گرفتی هیگی okay اگه بگیرم هم آدم اگه küçük 25 okay Uggal abde. Safet. Çağır yol. Küçük çağır yol. Bu? Ha. Sadri yol. But you already buy your toys, right? Raftin. Don't climb. Ne normal ya iyi şey Aktaş'taki Arzona. Arzona. Dışı. Nazar ne gün sensin? Ay bu var bir saat sonra. Yoşa nişan tamam var mı یه نمیشه یک زنگ تلفنی یا زنگ تلفنی یا Ne mahşuki yoftum ha. Hiç şey pasın gibi. Ço. Küçük na. 10. Salam aleykum. Tamam. İspanyol let's go. Borç mu bu? Bok telefonu gel. Böyle taksi ama vereceğim zaten. Bir xurmoçun. Ya talpayla meşava. Bir de makul neyiz? Yine magazin durayım. Selamun aleyküm.
دیگه ها بودرو چند پول داری؟ چند پول داری؟ 50 ریال ایش چند سان؟ چند سان؟ خودی 10 ریال 10 ریال آخی را چیکارش نکی شراب و شراب حاولوش بکنی باشونه روی سلسل ندرو چی داره سلسل؟ خواهی کن نه دوخی ماست نه تو سلام علیکم Sweet. Not sweet. Not sweet? Yeah. Aqua. Aqua. More. Water. Water. Do you have? Water. Fish. Az bekuvine. Yes, look like this. Thank you. It's normal. বাড়িতে হয়ে গেছে হ্যাঁ বাড়ি হয়ে গেছে বলে কিনে মারছে তোলা Çok iyi. Yine ha. Ne çok iyi. Ya sadda riyo. Ne barı mı meşe barı ikma sağlı dayım. Yine iyi. Yine iyi. Ne devam basıyor yine. Sağlı dayım. Aşağı hazır kiliz ama boyat. O ana ira ya bak. Yine nigah ke ya sad çil smay. Hamera ma haftadi girftem ku hazra. Yine ya haftadi girftem. Ya sad çil smay. O. Dedi çıkıyor. Azra bir çampul da. Aka çampul. O 60. 60 riyal. 60 riyal. Şurada eko. Materyali çıkar bakayım hep pazar galiba. Neden bari yok? Yok. Шапка дала неудобная, а? Удобная. Daraja ra naraste. Mola yerine gel. Hadi ne ma Xurshid yasad chil diyorlar. Yasad dahi. Chil yasad dahi. Abdullah. Afrosi Abdullah. Şraka. Oldu halda var. Yaş tabağı. Başka. Vermeyel. İyi. Ya ben çık şu. Neyse tas yolu. Bir de onun kabuta. Ne yazıyor? Kalın kabuta. Çok vardı. Mada? Mada. Ne цветом ништяк, а?
Який і цвет не беручи гаст, варавник яку, варавник до. Варавник до, да? Ана варавник до, не. Варавник до хуба. Merhaba arkadaş. Gel baksana. Oraya. Uzun oraya. Şarf yani. Şarf ha? Bu şarf benim şarf. Bu şarf. Şarf. Bu tane. Oraya. Ya onu diyorlar. Hiç arıyorlar. Bu 30. Pakistan. Takım. 30 riyol. 30 riyol. Ben tulum olmuyor. Ha sen. 30 şarf mı? Her şarf. Oraya. Çok söyleyeyim. Müslüman olacak falan olayım. Çok خبودیونو بیا سعودو را تو یاد گیرم ای پیشون بگذاری سعودو میتونی نه دشنامه نه خورت نمیشه بعد اخیمون سر زبان شما نمیدونی آخی معلومه امی ادام اخی کنم دا پیپات معلومه یه هیچ مردم پیپانی کنم بهترین جای ناموز نه؟ کوپر شامپر ده سیلیو کو چند سمه نه پول 60 ریال انکه چند ریال نه روی وقتی نماز چی بالا چند ریال من ریال چی گفتی اونا بین همه مخشم کسه ساعت این چنده بیا دیم اتاج برای دیم اتاج برای نه چی پولای نه چی پولای را دست شما یو خوب خدا میده چند هزاره یا میلیون ها یا میلیون ها هفتن دیم اتاج gel dokuyayım onda gel. Ha? كم جديد بس كم مقطع لا اشياء من قبل رمضان نخلص اشياء Hadi su gidelim. Ama maça da gitsen de aklı. Xeyli ta. Direkt bu tekte dokuna giriyor. Ya maça maska da yıkı. Dut xeyli giriştin. Ya tabağa arkadaşlar bakasın tamam. How many is it? 155 Yaksa panjo da. two buy one get one buy one get one Şey bay bandi tuan üstüne şava. 100? 55. Two. Give to. Buy to get one. Çıkmış ha. Du takhari at hame giri.
Just a minute. Just a minute. Listen me. Come here. And زدت كم تقريبا؟ أرخص شيء عندك كم سعره؟ أرخص شيء 8 زي normal میده 155 سم. Buy one, get one free. یا 300 دیگه. آه. 300 ریال داد؟ نه 150 ریال داده تا. All of these. All of these. All of these. 1 year. 6 this box. After the action. This discount. خلينا Expensive. سعر مثلا هذه تسعرها هذه تسعرها هذه تسعرها لا يقول الزبون خلبت هنا يقول له بعدين مقارنه بالاسعار ويجي يقول له محمد بعرف انا في بانك change money بدو لورا ما يدك بانك خصوصا عم يدبر اونو از نه نمیشم اینجا کار میکنم اون کارگاه چند تا میتونم اینا بخور خليني جانا أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح
Salom barodaran aziz. Salomat bошед. Иншаллоҳ ки ҳозир мо аз ҳаминҷо сар карда оби замзам омадем. Як бародар мо хоҳиш кард як ҷойнамоза дар оби замзам тар кун. Як бародар дигар хоҳиш кард як баклашка оби замзам натурални барои модарам. Як бародар дигар натурални айчои замзам барои бачам. Рости гап бародаре ки барои бачам мегӯм вай нагуфтасту ман аз пеш худам мебармаш ки бачаш бемор аст. иншаллоҳ ки боварӣ дорум ба амри худо шифо меомад иншаллоҳ. марҳамат калом саломат бош. бародари азиз барои мо ҳозир аз ин тараф медароем иншаллоҳ. از این طرف میدم از اون طرف میدم از اون طرف که برمدیم انشالله که باید چی نشم آبی زمزم نشم برای آبی زمزم رفتم چقدر وقت مانو باید بود نشم خدا روزشه اگر سپید کنیم دایره کنیم میریم دایره هم نکنیم میریم انشالله. این حج عمره است. ما همچون توریست اومدگیم از همین خاطر و دیگه جا تماشا رفتیم و هر جایی که ما تماشا رفتیم و از طرف فیرما اتوبوس زکات میکنن به پول بسیار جوش به پول از طرف فیرما زکات میکنن ما با هر جا میریم. ما از همین استفاده بوده با حج میکنیم. همین خاطر بعضی آدم‌ها نمیفهمن از سبب نفهمیدن گپ‌های قبیح بسیار می‌نویسن. اگر بفهمن که ما همچون توریست اومدیم و این شهر مکه مدینه توریست اومدیم اما با پلیسی حج کرده استیم. نه تنها با برای خودمون تنها خودمون یکم باری که ما اومدیم برای خودمون حج کردیم دویم سوم باره حج ما و دیگر رو بخشیده شد. یکی برای پدرش دیگری برای مادرش یکی برای برادرش دیگری برای خویش تبارش همین خیلی حج کردم. انایی مردمی که ما رو نمیفهمند اگر گوی مردم به فرهنگ است خطا نمیکنیم برای اینه که مردم با فرهنگ این خیلی گپ قبیح نمینویسن. ماشاءالله میگه خداوند نصیبتون کنه خداوند ما رو نصیب کنه گپای زیادتی بسیار نمیزنن. اما از وقتی که میدونی کمیتر میگی خونم همش نیستگه حج رفتیم حج چی گپایی نمینویسن از تو به عقلی شما آدم به عقلی گپ نمینویسن. شخصا ما نیت ما حج بود حج عمره راه بلد ما را توریستیسکی ویزا گرفت هم تماشا کنین هم حج کنین. وقتی که میین شما 4 روز 5 روز 6 روز هر روز حج میکنین شما بین این نماز و اون نماز وقت دارین که باز به یکون جای دیگه سیر و گشت کنین. به همین خاطر راه حالت ما رحمت کنه گذشتگان شا ایوامت استفاده برده افطوبزای بی پول برگانتور افطوبزای بی پول زکست میکنن. ما میریم هر که جا میریم میریم تماشا میکنیم. در برابر یک قدر تماشا کردن خیلی ما چی چیزی است که نوار برداری کنیم که تو که شما هم بینید و فکرم هیچ باکی نداره. هر برای آدم بیعقل این بمب است بمب. گویا که در خونه‌شان بمب پاشتن. گویا که همون 24 ساعت و یا در بالای جای نمازن. گویا که 100 بار اومدگیان حج دیدن. یا خیلیش توبه کم خدا حج نامش شنیده در تلویزیون دیده استش تمام. خیر خدا نصیب کنه. ما فقط دعا میشیم
ما در هر یک ویدیو نوارهامون کوشش میکنیم که در حق یک کمبغل یک بیچاره دعا کنیم. اینجا جای دعا است، خانه خدا که اومده دعا میکنیم که دعا مستجاب شود به یک بیچاره که معیوب است، کمبغل است، قرضدار است، در زندان است. خواهش میکنن که دعا کنیم. از همین سبب ما دعا میکنیم چی گپ نشده است. شکرانه خدا نمازکمون خوندستیم، حجمون کردستیم، چی نمیرسه با چکو کنیم. با همین خاطر برادران عزیز بسم الله الرحمن الرحیم. های اکا با اودا می نمیفندگی چی بگوی چی نگوی از سلامون نمیفهمم. از همین سبب ما با کسی چیزی گفتنی نیستیم، تنها گفتنی هم که خداوند بخشنده مهربان این برادران ما رو این نوارهای ما رو گوش میکنن، تماشا میکنن و این منزل مقدس و خانه خود دعوتشون بگردان و خانه خود رو نصیبشون بگردان. آمین. برادران عزیز، دوستان، خواهران، پدر مادران، این اطراف مکه است، گرد مکه است. اگر ندیده باشین پس با دقت تماشا کنید. انشاءالله که میبینید من با پرگی کوشش میکنم که با شما هم اطرافش رو و هم درونش رو با شما نشان کنم. برادران عزیز تماشا کنید اطرافی مسجد الحرام. اگر ندیده باشین تماشا کنید. این اسم کوچه یا بارشای معلوم اینجا همه اینجاش پشنی یک خیلی اصد پروبلم نگه کدوم ترشه کدومشون ترشه اطراف شما بینید. شما وقتی نماز شده است گروشاز یک برادر آبی زمزم خواهش کردگیه برای مادرش. ما میتونیم هر گوشه و کنار همین مسجد الحرام زمزم گیریم. اما برادر برای مادرش رو میگیرد. ما نیت کردیم که انشالله براییم از چوی زمزم انشالله که آب میگیریم میاریم برای مادر این برادر. اگر برای خود این برادر میگفت حتی من هم بشکایی که هر روز ما آب میخوریم آب زمزم است از همونجا میدادم شم. برای مادرم گفته است. پس به نهایت خوب میشم. انا برادرها طرف هم تماشا کنید، پایینش هم تماشا کنید. ویدیویی که با شما محفوظ است، جایی که شما میخواهید که قدم بگذارید مرحمت تماشا کنید. ما با وعده کامل گفتم میتوانم که هر کدام شما آرزو دارید که در این زمین مقدس یک بار سر خود رو بکشید. سوری زمزم آب زمزم را در جا میتونید رفته آب زمزم بشین. اینکه برای ما چاه در کنه، چاه زمزم در کنه. باز ما میریم انشاءالله میکویم چاه زمزم هم بیایم. برای ما چاه زمزم در کنه است. آب زمزم در هر کجا هست. اینکه برای برادرها ما چاه زمزم میکنیم انشالله
بهترین شان. My friend. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zamzam cho. Zamzam show? Yes. Zamzam. No, I see Zamzam. I'm not sleeping. Cho. Who? Yes. Yes. Babu Salam Ulum? Yes. Hi. Not here. Not here. برادر خواهیم میگن که این طرف راه نیست، این طرف راه نیست. من میدانم که اصحاب این طرف راه هستن. همین خودشون وقت نفر میکنن یا کار میکنن حتی خودشون نمیدونن که در جو چی هستن. ما در همین 10 روزه که در همین جای استودم حالا 8 روزش گذشت انشاءالله که از بعضی از اینها را خوبتر نستر میدونم. برادرون میگذاریم با دویم سیم چورم پاچ ماشونا از این طرف هست، از اون طرف با هم که جای برآمدن هسته میبریم انشاءالله. آب زمزم هم میکنیم میبریم. بیش از بلندترین آشومه آواز ما برای دیدن خودمون و برای دیدن شما یک بار میداریم که از اینجا داریم با او قرار راه باشد یا اینکه اگر راه باشد بهتر خوب، اگر نه بگشته امراض نمیبینیم. ماشاءالله برای که برای ما اون طرف لازمه، این طرف لازم نیست. ما باید از اون طرف گوشه و کنار مسجد برویم. The first floor mataf. The first floor mataf. یکم اتاج میگن همیست کاروچ. استرکش همیست نه. انا انشالله که با نفرانی پیدا شدن که برادر از شما یا احترام و یا خواهش داریم که در حق ما دعا کنیم. انشالله خدا راضی شود. ما که دفتر هستیم با همون نزد خانه خدا و نزد سنگ سیاه رو پاره سنگ سیاه خدا خواهد دعا میکنیم در حقشون انشالله. آبی زمزم هم البته آبی زمزم انشالله میریم آبی زمزم هم میگیریم. آبی زمزم هم در کره دیدیم برادرها. البته من خیلی یاد گرفتم گشتنی همین در راستی گپ من قدیم امره داشتم بسیارتر امرم که خودش کلانتر بود. من کسی رو گوش میکردم نباشه تماما خونه نمیدرم آدم. شبی در روز همین خیلی میگشتم. شبی در روز خیلی میگشتم در همین در روز نماز مخونده و من بردارم نمیخیل انشاءالله که نما نزدیکی مکه هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بخواه با نزدیکیش میریم با مردم دعا میکنیم دیگه. باز ما در آبی زمزم لازم است. چای زمزم از انشاءالله میریم یک پای میریم. سلامت باشیم. انا برادران عزیز قدمی ندیده اینجا را صفا و مرمر میگم. از این طرف صفا از این طرف مرمر. قدمی که ندیده باشم مرحمت تماشا کنم. طرف شیرین برآمده است. وقتی بیگاه میشود بیگاه میشد هوا گرم هم باشد که کمتر سالتون ترک میشن. واسه ما انشالله اینجا میبریم خدا خواهد آبی زمزم هم اینجا میابیم انشالله نصیب. انا برادران عزیز این طرفش انا از طرفی پشتر برادر من خیلی کار میکنم. انا با دقت تماشا کنید انشالله باوری دارم که خداوند شما را نصیب میگردونه
و این خونه خود جو خیلی خدا هوای خوب داره، لیکن بسیار از آدمایی که یکم بار میبیاید و یک چی میشوند. مقصد بعضی آدمایی که در جای خنکی گشتن در گرمی میبیاین اول بینیشون خون میبیاین. آنها نفرانی که در گرمی گشتن میان در اینجا حرکت پگودشون برابر میشه و به نفرانی که در خنکی گشتن آنها بسیار پرابلم میشه و بعضی آدم‌ها در الرژی هم بسیارتر میبرویند و بعضی از آدم‌ها شکمدر بسیارتر میشوند، به حد شکمدر بسیار میشوند، برای که اینجا هوا خیلی گرم است، سرد نیست، گرم است، خیلی گرم است. از این صبح به نهایت های میشوند، شکمدر بسیارتر میشن. برادرها مردم ها بینید چکن شسته هست. باز ما میریم زاد خواهی که حبیبی خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم با دنیا آمده است. میبینیم خدا خواه و آب زمزم هم شدگی است. برادر بخمشکور چیزی است، بخمشکور پرکردستم. مردم از اینجا آب زمزم می‌چشن. آب زمزم هر دمی اطراف مشتی الحرمه چی آبی که باشد آب زمزم است. لیکن باز بعضی آدم دلش به چاه زمزم میکشند و همین خاطر ما هم همون طرف رفته هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ما هم همون طرف چاه زمزم رفته هستیم که از چاه زمزم میگیریم. نگن که ای قدر پرواب بکرد دیواردیم. از چاه انشاءالله از چاه میگیریم، از چاه زمزم آب میگیریم میریم. همین میخواستم یک بار خونه از حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در آن جایی که به دنیا آمده است همونجا درم نشد. دوی محکم است. نمیدونم از چی سبب باشد محکم. مردم ها بینید از زمین چقدر شدن. مردم زنه کشتن. اینطور نگاه دارم. زمزمش در پیش خواه رفتن. در اینجا بسیار بخمشکور رو میبینیم که تو از زمزم و میداریم از میبینیم مردم زمزم گرفته ایستادن. ما هم زمزم میگیریم. ترکی برادرها شرپای دمای ها چشیدم. بسم الله الرحمن الرحیم. آدمو میان اینجا بخمشکر شروع میکنم میبرن میفروشن. بخمشکر خالی خطی. یکی ما را برادرها خواهش کردن که 05 بیا از سبب اون اصلی باشه. 05 نیبود 05 را پر میکنیم بریم در 5 میزنیم یا که دست کم میزنیم میبریم. یا 05 نیستم ما آوردگی نمیدونم 0 چندم. بعضی برادرهایی که خواهش کردن بعضی برادرها ما خودمان خواستیم انشالله که میبریم شما بخواه. نه برادرم چی بخواه کواره برادرها بعد از دیدن چاه زمزم باز میگردیم به درون مسجد الحرم
پیش تنگ سیاه رو نصیب کرده باشم. از میریم مسجد میبینیم انشالله. خدا راضی شود. شما تنها این نوا را پدیدید کنید تا که برادران شما، دوستان شما، رفیقان شما ببینن از این جای مختلف. انا برادران انشالله خدا راضی باشه. اینجا میریم اونجا راهی در آمدن انشالله میداریم برای همه شما انشالله که دعاگو هستیم خدا خواهد و باز دوام نوار رو پرتر میکنیم، باز نوار برداری میکنیم تا که برادران مومین و مسلمان برادران ما از چنین جایهای مقدس، چنین جایهای زیبا با خبر شوند. از آب زمزم من از چخیلی که دیده ایستاده اید آب زمزم خورده ایستادم در اینجا. مردم برای یک قطره آب زمزم از کینگ جو و میخواهند که و آرزو میکنند که در مسجد الحرم اومده آب زمزم بنوشند. انا برادران عزیز و همین خاطر ما نوار برداری میکنیم که خداوند امروز همین امکانیت ما را داده است که ما از چاه زمزم آب می نوشیم و از مسجد الحرم آب زمزم می نوشیم و آرزو میکنیم و دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان شما برادران ما را نصیب گرداند. گرچه ما را خداوند نصیب گردانده است، ما دعاگوی آن هستیم که خداوند باز شما را نصیب گرداند و گذشتگان شما را طریق رحمت شایسته جنت کنه و آینده شما را نصیب اینجا گرداند. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند بخشنده مهربان نصیب اینجا گرداند. همه این برادرانی که ما را میبینند میشنوند ما را دوست میدارند و خاطر الله خداوند نصیبشون گرداند. انشاءالله ما هم دعاگو هستیم که خداوند شما را نصیب گرداند. بسم الله راست گپ اینجا خیلی و خیلی کلان است و هر که میخواهد که با جای خود رفته رستن. من هم باشم. سلام علیکم. من هم باشم میخوام که نه بر وقتا در گرد سنگ سیاه برسم و در شما دعا کنم. برادران عزیز زنده باشین، صحت سلامت باشین. این نوار با پورگی نوار برداری شده است. خبر شوم از بهترین جا بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز از روی اخل فراسه البته هر جایی که ما در آمدیم کوشش میکنیم که کپشیمون رو دست میگیریم. برادران عزیز من در کجا بودم نمیدونم. How I can get to Al-Haram? پرسیدم عیب نیست بپرسی خیلی خوب میشود با شرطی که با زبان رو دانیم. اگر نه کورکورانه رفتن میگیری. بسم الله الرحمن الرحیم. من کوشش زیاد کرده هستم که بدر ندارم اما با فکرم که من وقتی بیرون میدونم هیچ گپ نه. کپچکایی که در دست من انشاءالله که میگیرم سونکه در میمونم و حضور دایده میرم میدرم. نمیخواه برادرها نبینیم.
خوشگل کار میکنن. این پلیسوس دیده؟ پلیسوس اینش این خیلی روچنه پلیسوس. اونا برادرم ما با فکرم راه یافتیم. شو که میرم میدونیم شو بخوام الحرام از بردارجان ما دستم کم تفت کنم بعد با بردار نزدیک و بلو را بینیم در کامرا نشون داده است محکم است میگه یکم روشنا و شتا پر شدگی جوی گشتن است در عمره قاودان بسیار شدگی. ما امروز با فکرم نتوانستم که نزد مکه درایم از حساب پر شدنش برای چیش پر شده باشه حاضر وقتی نماز میشن انشالله. از همون سبب من نتوانستم که نزد مکه روم، لیکن انشالله من کوشش میکنم که با نزدیکیش روم. که بگذره میریم. آره که من وعده دادم با نفرونه که ما خواهش کردن که دعا کن و همون خاطر انشالله که ما میرویم میبینیم مکه را نصیب باشه بعد دعا میکنیم دخواه بعد میریم انشالله. به نهایت آدم زیاد شدیم. از کجا باشد خدا آدم به نهایت آدم زیاد هم وقتی که بچهش میخورد میبینی بعد باورت میده که در حقیقت خدا آدم را خدا آدم از کجا آمد. به نهایت آدم بسیار است. انشالله که با بعد نماز خفتن ما حرکت میکنیم کوشش میکنیم که با دارم رسیم در پیش مکه. بسم الله الرحمن الرحیم. حرکت بسوی خانه خدا انشالله ما کوشش میکنیم که رفته رسیم. برادران اگر یک ماشین را شما راه ندادن دوی ماشین بروید، دویم تا راه ندادن سیوم بروید، سیوم با راه ندادن چهارم بروید، چهارم با راه نداده پدول بروید، پدول با راه نشد بیرون بروید. انشالله که راه جای نماز خونیم صدقاً دعا قبولش میگردن و برای دعا کردن و دوی ماشین هم روی میشه. کنه که دوی ماشین هم خیلی کلون است. یک ماشین هم خیلی کلون است. ماشاءالله. برادران در اینجا این قدر کالسکایی که میبینید اینا همشون اینوالید نیستن، اینا نفران هستن که خودشون صحت سلامت است
اما گشتن کمی قیم میکنم و با کالسکه طواف میکنم، پول میتیم با کالسکه طواف میکنم. رهبرت ما چنین گفت که وقتی فرضی میشود حتی با ورتالیوت و گرد مکه 7 کروز میگردم، طواف میکنم. این طواف کردم فرق نداره، تو پیاده میره، سواره میره، با اسب میره، با خر میره، با ماشین میره، با تانکه میره یا با عملیات ورتالیوت. فرقش نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. جد سلامت باشین برادران. ما از آنجا باید پایان شدیم. لیکن ما پیش اینجا رسیدم باید یک پایان باشم. برای همین حوضه کنسر میکوبیم. اینجا در راه هست که ما یک تا پایان خواهیم. آب گرفتم، سونکه پری آب است، خیلی وزنی. سلامت باشین برادران عزیز. این همون جای مقدسی است که همگان آرزو میکنم، همگان شبانه روز آرزو میکنم و پول را جمع میکنم سالهای دراز، چندین سالا پول جمع میکنم، پول حلال که خدا به اینجا برسونشم. ماشاءالله نفرانه که و اینجا میبیان انشاءالله که و یا مهمان های خداوند است و خداوند آنها را اینجا دعوت کرده و خیلی خوب است که اینجا بیایی. بهترین است. خداوند همه شما را نصیب گرداند. شخصا من بسیارتر آرزو میکنم که دوستانی من در اینجا قطار دیگران راه گردن نماز بخونم. به نهایت شاد میکند مرا وقتی که یک برادری من حج میبیاد و ما خبردار میشیم که برادر ما حج رفته است. ماشاءالله خیلی کار خوب است، خیلی ما خرسند میشیم امروز که خدا ما را نصیب گردانده است. ما عرض میکنیم که خداوند دیگران را نصیب گرداند. نه آب زمزم از اینجا میکنم، لیکن بسیارتر باید برم که نفرانه که میخوان آب زمزم بخورم. آنقدر وقت زیادی نمیروه رفته از چای آب زمزم خورم. چای آب زمزم نسبت این آبایی که در اینجا گذاشته است خیلی و خیلی گرم است. پیش از خوردن با ما گفته بودن که از چاه آب خوردن نمیتوانیم، خیلی و خیلی خنک است. بعدا ما از چاه آب خوردیم و فهمیدیم که چاه خیلی و خیلی گرم است نسبت اینجا. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا میسیم خدا خواهد نماز میخونیم انشاءالله. بعدا دو روز باشه میرویم و نزدی مکه انشاءالله یا نصیب. بسم الله الرحمن الرحیم. اینا برادران عزیز با دعا باشید شکرانه خدا بعد از چند ساعت نصیب
برگردیم همینجا رسیم خدا نصیب گردون که ما همینجا رو اومده بینیم اینا همروی ما شما رو خدا نصیب گردون وقت روز چخ میکنیم انشالله. برادران عزیز سلامت باشین. بعد از برآمدن از پیش مکه میگذاریم انشالله به طرف اتوبوس میریم. جایی که اتوبوس رو من میکنم با اونجا میرم. اینجا آب زمزم هست. هر گوشه و کناری که هست در اینجا آب زمزم گذاشتگی هم برای حاجی‌ها. اما بسیار نفران میخواهند که از چاه زمزم آب خورند به خاطر که یک بار چاه را ببینند. شخصا وقتی ما اومدم آب زمزم گفتن در هر گوشه و کنار. من قریب که از بسیار جایهای اینجا آب نوشیدم. اما در دلم بود که من باید روم از چاه زمزم نوشم. با همراه برادران که در افیر بودن رفتم تا سیر کردن من از چاه آب نوشیدم. من خیلی برادران خدا شما را نصیب گردونه. من از کجا برما باشم فرقش نیست از کجایی که برماده باشم. انشالله یکم اتوبوس تاکسی میشینم میرم. نماز خوفته نخواندیم انشالله طرفش با خیر است. با سحر خدا خواهد همینجاییم. بسیار آدما برای طواف کردن یک بار سحر، یک بار عبید، یک بار بیگه، یا که میآیند سحر بیگه خونه میرن، یا که میآیند بیگه سحر خونه میرن. شب میایستن طواف میکنن، ذکر میکنن. ماشاءالله بهترین است در اینجا وقتی که شما با نیت ذکر میبرید، با نیت طواف میآیید، بهترین است. خدا همتون نگهبان باشه برادران عزیز. زنده باشین. این است نوار ما هم قدری که توانستیم برای شما نوار گرفتیم تا که شما با خبر شید از این جای مقدس. خدا همه شما را نگهبان باشن. سلام علیکم برادران عزیز. این قسمی خفا قسمی پشتی مکه می باشه. با دقت تماشا کنید. اوه جایی که ما شما رفتیم که چند روز میورم. آنم بزرگتر. دین هم اومده دست آن اینجا با یکی از بزرگ‌های مکه می باشد که نرخ نواش بنهایت ارزان است و من دارم سوم. چند سوم؟ 40 سوم دارم. چون میکنید؟ این یک فرما بخیر فرما؟ بخوام 40 سوم نمیرفتم. اینجا ارزان نمیگم اما. این برادرو را بینید. چرا خطین برادرامو سر منزلی که میریم مدارمون ممنونین خطی جرداتی الله خطی چند انشالله میریم ببینیم. شما را هم با نشان بتیم همراه خود مردم کفتار را میبینه حواس شما نکنه که سیان کردن. بسم الله. این بزرگ هم خمویا نشان تیده به طرف بزرگ بریم. برادر را نشان تیمینه بزرگ پشت مکه. اینجا آب هست. آب باید اینجا میخردیم. بخماسکه باید میخردیم. هر چیزی که در کور است اینجا میتونیم خریداری نماییم. واه او تصویر همین چند که کلمه اونا اونجا امو باید گیرم زرد چنه میگم برگیش ها. بسم الله. دست هر جدا نرسانه بچه ها نه راست برای بچه این مورد کن اینجا بوشکا بابونه بوشکا پره با ارزان است. خطی او شده در کشن خینه گرفتی؟ خینه ما بجوده ما نیفتم امرا وای سر یا او پتن دو شدی
Olay üstündeyim. Ne kriliş? Krevetki هم بده دیدی نه کریوتکی با میگن کریوتکی نمیشه آدم در عربستان کریوتکی باشه از کریوتکی خوردنش حلال ده خوردنش درست ده نه بزرگه 10 سون فرماجور سون فرمو اینه برادرای ما اینه خود من برادران عزیز انشاءالله که بازی با یکی از جایهای تاریخی شهر مکه رو با شما نشون میدیم که جایی که مادرمون در جا خوابیده نه جای نمازا مکه بازار اینجا دستیسه هم داره یکچند دستیسه های تمام اینجا جای سعودا مکه نه جای سیمکارت فروشی هم هستن اینجا سیمکارت میتونید یک گروه مردم جمع شدیم گذشتنشم به پیش خود میگم اکنون در عربستان چیکار میگذاریم ماشین رفته سن نه سیتافورای نه شنافکا ماشین هم خیمه هم اکنون میگذاریم برای گذشته سن که میگذاریم زمتما بودانا باختون نه تو کس هستن تا سازی تاقو در اینجا خوشمند در کسی که میخواهم میره کسی نمیخواهم میره ذکر خیچه میکنم نه در گفتش خواه میره خوش کنه که دو تواف کردیم نماز پیشین عصر خوندیم تو شما یا چرخ میزنیم نه وقتی خالگی ده یا چرخ میزنیم میریم انشالله جای تاریخی رو میبینیم با پشکش میکنیم انشالله که با نگرد باشیم تنجی رهبرای کوچه‌ها جای سعودا بس جای زیارت جای نمازخوانی
اما روزی که ما گشتیم ندیدیم که یک از خط یک از جنگ کنه، یک از سینه که دود بگه، یک از سینه که سب عرض کنه، یک از بگه که اینجا بشید آوجا بشید ندیدیم. کسی که عصبانی شید الان این چلش میکنم تمام. صبر کنید بچه، تمام دیگه گپ نیست. من دارم جام بود چی خیلی مزاحم مردم دفتر شام میشن دورم میگیرن میگن هم میکنن که جوشون میرسن نمیرسن استول دارن ولی پروا ندارن استول داشتن. اونجا گسیسه باشه این کوچه باشه چطور اگر این افتوبوس‌های دیتاژه برای نه یک میتاژ برای بور است یک میتاژ برای آدم‌ها. این برادرم بود اینجا رسم کشیده است نوشته است. امروز ما باشه رفته است. الجزیره و خاطر مهمانخانه الجزیره الجزیره فقط یک اساسی تاجیکستان میرسند. یک دکتر پوش نبینید سر فرماشون ما یکم بار اومدیم درست میگم چلی که توفا پدرکن پیش اومد گفتن گرفتیم برای همه اهل بیت و اویلمون یک دونه ای انا برای مردم هر که توفا گرفتیم برای نفهمه که زیاد خوزی را زیارت میرن اما خدا رو بشتغل نفسی بشتن بیم سال آینده باز برای اهل بیت اول با پرگی خرید میکنیم و برای مردم باز انشاءالله نصیب پیدا کنیم. کسانی که در مدینه آمدن خرید کردن در مکه اگر خرید میکنن با که نداشت اینا همش در حالت در وقتی زیارتی حج عمره در فرضی بهتر مکه از مدینه خرید کردن توفا خرید کردن از بهتر نگفتن. دید کجا میرم انشاءالله نصیب باشه نصیب باشه حاضر قبرستانی بیبی خدیجه زن پیغمبری اول پیغمبری خدا حضرت محمد صلی الله علیه و آله مادر فاطمه نصیب باشه قبرستان رو زیارت میکنیم پس میگردیم به نماز شام انشاءالله. حضرت محمد صلی الله علیه و آله خودش در مدینه است پیغمبر خدا خودش در مدینه در مسجد نبی و خوش دست همسر اولش پیغمبر خدا خدیجه را گرفته بود. همون وقت خدیجه 40 ساله بود، پیغمبر خدا 25 ساله. دین اسلام را قبول کرد و پیغمبر خدا او را در نکاح خود درآورد و همون زندگی را به سر بردند و فاطمه زهرا به دنیا آمد. زن حضرت علی بله دختر پیغمبر فاطمه
در مثل به مثل پیغمبر خدا بود. اون قدر چی بود؟ مونا هم بودن؟ مونا هم بود. امام حسن امام حسین فرزندان یک فاطمه است. تشکر زیاد. این قبرستان به نام قبرستان بیبی خدیجه. ماشاءالله. ام المؤمنین. صلوات بر محمد. من برادرها چکر که شما کمی هم باشم معلومات فهمیدید، معلومات گرفتید درباره اینجا انشاءالله که با پرگی درباره اینجا معلومات نگیرم خدا فهم. اگر در بین این نمازهای پیشین و عصر و شام اگر ما چنین جایها را نگردیم بعد شما از کجا میفهمید، از کجا میدانید؟ با همین خاطر برادران عزیز ما هم اهمیت استفاده بردم چنین جایهای مقدس، چنین جایهای زیارتی، چنین جایهای تاریخی میبینیم انشاءالله که سلسله آتیس هم دیگه انشاءالله که میبینیم معلومات بگیریم درباره چنین جایها با پراگی. بسم الله الرحمن الرحیم. طريق اي عدي نعمل درانه فقط لا يمكن الدخول هذا ابدا. هناك محمد راح هناك. هذا كلام ميمونان اخي. هناك. خمو ميمونان. اي حق عجي عجي يلا نطلع هناك. ما يسوى يا اخي ما يسوى. متقدی هم تقدی. بچه کم بریم ها؟ روسی 71,000 و غیر روسی 81,000. اینم 16 فوریه نزدیکترین با عمره می اومدیم. برادران عزیز دو نمود بولگان تور دو نمود تور داره، یک تاش 56,000 بات و یک تاش 72,000. اکانوم داره و لوکس بگیم ده دو نمود داره همه برادر 71,000 جزاکالله. های معلومات پورا را با نمرهای تلفنی که میمونید در بالای اکران معلومات پورا میتونید گیرید. کاستمر چکیده است. خدا قد کردم کافی داشته یا سالها دیگه او بوی کاستمر میده. جزاکالله. اینا بزرگ نزدیک میشم. او چیه او؟ شکر. خوبیو؟ شکر. امیره میگن شکر میگن. سلام علیکم برادران عزیز. این است نای شکر. بود با شما نشون بدیم. سلام علیکم. برادران عزیز این نای شکر را بینید چقدر خواردگی. آنهایی را شما با فکر که در حیاتون خوردگی نیستین برای رنگ قمیشه آنهاز میبینیم اینجا چی گفت سوکی نای شکر را میزنیم. این ماشین قدیمی رامش چقدر بسیار است. برادرو نو را دوام میتیم. دقت باشین این بازار طرف پشتی مکه است. یکی ناشکر زور ده خنکک بوده یکم برای فلسطین ها او بختا یک قبرو میخواه اینا برادرو میداریم و بازار اینا بازار است. مزاش بد نیست شیرین هم بوی نای میکنه خب بزیم نیست. اینا خورمو کو خورمو را نخناو کن اینا برادرو خورمو ترازوش arkadaş
کمی آدمی هست این از سوداگرش از رم کمی آدمی هست که از این خرمو خریداری کنم اما خرموی حجوه همین داموجا همون نرخ بود 55 ریال همین 60 شاگرد 50 اون باقم همین نرخ arkadaş. ايش هذا الواحد لا اكلاتيني 5 همه بخرا بگو بفهمم نعم خدمه माशाल्लाह هذا गुजर আর আছে কার্টুন আছে নাই আছে কি বলো নাই কিসের কার্টুন কানের অভাব নাই همین نه نمیگم آره چی میگه شوری مادام ممکنه سیون کدام نه وای خوبی آجا بسم الله الرحمن الرحیم ملویمه یا سویجه یا نه بعضیش سخت است بعد کویاتا بیام هذا كيلو 60 کجا نمیجا ببرو هم دادنی که من باید جبو خراب بیو مترسیون کنم تو بخواه هذا مال ازرق 55 قیمتمو 25 25 نیست این سیریا خراب يا اكتا یک کیلو سیریال کیلوگرم چوی سیسون و یاکوب خشاسم شانس دایی این شست این سیم های سیم خوبه این درگو یا شورت مانش 10 كيلو يلا بسم الله بكم 55 ريال او 5 انا اینجا نمیگیری اینجا مش خلوت شده نمیو اینجا خرگوش طرف اوه هذا امانه مدينه كرما غزال خوبه فين ترى روسيا ما شاء الله تبارك الله روسيا كثير هنا يشتري دو براكي دي نمود خدمه بالدیم یا نمودش نیست yok bu evcam vereyim o mevcut arkadaş gel de kaç lira hadi gel de Tartın namı Allah sonra bak sonra şey ne bu game krem ne hiç ya kurma şey kurma aferin kurma gidelim gidelim نه چند عمود خورمو هست اینجا ایون میدونم زنگ خورمو خره و چه میدونم بالاتو میدونم کلام خورمو هست خورموی بهترین خورموی خوبا esa masala que hace البته se merita دایی بارا انگور تویفی انگور درختی هم میخرین نه ها انگورای میوه لیمون اپلسین نه اطراف چیه زردالو زردالو در قیمت ای چی باشه نه نه چی نام داره چیه یا چی بده فراموش کردم نه ایستگی همجا یا چی بده فراموش یا چی بده هذا بكم بیا بریم اینجا سالدوگاروش زنگ چی بابا جلی همین نرخ اوجا میگیریم نشین در 5 ریال از اون میگیریم Контрактом.
برم آیا وقت میگردیم میریم اخیر جیم زده بریم بریم چون میکنیم یا چون میگیم اینجا میگردیم پرا بگردیم کو مگازین رو خبر گیریم یه اخی اکسل ما بفایده برای چی اخی یکی سی دیران مولی گردنیم چی کنیم میبینیم یا چی برادران عزیز از اون طرف هم هست دیدین از من این طرف نور بردار میکنم آدم رو ما استاک روی میکنم بعد میام نصیب بشه با میرم اون طرف با پراگی نور برداری میکنم بهترین نشان برای اینکه اگر ما قطعی باشم یا ما نمیمونن که من نور برداری کنم میگه که رفتیم تیز رفتیم میگه بعد من خفا میمونم بایو خفا نمونی گفتار تشکر رفته میگه نه بردارن تسبیح است یکی از تسبیح های کلانترین چلو نقره باشه آهان چلو آهان چه نامده تسبیح را میشه خلق کلانه برای اکلانه تسبیح این چند پوله؟ 100 ریال؟ برادرها باز دیگر نمون تسبیح هستن این 100 ریال بوده است باز دیگر هستن تسبیح ها نیدم تسبیح اکتون بنده تخچه نه برادرها من خواهم با پراگی جا را با نوار بگیرم و پیشکشش شما کنم اما برادران ما خواستن که من یک جایی که همراه او روم ولی چطور که میدونم ولی وقت است با شما خیلی وقت است از اون نگفتم با این خاطر انشالله که من میگردم با پراگی نوار برداری میکنم تا که شما از بازارهای مکه با خبر شد بعد رای بسم الله الرحمن الرحیم انا این کتاب قرآن من این رسم مکه اینجا خیلی سمکایی هست که درنش بری با فلاشکای چه این چند پول باشه هاي زمزم الماء ها كم سمکا بعدا یا هم خوشه هم بشکوشه دو را بشکوی خولی یا تو شب دام کار میکنم پروژکتورش ندیدی شب دام کار میکنم خیلی بشکوچه هم هستم آره آبی زمزم ریال ده او ندارن زمزم ندارن 20 ریال و ریال از زمزم خطی 5 کیلو 10 ریال 10 ریال 15 ریال جزاک الله نه برادرها اکنون بگذاریم طرفی مروه بابر شاپ خیلی آیستا میگذاریم میریم و اون طرف با پراگی نوار بردار میکنیم پیشکش شما خواهیم کرد دوستان عزیز با ما باشید انشالله بهترین نوارها بهترین جایها رو ما نوار بردار میکنیم من این برادر من چیکار پول کرده برده ایستم آب خالی کچی خالی میبره آب پر میکنم میفروشم از زمزم میگیره زمزم گوشتن دید پله اینجا پریمخره بربر شاپش این پریمخره میشن حالی وقت است بر شما انشالله من میگردم با پراگی اینجا رو نوار بردار میکنم پیشکش شما خواهم کرد برادرها نوارا دوام میتیم بسم الله الرحمن الرحیم اینجا باز برات رستوران ده و با السلام کافی ده انا
Bismillahirrahmanirrahim. برادران عزیز در اینجا برادران ما اومدن ما رو دعوت کردن که برادر جدایی ما در رو بیسمزن بیو اگه من در رو بی اومد نزد بزرگ دا میخواستن که بزرگ با پرگی نوار برداری کنم اما برادران اینجا ما رو دعوت کردن بچه های زمزن یکی از برادران من دیگرش در اینجا بسم الله الرحمن الرحیم من برادر او گرفتم بارک الله بارک الله بهترین آب زمزم با قاب کردی نه؟ سرچشمه‌اش هم می‌گیری؟ سرچشمه آب زمزم ها؟ وقتی سرگرم شد نگو می نه برادرم سرچشمه آب زمزم این همین دیگه جایی که آب زمزم به بدون یگان دبافتن نه حتی خلور نه خلدل نگذاروندگی نه هیچی همطور مستقیم راست ایچا آوردگی نمیده میگیری میخوری که یک کمی میفهمی که چیه شاید بعضی اون خنک بخوره تا خنک نیست چوی زمزم آنی بارک الله برادران عزیز در اینجا که میبینیم برادر ما از چو استفاده برده در اینجا تورات کرده ایستادم اینا برادران بارک الله با بعضی آدم های هست که در اینجا تنها آب میگیرن این چای زمزم هم همینه برادران چای را با نهار گرفتیم و اکنون میگذاریم میریم با همون بزرگی که ما وعده دادیم که میکافانو هم بزرگ افراگیست با نوار میگیریم پیشکش ما میکنیم چوی زمزم همین چوی زمزم همین است برادران ما از این چوی زمزم بیشتر است میخواه که همین آبی زمزم برای که در این چو خلور نداره فیلتروات کردگی نیست همین چکلی که از چوخ میبرویم همون خیل شفاف میگن بود خرک است اولش خودش بعدا آبی که از چوخ میبرن همون بارک الله. اگه اینجا میره نصیب باشه. شما ساعت چنده میشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم برادران عزیز این ببینید که سه تاش نکشتم یعنی مقصد سوال هم میکنم بعضش بعضش همش رفتن یک تاش خونده این هست بول محکم که مگازینه بینید چه محکم که رفتن این هست محکم چه چکش پرومد را هیچکی نیست در مگازینه نیست در مگازینه چیتا انا دیگه روش این هست هم جوی نماز و فرسن دفته شیوشون شتگیان بار نماز را اینجا دادم این روشا محکم کرده اینا محکم کردگیان نیستن شانس پاس بود محکم کردگیان اینوش جوی نمازه در مگازینشون فرسته است منایش حالاکه ناموسه خوندشه خیلی بخواهش بود چی راستن شواکی ما نماز رو بخونم بخواهد و چیگه میشه داده در بلاش چیگه پا طرف شدیم طرف محکم کن ماشین رفتن روشن در اینجا جوی نماز پاکش جوی نماز پاکش بگم شورشان محکم کن اینه شور انجا شتست گریدو دوتا او در اینجا نهیم قومه من اونجوری جای نمازه پاسگن مردم میرم بشکن نماز چند جمعه کسی که اینجا نماز کنم بعد نماز کنم
Bismillahirrahmanirrahim. بعد از نماز خوندم ماشاءالله بین برادران عزیز ملکه سی تا گیرون کردن، سی توشن گیرون کردن، سودا را سر کردن. عزیز جمعه یا دوی نماز برای یک برادر کرد و یک تسبیح شما نصیب دوی نماز نام سودا یک نماز جنازه 100 راست 5 ريال можно посмотреть. Я табину. این فرمت چند ریال؟ یک دانه بینا. وانه؟ یا تاجیکستانی. تاجیکستان آره بس زبون خودت فارسی من فکر خودت آره افغانی. تاجیکی. این چیه؟ نسوار. نسوار دا بولو میکشی؟ کودکی هست نه؟ کودکی هست. چند تا دانه میخوای؟ بینم مشتم. باشه. برای بچه میخوای یا برای تروحین عنده. بچه. بچه از این بچه. بچه از این. و هم 5 ریال. آره هم 5 ریال. این چند ریال؟ 10 ریال. نه بس درونش. اینجا هست اینجا هست. جای نمازش نقص است؟ بفرما آره. کشو بینم نقص نه؟ ببین یا نداره باز کرده. جای نمازش نقص است؟ جای نمازش شد؟ باز کن اشکال نداره. دو تاش 15 ریال ها؟ دو تا 25 ریال. یک تا؟ ای خودت زرنگی من زهم زرنگی. بسیار. آخ شروب ده. خیلی خوشگله. این حریر نخ نیست. یک تاش ده ارزون نمیشه. چند تا دانه میخرید؟ با دو تا 15 ریال نه من خرید. دو تاش 15 ریال. من خرید دو تا 18 ریال. صد هست 2 ریال فقط. دو تا دانه صد 2 ریال. صد بیشتر نداری اصلا. کدوم رنگی میخوای؟ خسیس نشد. به خاطر 1 ریال یا 2 ریال خسیس نشد. منم یاد گرفتم تو خسیس نشو. من خسیس نیست. من میگم تو حرف رسمی جی من خرید 9 ریال فایده 1 ریال فقط. دو دانه میگیرم میشه؟ دو دانه بگیری 20 ریال اشکال 15 ریال نمیشه؟ 15 ریال نه من خرید آقا جان. خودت راضی به ضرری من؟ اگر راضی به ضررم بی باشه دیگه چی میخوای؟ مرهانی میخوای؟ ما دو تاشا 15 خریدیم. بسیار بد گپ زدی. جزاک الله. برادران عزیز از برادران وطندار خیلی مشکل است هرچی خریدم برای اینکه خیلی قیمت میگم. در حقیقت ما همین را دو تاشا 15 گرفتیم. در نوارها هست برای شما نشان میتیم انشاءالله. وطندارا من خیلی یک تا گرفتن در کار برای ما. چند ریال باشد من درشاشم ریال 40 ریال است. به فکر ما همگی 40 ریال دارم با برای رفیق خوبه و گرفتنیم. دلی نگیرم و گرفتن شعبای بگم شد بیشتر خوب دارم. چند ریال است؟ بگیم به 15 چه نفهمیدم چی گفت. نه برادران این است بازاری متریال سر فرما متریال لباسا خیلی با فکرم که کفایه است برای شما. بگو باز اون طرف شما رفته بینیم. های بیا اون طرف یک بار می رویم.
مرحبا ريال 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 مرحبا نخل خطاب یک تباره بازمین هستم بوداری اگر نشش کند این شیشه شاید کش کنند دارم یکی خمیمونش میریم این از چند ریال؟ 10 ريال ها؟ 10 10 چند میشه؟ 10 ريال 10 ریال اینش 10 ریال ده گنده پیادی ونحن عند نادي حرازي سائل على الجروة يا الله راح على مكان برادران چند تماشا کنیم وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آلاء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا ايوه حجي ما رفض
para shawarma. Çay para sot hoş. يا عمار تعال ارجع تعال تعال يا شمس تعال ما تحز علي کجا؟ نماز را آگه شاید یه ساولا معروف بعد از گفتن یا بگیم شاو نداره کدام معروف است یا اگه شاو نماز کنیم روف کنیم مشکل حرام یه دانجه ساولا شاس می 25 انا ما قابل واحد مخیران جای سودای برادرو تشنه شدیم ما میریم آب خری براتون بخدا تو یکم جور اگر بخط کردیم و نوار برداری میکنیم پیشکش میکنیم کدام در طلوع اینجا سواد
خواهش کردیم که توالت بانیای گسنیسه را نامبرداری کنیم. این خونه حجره اینه برادرها زندگی دارن. اینجا 1 2 3 100% جای خوبشون اینجا. اینجا خالدن تلویزور و اینا، جاش فانراشون، ستورشون همشون 100%. اینا سیف هم دارن و جای بتوک هم دارن. انا بانیاشون سچوقا را تست حلش میکنم. توالتشون این طرفه، تلفن هم دارم، توالت ماگا، سچوق، شامپونشون میتونم، پاستای صابونشون میتونم، استکان دارم و اینا برای چی دارم. اینجا بانیاشون دوشونه و دوشونه خیلی داره، خیلی داره. سچوقش نبین، پاستای لبای خط فایده. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز، این ایرپورت با شما شناس میکنیم ان شاء الله. ما رفتیم دو ساعت باردار بعد میریم تورات میکنیم. اونجا جای تورات دارم، ان شاء الله میریم جای تورات میکنیم که ان شاء الله نصیب خونده دارم. انا میو 5 لیتر اوبا نه انا میو 5 لیتر اوبا باردارا نواز میریم ان شاء الله. انا اونجا جای تورات میشم و شام نشون تو میتونیم ماجشتا نه ایرپورت ها و اونجا دیدیم. اونجا جای گذاشتن شد. انا برادرا اینجا کار کردن، توزیع کردن. انا اینجا شروع کردن هیچ کار نه. این ایرپورت اینجا زالج دنیا مردمش نه تو وقت ساعت شدن. ولی بعضی آدم میگه که مخمول تو بریم به اروپا بریم به تور بریم کو وقت راگو میزنن، نه زبون هم میدونن نه ایرپورت هم میدونن. بسم الله. اینجا روش میره تورات میره پشت کو اونجا توفیره گو میره یو امروز نه برادرو ایرپورت هم تماشا کنیم بود دکا بیننده. این مردم با همی سر فرموشون یخیلشن آمدن این یا کارگران خانجا چی جده برادرها ایرپورت دارم خوب جب ده او نه مردم دیگه شده. او بارک الله بارک الله. موشه اینجا جای تورات کنی هم داشته. اینجا مردم شداد دارن. های اینا برداره ما میدونیم تورات میکنیم بعد با چخچخ میکنیم. این ایرپورت دیدیم. اینا جای تورات کنیم. ها؟ اپلسین له ساکه یا؟ کبوتر این رازی رو باده تا توالت پیدا. نه یا؟ نه برادارا عیشن رفتنم با یعنی اولاداره که ایرپورت رو شما میتونیم دادن. اینجا مردم برامده هستن جست چچم زندارا نگاه کنیم دست خوبه جست چچم این سعودی welcome to Arab welcome to Arabia. Armağanı soğuk. Herkes kuşkuş takıyor. Ha. Ah, yok olmadı. Ha? Görüyor musun?
پول من داد پول کالکشن این aeroport ayarlıyor bakalım. Ne paşam? Parviz, Karot. Paco. Paşa kan, bu maşara megan. Tu çaç ki doktor, bir galasyon kat. Şurada aşırı az aeroport ya suratı diyor. Şey vatandaş است تو. اوه نمیشه چی خونه. چی میکنن رئیسور آمد فوق میکنن شما روی نکنن باید جون خلاص میکنن. اگر تان که نخواه نمیره. نه مردم. او دادن مون. میگم نه. همان اون فامیل شامل نیست و بوم چه شب دارم. او گرفتین. او گرفتین. ایره ای بچه ها اینجا نخواه دامو کلو با اونا با ششمای کهو میباره اکا میگم دام کلو با اون نیسته اینجا او میباره اکا خیرندهش پاشادار دا بیولیو مگه ها مصطفی یافتی چیتا یافتی را iki tayız ki ya Aka, toysun da onu isteyeceğim bari. Toysun da onu isteyeceğim bari. Azra. Tamam veri. Alright. Kuz ma buram amra fikrma da güzel. Oy mu? Oy te bir ora bu montu kafe korboşu gelsin kaçan ama. İyice o hiç. Ne ama taможный контроль заштестай. Бародару. Таможенный контроль. Нама мардам дамиҷа гузаштестай. Можда дорем. Ина мардам даиҷа намоз хондестай. Мо машаллоҳ намозмона хондем. Бундо чи? Шуло не азра. Мега ту багаж дори беса ки издат кар. Ина мардам намоз хондестай дарбан. آزاد مونده نباشی شناهی الو تنجه اوکی؟ همش برای شده ayşe برادران عزیز در همین تماش رول اگر زبان رو ندونید کم در مشکلی میاد اگر باگاژ خریده باشید через сайт بعضی از اینها وای هستند стажировка яке ба пураги амай надора ана маълумот пураги надора бояд ма ҳозир 1000 чанд риол меспоридам аз сабабе ки мо роҳбалати мо ҳамчун тарҷумон барои мо перевод мекунад ва ҳам худамон ба забони англисӣ нағз гап мезанем аз ҳамин сабаб мо фаҳмондем ша роҳбалат гуфт ки масалан мо харидаем через сайт не вай кард баъд вай мудирша калонтарша занг задем занг назем хайрот диштем омад гуфти наинҷа нехе карочи ё харидагиам гуфт пулиш додагия ба ҳамун хотир бародарони азиз забон донем ҷаҳон донем агар надони роҳбаладо чун ҳамашон медонанд забона оли умаистан значит о бояд иҷоз дошт ина дромен короче контрола гузаштем машаллоҳ инҷа даранда ҷои духияи фурӯшо ҷои соатаи конкретне ина роҳбалаташ меомад қариб голиш кардан амали бозда шакариш нагирифтам ана соатои деҳонаса соато 9:22 соатора гузаштем шуро
تسلیو هستن 500 اینجا خیلی 400 الفجر باشه راهبارا دقیقا نگه اکنیش کرش کردن آره تفنه پخنه همه کشیدن همه چیزم 800 سن قطعی که هست 800 ریال 800 ریالش ای چی قیمت بشه 800 ریالش از 100 آواز زیاد بشه نه ساعت های جاک نوزون هسته این از جنس که هسته ساعت ها برادارو خیلی بازی در کره تو سارا مردم خواه ول بسیون که ما بکشیم برادارو بعد از گذشتن این اومدن اینجا مردکو به تشویش شده زده استن فکر دیگران نمیکنن که راهبارا در اوجا بیچاره را گرفتن دیگوشا کشته استن انا برادرو اینجا اومده ماشاءالله این اینجا میبینیم برادرو چیکار گذاشتن سلام علیکم تماشن چیکار گذاشت تماشن چیکار گذاشتن با چوا چورتا روشنوی در دستت گرفتی گذاشتی با مردم بود چیکار گذاشتی یکون سوال پاول اون کم بودی از رفت؟ اون جبرا اوی مردم اگه گیریا دورم یک جو برای چی؟ برای چی گیرستن؟ اون را گیرستن اوخیره بسیار نیوره همون 5 کیلومتر 5 لیتر توغری از زیاد جو میگیره نخوره 30 لیتر او گیرستن اوخیره کنش 30 لیتر ممکن است ما را بگو پردشو که همین سمالیات در شریمه دوزه در کدومه این از سوالش دی چی میگن؟ دایست دیدم میپره یه درکش هم میویم ساعتی چند میشه؟ ساعت 11؟ یا ساعت چند؟ ساعتوی بلد من نایدم رسیدم شما چی؟ او وردیم صبح ای من برون تو ما یه سخن میکردی چه گذاشت این بولگان تو روزی هستی همین سیر و سیاحت گشتن دیونه کنکریت نه پاموجسکو الحمدلله این سونکات اونا پدرکه کرده ها برادر شده چی روزی همین طوره که اومدی یکم کمبودی هست نیست بولگان تور کمبودی نداره автобус вовремя خودش وовремя گسنسش یکم کمبودی نیست برادر عزیز میگفتی درباره همین بولگان تور یکم کمبودی هست مقصد وовремя автобусش ناآمده یا که گسنسه خورد و خوراک یزنی دیگه اومد دادن کمبودی نیست اما جلال این برادر بولگان تور این گفته که همه کلاسه این همه اکه بابا جان چی میگفته باشه سلام علیکم یا برگه برادر سلام علیکم تو دائمی تور فقط خو رفتی میگفتی که برادر جان همین بولگان تور چی خدمت کرد برای شما و یکم کمبودی هست یا نه نه گیره نه این قضا پیداست برای چی بله خیراست ما گوش میکنیم شما را سبب قایی ملغمه سببش به معنی گشتن همین بولگان تور بولگان تور برای گشتن تو نه برای زیارت چه گذاشته زیارت خودت میکنی او بولگان تور فقط شما را میاره هر جایی که میریم و پشلن اختونا این بچه معلومات اولی داره نه این بیلگازونه به جواب دادم همین درباره بولگان تور بگو این برادر میگه که مثلا کمبودی ندیدیم میگه شما چی کمبودی دیدین همه سوخت درست بولگان تور یکم کمبودی بود نبود یکم کمبودی نیست همه ناس بود و время خورد و خوراکش گسنسش автобус بود همش ناس چیو در بر میگیرم به پل چی بود خورد و خوراکش به پل بود با پل بود به پل автобус چی به پل نماز میرفتیم من به پل چند وقت خوراک میدادم دو سال بگم او خودت چی خید بود
Salat palat, dabavka بود. Добавка будет без проблем. Assalomu alaykum shef. Keling, so'zi. Darborai hamin tur pisidaniyam ki chi kam budi do'sht. بسیار عجیب بگم کم جوش عجیب بود. عجیب چی بود؟ 11 همه جوش عجیب بود. 11 ابر. زیارت که چندین جایی گذاشتگان جایی برور زیارت کردیم. سن بهترین تور است. دیگر رو سالت میتی که با همین تور بیارم. نه برادرو انشالله کن автобус тайёр шудага иншолло мерем. Алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар инҷо чӣ хеле ки мебинед меҳмонхонае аст ки мо дар инҷо истодаем ва ин атроферо мебинед ки ҳамаш меҳмонхона аст, соати ки бузурги дар рӯи ҷаҳон аст. Ҳамаи инҳо меҳмонхона ҳастанд. Мо мехостем ки меҳмонхонае ки мо истиқомат дорем онро ба навор гирем ва пешкаши шумо кунем. Бо мо бошед дӯстони азиз. То Maşallah. İsmet kardin ama. Azra İsmet kardin. İsmet kardin. Maşallah. Behterin. Behterin. Bu istedim bir kese kaldı. Ki hazır durumuna. Sosot. Da. Alhamdulillah. Saf olay. Şükranlar tamam ki. Şükranlar be okuyun. Maşallah. Bale. Daha hocam metroy Aymar'dan Tamam. İnşallah. Bakın مرdan da tan metin da tan iyi da jo. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yordami barodaро. Bu busta kardem bromadim. Bu azdori banavar gittim. Çünkü no busta metin. Lekin daxilat metin ol barodari kardam. Misli ob barin ob shida raftam. Nadidem shoma. Beka aman. Şaban Güzel. Ya भैया Bismillahirrahmanirrahim. Yine bardacağım vinda gücüyüm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Yine dar ahma oşune bolu tavaf kardesem. Bir de xunay Xudo fırgaş desem. Çarx zadesem. Subhanallah. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Gufta fırgaş desem. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte ghayril mağdûbi aleyhim ve lezzâlîn. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. از درگاه خداوند برای صفیه، برای مادر صفیه مایرم، برای مادر مایرم و برای اپای مایرم، برای خشتبار مایرم، برای اهل بیت مایرم. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان با پاکی که نام آنها را ما در جای پاک گرفتیم، خداوند بخشنده مهربان با پاکی آنها را دعوت کند و نصیب خانه خود گردانند. آمین. من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزه خان و پدر عزیزه خان، مادر عزیزه خان، اپاهای عزیزه خان و خواهرش و دادرشان، اهل بیت اویلشان، اچای کلانش، اچای مایدهش، بیبیش، برادرش، خواهرش، کل مومن و مسلمانه که این عزیزه خان را میشناسند دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که نام این زن را ما در این جای پاکی، یعنی همسر خود را، عزیزه خان را در این جای پاکی نامش را با پاکی گرفتیم، خداوند نصیب خانه خود بگردانش.
دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان در قطارش کل مؤمن مسلمان اولادایی که دارد در قطارش خداوند و این خانه خود دعوتشان نماید برحمتک الرحیم. جزاک الله. من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. این برادر همسفر زیارتی ما را خداوند بخشنده مهربان ایمانش را مستحکم بگردان و دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این حاجی که همسفر رفیق همسفر ما هست در پشت و پناهت نگهبان باش. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان در عائله‌شون فیض برکت را عطا نما. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که این برادر ما را هر سال نصیب خانه خود بگردان. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان اهل بیتی که این در اطراف و نفرانی که این برادر را میشناسند خداوند بخشنده مهربان که ما با پاکی نام اینها را میگیریم و دعا میکنیم نسبت اینها خداوند بخشنده مهربان به همه خانه خود دعوتشون بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان تنشان صحت نگهبان باش. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که ایمانشون را مستحکم بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان از فرزنداشون برکتشون بده. خداوند بخشنده مهربان فرزنداشون را برای اینها خدمتگار بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان دختران اینها را خدمتگار شوهر بگردان. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان خود اینها را. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله رب العالمین. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان کل همین حاجیایی که همسفر من بودن همسفر زیارتی بودن خداوند بخشنده مهربان با سفراشو دراز بگردان هر سال نصیب خانه خود بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادرانی که و مادرانی که همراه ما بودن خداوند بخشنده مهربان حجش را قبول بگردان. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان این برادر و این مادران را ایمانشان را مستحکم بگردان برای دین نصیرات المستقیم هدایتشان بگردان. دعا میکنیم که برادران عزیز را و مادران عزیز را در خانهشون فیض و برکت عطا بگردان. دعا میکنیم که این برادران این خواهران این اپا این مادرانی که همراه ما آمدن سفر زیارتیش را با همراه ما بودن خداوند بخشنده مهربان در آخرت از آب کوثر سیرشان بگردان. گذشتن پل صراط را برایشان آسان بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان با این کل مؤمن مسلمان از یزدان پاک برایشان فرزند سالم عطا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند بخشنده مهربان این برادرم را که در شهر یکترینبورگ برای ما خدمت میکند ما در خانه تو آمدیم و دعاگوی آن هستیم که این برادر را خداوند کشایش کار برای کار و نصیب خانه خود بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادر را به خانه خود دعوت بگردان. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان برایش کشایش کار برای کار تنیسیه و خانواده اینها را همش را حاجی بگردان برحمتک. الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله رب العالمین. دعا میکنیم برادر عزیز برای شما دعا میکنیم به سوی خانه خدا دست میبرداریم به خاطری که برادر ما خواهش کرد که برای این برادر دعا کنیم. دعا میکنیم که برادرمان سیف الله و اهل عائله شما را و خویش اقربان شما را خداوند بخشنده مهربان دعوت خانه خود کنند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان هر سال شما را عاجی گرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان گذشتگان شما را طریق رحمت شایسته جنت گرداند. خداوند دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که این برادرمان برای ما دعا خواسته است که برایشان دعا کنیم. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان گذشتگان را طریق رحمت شایسته جنت بگردان و زنده هاشان را و خانه خود دعوت بکن. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان آخرت گذشتگانشان آباد بگردان. الرحمن الرحیم. الحمدلله. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادرمون که برای خود و برای اهل عائله خود برای اهل اولاد خود از ما دعا پرسیده است. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان این برادرم را
هر سال حاجی بگردان. دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان گذشتگان این برادر را طریق رحمت شایسته جنت بگردان و زنده هاشون را نصیب خانه خود بگردان. دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان این برادرم را تنش را صحت نگه بدار. دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان این برادرم را ایمانش را مستحکم بگردان و دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان اهل بیت این برادر را در پشت و پناه نگهبان باش و ایمانشون را مستحکم بگردان. کلی خیش اقرباشون خداوند بخشنده مهربان نصیب خانه خود بگردان، با خانه خود دعوت بگردان. دعا میکنیم خدا بخشنده مهربان کشایش کار برای کار تنیسیت دل بغم برای این برادر ما خواهان هستیم. برادر جان انشاءالله دعا قلمان که خداوند سیزم نصیب قلدیگن، خداوند سیزگم چقر دیگن سیزی که اویلگه. آمین. دعا قلمز که خداوند بخشنده مهربان همه اویله سیزی که اویلگه حاجی بوسن. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله رب العالمین. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان شما را برادر نصیب خانه خود بگردانه. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان با کسب و کارتون برکت یا. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان گذشتگان شما را طریق رحمت شایسته جنت بگردانه. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان خود شما را و خود اهل عائلتون و کسانی که شما را میشناسه و شما کسانی که شما میشناسید کسانی را که خداوند بخشنده مهربان دعوت خانه خود بگردانه و دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان کل خیش اقربان شما را خداوند برای راست برای دین صراط مستقیم هدایت کنه. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان گذشتگان شما را طریق رحمت شایسته جنت کنه. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان در آخرت گذشتن پل صراط را برایتان آسان بگردانه. آمین. الحمدلله. برادران عزیز برای شما من دعاگو هستم نزد خانه خدا، جای پاکی، جای مقدس که خداوند بخشنده مهربان برایتان از یزدان پاک ایمان کامل و برایتان تنیسیت خواهانم. دعا میکنم نزد خداوند که خداوند شما را در ره و رو نگهبان باشد. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان ایمانتون را مستحکم کند و به خانه خود دعوت کند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان این برادرای مرا نگهبان باش برای آنی که این برادران من شب و روز در خدمت مردم هستم. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان از یزدان پاک برای هر کدام شما فیض برکت عطا نماید. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان هر سال شما حاجی شوید. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان خدمت شما بسیارتر و خوبتر به مردم باشد. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که این برادران من شب و روز در خدمت مردم هستند. سلام علیکم برادران عزیز. من یک برادر خود رو در خانه خداوند در جای پاکی در جای مقدس به یاد آوردم و خواستم در حقش دعا کنم. من از کانال سامبوی تیوی اکاترینبورگ که امروز در حج هستم در خانه خدا هستم و جولان جان گفتنیم دعا کردنیم که خداوند بخشنده مهربان چشم دشمنای تو را کور بگرداند، ایمان تو را مستحکم کند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان تو را به خانه خود دعوت کند و نصیب خانه خود بگرداند. جوان جان من آرزو دارم که خداوند بخشنده مهربان تو را همچون یکی از بهترین مهمانای خود به خانه خود دعوت نماید. آمین. الله الرحمن الرحیم. دعا میکنم که با این برادرم جولان جان که ما حاضر در شهر مکه هستیم، در نزد مکه هستیم، در خانه خدا هستیم. من پرویز از کانال سامبوی تیوی اکاترینبورگ با همکار خود جولان جان دعا گفتنیم به طرف خانه خدا و سوی خداوند. الحمدلله. خداوند بخشنده مهربان ایمانتان را مستحکم گرداند، به راه راست برای دین صراط المستقیم هدایت
کند شما را. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان از یزدان پاک برای شما و برای خویش و تبار شما یک فرزند سالم عطا گرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان فرزندان شما را خدمتگار ملت، خدمتگار پدر و مادر گرداند. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله رب العالمین. من از کانال سامبوی تیوی یکاترینبورگ و برای برادرم جولان جان دعا کردنی هستم که خداوند بخشنده مهربان در کدام راهی که نباشی خداوند بخشنده مهربان بر راه راست هدایتت کنه. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادر را برای راست هدایت کند و فرزندان این برادر را خدمتگار پدر و مادر و خدمتگار وطن کند. گذشتگان این برادر را طریق رحمت شایسته جنت گرداند، زنده باشد، در پشت و پناهش نگهبان باشد. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان در آخرت گذشتن این برادر را آسان بگردان، گذشتن پل صراط را برایش آسان بگردان. الحمدلله الحمدلله الحمدلله. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان گذشتگان شما را طریق رحمت شایسته جنت گرداند، زنده باشد، در پشت و پناهش نگهبان باشد. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان قصاب‌های یکاترینبورگ را زیاد بگردان و خدمتشان را زیاده کنند، کارش را حلال کنند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان هر نفری که کاری حلال میکند برای کارش گشایش کار برای کار. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان چنین قصاب‌ها در شهر یکاترینبورگ باز هم زیادتر گردد و همه قصاب‌ها را خداوند بخشنده مهربان مهمان خود گردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان هر سال قصاب‌های یکاترینبورگ در خانه کعبه دعوت نما. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله الحمدلله الحمدلله. دعاگوی اون هستیم امید جان برای شما از خانه خدا از مکه از نام کانال سامبوی تیوی یکاترینبورگ که برادر جان خداوند هدایتت کنه، خداوند برای راست هدایتت کنه، خداوند نصیب خانه خود کنه تو را. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که زبانت را باز هم براتر گردانه. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان هر فکری که تو داری خداوند بخشنده مهربان فکرت را برای راست برای دین صراط مستقیم کنه. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان هر یک خطایی که تو کردی خداوند بخشنده مهربان تو را ببخشد. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این امید رو برای راست هدایت بکن. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادرم خیلی که اول میگفت همه کار من برای راست است به خاطر خداوند است و در آخر در برنامه ها شنیدیم که کارش به خاطر پرسماتر بوده است. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان باز این برادرم را بر بگردان. صدای امید که در شبکه یوتیوب است خداوند بخشنده مهربان باز گردان برای راست بر بگردانش. خداوند بخشنده مهربان که مثل پیشتره بگوید هر کاری که من میکنم به خاطر الله است و به خواست خداست. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان همه مؤمن مسلمانی که خطا میکنند اصلاحشان بگردان، برای راست برای دین صراط المستقیم هدایتشان کن. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادرم را و ما را مثل این برادر در راه راست در راه دین صراط المستقیم هدایت بگردان. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که به خطایا راه ندهیم. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان از خطایا ما را بر بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان گذشتگان این برادر را طریق رحمت شایسته جنت بگردان و زنده هاشون در پشت و پناهش نگهبان باش. برای خودش برای کار کشایش کار عطا بگردان. و دعاگوی آن هستیم که این برادر را خداوند از یزدان پاک فرزند سالم عطا بگردان که خدمتگار اسلام و پدر و مادر و وطن گردد. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله رب العالمین. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان در خانه شما در عائله شما از یزدان پاک برایتان فیض و برکت عطا نماید. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان خود شما را و اهل و عائله شما را حاجی گرداند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان خداوند شما را و اهل و عائله شما را مهمان خود گرداند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان
خیش تباری شما رو خداوند مهمانی خود گرداند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان صحتی سلامتی شما را نگهبان باشد. دعا میکنم خداوند بخشنده مهربان که چی مشکلی که دارین آسان گردد. آمین. الحمدلله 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 بسم الله الرحمن الرحیم. دعا قلمان سزده ینگم الله یا خورشیده بانو خورشیده دعا قلمان Allah sizga barakal bersin. Allah sizga hajj qilasin. Duo qilamanki Xudoam bashanda mehribon sizniki bolalarga, cho'qalarga, sizga Xudoam bashanda mehribon umri daroz, tani sihat. Amin. Salom alaykum va hamma barodaron muxlison. Sadoy umid. Ina bismillahirrohmanirrohim. Baroy sadoy umid ина ҳаҷ аз ҳаҷ дуо мекунем худоам бахшандаи меҳрибон ки дар охират аз ҳами оби замзам ва аз оби кӯли кавсар сераш бигардонад. дуо мекунем худоам бахшандаи меҳрибон аз яздони пок барояш фарзанди солим ато бигардонад. мо назди макка даем, мошаллоҳ тарафи макка мегардем. дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрибон эмонашро мустаҳкам бигардонад, барои рост барои дини сиротал мустақим ҳидояташ гардонад. салом аз номи Самбой ТВ Екатеринбург. Бисмиллахи рахмони раҳим. Алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари тоҷик, мо дар шаҳри Макка ҳастем. ин ман Парвиз аз канали Самбой ТВ Екатеринбург дар назди хонаи Худованд барои ту дуогӯ ҳастам ки аввал дуо мекунам ки Худованд аҳли оилаи туро, падару модари туро, зану фарзанди туро Худованд нигоҳбон бошад ва дуо мекунам ки Худованд бахшандаи меҳрибон ту ва аҳли байти туро барои ҳиди насиротал мустақим ҳидоят кунад. дуо мекунам ки Худованд бахшандаи меҳрибон чӣ нияти неке орзу дорӣ ба нияти некат расӣ. дуо мекунам ки Худованд бахшандаи меҳрибон ин бародари тоҷикро забонашро буротар бигардон ва калтатараш кун то ки дигар дашном накунад бародарони худро. дуо мекунам ки Худованд бахшандаи меҳрибон ин бародарро барои рост барои динасиротал мустақим ҳидоят кун ва хизматгори дин ва ватан бигардон. дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрибон фарзандони ин бародарро хизматгори падару модар ва ватан бигардон. дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрибон гузаштагони ин бародарро тариқи раҳмат шоистаи ҷаннат бигардон. зиндаҳошро дар пушту паноҳи худ нигаҳбон бод. дуо мекунем Худованд бахшандаи меҳрибон эъмонашро мустаҳкам бигардон. дуо мекунем ки ин бародармон Худованд бахшандаи меҳрибон меҳри худро дар дилаш зиёдтар бигардон. дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрибон бародари моро меҳмони худ бигардон. дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрибон ҳар сол бародари тоҷикро ба хонаи худ даъват бигардон. дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрибон бародари тоҷик касеро ки хафа кардааст, Худованд бахшандаи меҳрибон ин аз касе хафа аст, Худованд бахшандаи меҳрибон меҳру муҳаббата байни ину онҳо зиёда бигардон. Амин. Бисмиллаҳи роҳмони роҳим. Алҳамдулиллаҳ. дуо мекунем ба ман Парвиз аз канали Самбой ТВ Екатеринбург дуо мекунем барои бародарам Садои умед ва кӯли бародароне ки моро гӯш мекунанд ва мешунанд. дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрибон шуморо насиби хонаи худ бигардонад. дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрибон эъмонатонро мустаҳкам кунад. дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрибон барои рост барои динасиротал мустақим ҳидоят кунад. бародарони азиз, барои ҳамаи шумо ман дуогӯ ҳастам ки Худованд бахшандаи меҳрибон шуморо меҳмони хонаи худ бигардонад. Амин. Бисмиллаҳи роҳмони роҳим. Алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Апаи Сумбул дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрибон шуморо меҳмони худ бигардонад. дуо мекунем Худованд бахшандаи меҳрибон ояндаи шумо, фарзандои шуморо, фарзандои хизматгори падару модар ватан гардонад. дуо мекунем Худованд бахшандаи меҳрибон барои рост барои динасиротал мустақим ҳидоят кунад. дуо мекунем Худованд бахшандаи меҳрибон ҳамаи шуморо, ҳамаи хештаборатонро аз яздони пок беморотон аз шифои комил ато бигардонад, бефарзандотон аз соҳиби фарзанд гардонад.
бебахтотон аз синои бебахт бигардонад. худи шумо ва аҳли оилаи шуморо худованд ба ин ҷо насиб гардонад. Омин. Илоҳи омин. Дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрубон ин ҷо сафо ва марвар ҳаст ки аз ин ҷо ба он тараф, аз он тараф ба ин тараф медаҳӣ. Худованд шуморо насиб гардонад. боз дар қатори шумо моро насиб гардонад. як бори дигар дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрубон гузаштагони мо шуморо тариқи раҳмат шоистаи ҷаннат кунад ва ояндаи моро насиби хонаи худ бигардонад. Омин. ҷои намоз айнаде, ҷои намоз савдо мекунад. Мардум дар ин қади кӯча диди савдо доранд. Савдо мекунанд. ҳарчи савдо мекунанд. Инҷо ҳоҷиҳо мехаранд ва хонашона мебаранд. Сариҷо, чанд пул деву? И чия? Ин ай намеша ҳазрат? Майдай мегиям? Ята мегум бигирам. توقی میفروشه خلام توقی و جوی نماز توقی جوی نماز توقی دسمه را فکرم جوی نماز 5 سن نیم خلام میفروشه چه گسیسه در شهر مکه در مکه گسیسه در شهر مکه این تریتوری قریب همش گسیسه بیجوتری سودا میکنن اینا دیو میکنن پارچان باشه من میایم شانسی میایی ایش ریال چند پولای یه ریال ده ای خلوم خریده استم نه تقام اونجا گرفته ای خرسته گرفته این اما همش یاد سویتا این ده مردم سعودا ده اینه تقام هم خرید این درومن چیه؟ چی بیتون؟ بو بیتون؟ این اما سفیدش 6 تاش اکو سعودا تو 5 میشه ای 6 تاش 5 میشه 6 تاش نه این ای تایی دارده پوچون دار کن نه فقط سعودا داره خریداری کسی یالا اینجا این 3 روبل میده هر جا جوی خورد میره هر جا نسته یک کوه نسته کوه یا پودیو گاستینسا هتل همیده جایی که خورد میره این ای ساعتی کلانترین بلندترین همین ساعته open Alvan open ای شرفا Şaçasın 15 5 liraya. Boş dur da çok. Tatlı olacak. 5 lira. Geze be. Makul naşet araba. Avtobusu hasta ki Gasnisa. Ha? Gasnisa mebaran. Gasnisa mebaran odamora. Avtobusu bepulay. Jameshni pishtiza gnomi Gasnisa naistagi o'sha mera. İdam pishti soata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya Allah, дай эмон девушку, сильный эмон. Дай девушку терпения. Дай девушку шанс, чтобы она нашла своего маму. Если хоть она не хотела бы увидеть своего дочку, если она бы не знала, что ее дочь жива, если она не знает, что кто ее мама, помоги ей найти своего маму. Амин. Çıkıyorum. Soçtum kantarlar geldi soçtum. Şunay xilosor. Ya Zanakjon. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sihat salomat chidam. Xudoning baxshandayi mehribon shumoram nasibi injo gardona va har nafare ki niyati nek dora
نیت خونه خدا داره خدا بخشنده مهربان به اینجا رسوند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمدلله رب العالمین. دعا میکنیم که برادر جان عزیز خداوند گذشتگان تا طریق رحمت شایسته جنت بگردونه، زنده‌هاتون در پشت و پناهش نگهبان باشد. دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان دویم باره به خونه خود دعوت نماید و شما دویم باره حاجی گردید. دعا میکنم که خدا بخشنده مهربان نفرانی که تو رو میشناسن خدا بخشنده مهربان نصیب این خونه خود بگرداند. آمین. جان چند قای پیش در کره اینا پیش شوا اینا پیش تماشا کن. ماشاءالله. رحمان الرحیم. برادر تاجیک فخرالدین جان، من دعاگوی آن هستم نزد خداوند که خداوند بخشنده مهربان شما را حاجی گرداند و پدر و مادرت را حاجی گرداند، گذشتگانتان طریق رحمت شایسته جنت گرداند، زنده‌هاتان در پشت و پناهش نگهبان باشد. دعا میکنیم خدا بخشنده مهربان کلی این بلاگر را خدا بخشنده مهربان برای راست برای دین صراط مستقیم هدایت گرداند، از آن جمله تو و ما را. دعا میکنیم که خدا بخشنده مهربان گذشتگان شما را و گذشتگان تمام مردم تاجیک را خدا بخشنده مهربان طریق رحمت شایسته جنت گرداند و از این دعاشون در پشت و پناهش نگهبان باشد. دعا میکنیم خدا بخشنده مهربان برادرانی که ما و شما را میشناسد خداوند دعوت خانه خود گردانه، خداوند حاجیشون گردانه. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان ایمانشون را مستحکم گردانه و راه راست برای دین صراط مستقیم هدایتشون گردانه. بسم الله الله اکبر و رحمت الله و برکاته. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان شما را و اهل عائلتون و پدر و مادر زن و فرزندتون خداوند بخشنده مهربان نصیب همین جا گردانه، نصیب خونه خود گردانه. آمین. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان گذشتگان شما را طریق رحمت شایسته جنت کنه، زنده‌هاتون در پشت و پناهش نگهبان باشد. اینا همه آدمایی که رفته ایستادن، اینا بینه چند کس هست. اینا 4 کس هستند. اینجا خیلی آدم بسیاره. پریمیر نیم ساعت ما شدت کردیم همونجا ده. همه آدم جمع شد. اونا بینه. بسم الله الرحمن الرحیم. برای کانال قصاب‌های اکاترینبورگ برادرمون ایشان خداوند گذشتگان تا رحمت کنه، شایسته جنت کنه. خداوند شما را نصیب انمی جای مقدس بگردونه، خداوند شما را حاجی گردونه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران اهل اسلام، این مسجد مدینه، مسجد پیغمبر خدا حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم. مردم در نماز شام جمع شدند. هیچ جایی نیست که مردم در اینجا در صفا نماز بگذارند. با همه خاطر همه کوشش دارند که نماز شام در مسجد با جماعت بخوانیم. این مسجد نبوی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم است. باز بار دیگر اینا با زیارت روضه پیغمبر خدا اومده ایستادیم. اون برادرانی که از تاجیکستان و از شهر اکاترینبورگ و آنهایی که با تلفن برای ما سپارش دادن که سلام ما برای روضه پیغمبر خدا برسان، البته به البته ما
ویدیو رو قطع میکنیم و دعاگو هستیم برای همه بندگان. شما خوندم اومده استم او با گرفتگی هم Labortalhud. Ora kişiyim duracağım. Ne soş ya sana. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Bismillahirrahmanirrahim. Konuşsam ne bu yadırım? Bu taraf yok, iyi taraf. O ne makamı İbrahim? Bardarın aziz, imruz cuma است. Ama şumara baruz cuma tabrik bekleyin. و دوگوی اون هستیم که خداوند بخشنده مهربان هر یکی شما را بردارانی که ما را میشناسین و اپا و خواره که ما را میشناسین دوستانی من دوستانی خداوند دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان شما را نصیب این مکان بگرداند دعا میکنم خداوند بخشنده مهربان نفرانی که بی فرزندن از یزدان پاک برایشان فرزند سالم عطا بگرداند و دعا میکنم که هر کس امیدوار است خداوند بخشنده مهربان با آسانی مشکلش آسان گرداند دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان پدر و مادر شما را حاجی گرداند دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان فرزندای شما را حاجی گرداند دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که آینده فرزندای شما را آینده نسل شما را خداوند نصیب اینجا بگرداند دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان که همه وقت مردم تاجیک سربلند باشد دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان سرور وطنمون رو خداوند بخشنده مهربان نگهبان باشد دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان رئیس شهر دوشنبه را خداوند نگهبان باشد دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان همه شما رو دعاتون خداوند بخشنده مهربان مستجاب گرداند دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان نمازهای خواندگیتون را قبول بگرداند دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان شما را مثل ما نصیب گرداند آمین نه ساوزه اونا هست اخنا اونا ساوزه بله برادران عزیز هر نفری که میخواه با از پیش همین ساعت بروید یا که جای اتوبوس استانوکای اتوبوس باشد نگاه کنین که من نشانه هایی که در آنجا هست نویسندگی است همش یا هر رنگ دارد اما единственный رنگ سبز است رنگی که حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلام دوست می داشت رنگ سبز است راست به راست ساعت است و جایی که اتوبوس هست اتوبوس های گستینسه ها تمام گستینسه ها اتوبوسشون از همینجا است بسیارتر ده مقصد وقتی که اتوبوس شما را میبرن اهمیت بدین که شما از کدام در میدروید همین نشانه ها را در یاد گیرید ان شاء الله که شما رهگم نمیزنید من نشانه دیگر خیلی چندین نشانه ها هستند یکی از نشانه هاش همین کینگ عبدالعزیز گیت از اینجا فقط وقتای
آخری روز ساعتایی که ما در شهر مکه هستیم. برادرو هر چیزی که اول دارد انجام هم دارد. سرشوی هر یک چیز با انجام دارد و همین خاطر آمدن ما شکرانه خدا که روز چهارم بود. چهارم بود؟ چندم بود؟ میخوام آمدن ما روز چهارم بود. روز 14 انشالله که روز 18 با انجام میرسد. 14 روز سفر زیارتی ما در شهر مکه انشالله با انجام میرسد. پگاه خدا خواهد نه؟ امشب میریم جای پگاه 18 میشم. خدا خواهد ما از مسکو پرواز کردیم به شهر جده، بعد مدینه آمدیم، از مدینه بعد مکه. انا حاضر از مکه باز ما جده میریم، مدینه نمیریم. جده میریم. افسوس کردی ها؟ جده نصیب باشه. این ما با شهر جده میریم. بعد از جده مسکو، از مسکو انشالله بعد که تیریم بو خدا راضی باشن انشالله نصیب. برادران عزیز اینجا باشین، صحت سلامت باشین. نوارهای آینده را انشالله ما کوشش میکنیم که بعد از سفرمون در یکترینبورگ گذاریم. بهترین نوارها را جابجا کرده و پیشکش شما. از این نوار نواری است که ما در شهر مکه گرفته شده ایم. دیگر نوارهای انشالله که گرفته میکنیم. در اینجا نه تنها مردم تاجیک خوشبخت نیست بلکه تمام ملت هست. تا بازده دوستانی عزیز. این آخیرا نواره که ما میگیریم در این افسوس دیانکا. او نمیلین یکی ایستاده گیا و فکرم پر کرده گیا. منم یکم آوایا تو برای جا باشه فیروز کمارا نام یکم اونا باقی رفتی پر کرده گیا بای پر کرده گیا وقت چون او دیگریش میاد. Para abrir o meu tempo, para lá. Anche me dai, Joydaki mahkeme. Ahoj. Você tá perto? Anam şey. Pardon Aziz. Ne dedi? Biraz rahat.
ببر بالا جوش بگیری موز پیدا که بیا همین تو در کاری برای ترازو بود آخه برای یه ترازو بیا بخدا قدم باید ترازو بانم الله قسم فهمیدی برای چی کوی است خام کن برای چی برای باشه خوب برای جزاک الله خدا شما چون دمی یوتیوب جایگون نیست خطی همین خبر خدا نه چرا مونستا همین ما بخاطر تا داوید دن می یافت اگر دو چه داوید نه داوید ما دیست نگی بود معلفش کن برادر جمال الدین اشری پیرو الله نصیبش گردون الله نصیبش گردون و خونه خودش لبیکش لبیک گفت خونه خدا از الله سپاسگزار است اول پرسش الله سپاسگزار است و این خونه مقدس نصیبش گردون خداوند هر شب قبول کنه هدایتش کنه تفسیر و بندگی نمونه آمین کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله زبان در در دلش کینه نگیره برنامه الله قسم اگه خدا یکه و یگانه برای بچه‌ها دادی کینه موزم نکود خیلی خیلی بوش بود خیلی ضعف است گوش کن سلام علیکم برادران یک چیز را به شما رساندیم که در شهر مکه заводи оби замзам аст мо аз заводи оби замзам рафтем об гирифтем дидам хеле баклашка дора дар гостиница хурдемш ана ягон кас хай баъзе одамо гирифтан баъзеш нагирифтан бо мухлиси ҳамин хел оби ҳамин чоҳи замзам беҳад бисёр будааст мегӯянд ки рав аз чоҳ биёр аз чоҳ об биёр мегӯянд нек аз чоҳ биёр нак аз чоҳ биёр ки оби замзам оби чоҳ дигар аст ба ҳамин хотир бародаро омадем ки аз чоҳ бигирем чоҳ аст машоалло аз об мегирем телефон тарши букишимаш ки телефона тар кардем баъзе бародарон ҳастанд ки ҳама хел мегӯянд ки мо дар аямун чоҳи замзам об биёр ай завод ай ҳар куҷо метиҳам ай вай не барои ҳамин мо барои баъзе бародаро аз ҳамин чоҳ об гирифта рӯй мекунем худованд ҳар касе шуморо насиб гардона машоалло мана бахлашкои завода холӣ кардем бахлашкои оби натурали оби чоҳи замзам бор кардем машоалло ина мардумам аинҷа гирифтестан лухат салому алейкум қандай гури ина бародарони азиз мухлисони оби замзам чоҳи оби замзам марҳамат биёед иншоалло ки мо кӯшиш мекунем ки камака бошад як қатраам бошад ба шумо оби замзам тием ана бародаро оби замзам дабинед машоалло ана шум бародаро боз баъд аз оби замзам гирифтан бармегардем ба сӯи масҷид ним соат як соат пеш аз намоз алҳарам масҷид маҳкам мешавад бисёр вақт ана мардум успед намекунанд дар берун дар боло мехонанд дар берун мехонанд дар қади куча мехонанд дар инаи поён мехонанд оз нишонто метиҳам баъзе одам мебираҳу давму 12 9 ё 12 да масҷида да оҷа мехонанд бисёр одамо унанд занако оҷа мехонанд мардако ҳастаю парабу мехонанд наоҷа ҷои кӯҳи сафо ва мармара тараф ва ин тараф умедавам ку ҳамҷа надам оби замзам гирифта бардаган оби замзам монда даиҷа сурат гирифтестам ҳамаи мардум ҳозир
ببینید در گوششون چی دارن، در گردنشون چی دارن. اینا برای گوش کردن و برای فهمیدن. اینا طواف برو اومدن آب زمزم کری میرون. نه اومدیم ده. خیلی برادران عزیز نبینید سوال این آب زمزم بعد از زادگاهی که حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در همین خانه تولد شده است این برتش آب زمزم است دوام میتیم میریم اگه نصیب باشه انشاءالله امروز خدا خواه برازگی خداوند ما جمع میکنیم سمکو را جمع میکنیم خونه میریم خونه میریم انشاءالله امروز 17 است شب 17 و 18 ما از مسکو برمیگردیم انشاءالله میریم به طرف مسکو از مسکو خدا خواه بیله دوره میریم و یکی تنبور جای خونوکی به حد خونوک است بفکرم پیش اومدم و چیز زمستانه را شخصا من پاس شدم در ایرپورت که جا گرمه بوری زیاد است در کل گفته پاس شدم در حقیقت بارم زیاد شد اگر نمی پاسم جا نمیشتم و 10-12 کیلو دیگه بارم زیاد شد 20 کیلو برای که اول 30 کیلو گفتم خب 5 کیلو روشنه 5 کیلو دیگه آبی زمزم میتونم همگی 30 کیلو میشم درسته نه شما نمیخیم بسیارتر میخوام که در برای حج معلوماتی هم اما خودم یکم بار اومدم بگیم هیچی را نمیدونم چیزی را که من میبینم این چیزی که شما میبینید همه چیز است تمام انشاءالله نصیب خدا روزشه در سالهای آینده در آینده در نیم سالهای آینده درست شاید بیام با هم خیلی نو برداری میکنیم پیشکش شما میکنیم و هم معلوماتی پورا میگیریم انشاءالله وقتی که همه که معلومات ما گرفتن میتونیم و که همه قدر دیدن میتونیم و با پیشکش شما میکنیم این مقصد چی این سوال این خبرلانده اینو بلوش هم ماچیته اون بلوش جای تماشای بلو جای ماچیته محتوب دایچ که راه نمیتونن این پروژه به حد پروژه خوبه اینجا ریمون رفته است اینجا راه آدم راه اینجا هم ریمون کردستم این کمال مدت میتونم بعد راه بالا باشه خیلی گپ میزنم درباره هر یک سیستم درباره هر یک کنج کنارش ماشاءالله گپ میزنم هوا خیلی گرمه شمال نگده کار میکنم خیلی گرمه شما نصیب درازی شما امروز اکنون سفر داریم برمیگردیم صفحه برای نوار برداری در اینجا کسی را چیزی نمیگه در کجا خود نخید در کجا میشین در کجا میخیزی هیچ کار ندارم اینجا همه آزادن چه خیلی سر لباس میپوشه چه خیلی نمیپوشه کسی کار نداره بعضی آدم نمیخیل سر مثل اکثر احرام میپوشه بعضی آدم نمیخیل سر خورما میکنن بعضی آدم نمیخیل میکنن من نمیبردم بعضی آدم نمیخیل میپوشه که لباس پوشه که ادب با ادب باشه دیگه فرق نداره تو چی رنگ میپوشی چی رنگ نمیپوشی کاستوم برگو میپوشی من اختان آدم را دیده استیده خیلی سر و فرما کردیم شما میتونید اومده بعد از یکم روز که شما طواف میکنید علاقه فرما آزاد میشه این فرمایی که دیده همچون سرچاک احرام میگن
آیا لکه یکم روز لازم میشد اما بعدا لازم نمیشد. برای همین بعضی آدم‌ها میدونن طرز لباس پوشی، طرز رفتار در حج من هرچی به بودل عقیده میگم. نه برادرم من اجا کالسکو هستم. اگر آمده پرسید 200 روبل میگن یکی در 50 سوم روزه میشن 50 سوم 40 سوم روز میشن. یک کباب پرسیدن 200 ریال میگن که خمون توافق نکنیم یا خمون عبر میگردونیم. اگر این نرد کنم 240 نسوم هایدم مگازین هایی که هستن. در اینجا توقع یک مو نوار بارداری نمیکنم همه نوار بارداری میکنم در سایت های اینترنتشون میپرچم در لیچنیوشون میپرچم. انا یکی گپشنه فقط ماییم آره که سلام علیکم برادران عزیز. اینجایی که ما اومدیم این اوقاتی برادرو تماما اینجا رو شاید که در حیاتون ندیده باشین. هم خیلی در حیاتی زندگیتون заводи, на склади, апельсин, мандарин, грейпфрут, банана, лайм ва гайраҳо. Яъне чорум база меган ку чорум фруктои овуши. Ака ҳамун равсесам да. Бародаро инҷо об тумшай. Ана тамошо кунем. Просто роҳат кунем, истироҳат кунем. Овошнои базаи шаҳри Макка. نه برادران بوناگین کی ده کی اومده نه ما سامبول نه راهبالتی گروه و نه برادران داره حاجی علیکم السلام. انا ما اینجا خروس دیگه خرموخاری اومدیم. اگر شاید کارو که مانگو میگیرین نمیخریم ان شاء الله بالش کنم میخریم. اپتومای اخری مانگوی زرد مانگوی چی؟ اندونزیا. اندونزیا نه ایو زردوش میگیریم خرمو. يا اخي اسمع محمد ایو زردوش میره میگیریم. سیریو یا کارکش سیریو مانگو مانگو اوه یا چه میگیریم میزنیم مانگو همین مانگو. برادران ما اینجا خرمو خری اومدیم. заводи хурмо меган макони хурмо ҷои хурмо базаи хурмо ба тоҷикӣ ҳам бугӯ мешава ака 28 чето арзон ван мана ашу макум чашуш азра ҷазакаллоҳ биза ака خوششوا بعد مردم میگن به پول خوردن اخته چشیدنش به پول اینجا بعد تو نچشی مزهش رو نمیفهمی. تو چی که رنگی مگه میزن؟ عربی رنگ جمشید 28 میگه تو چه هستم 28 میده کمی داشتی میره ارزون نکرد ارزون نکرد این اینه بیم نمیم آخر انا دیم سورت شاینه که معلوم های دیم سورت شایکم سورت دیم سورت شایکم سورتش نمیم که فرق میکنه نمیجاش چنده؟ هذا ايش محجوب؟ هذا مبدول اي مصري؟ برادران اینجا به حد بسیاره لا هو مصري لا سعودي إن أكرمكم عند الله هنا لا مصري لا سعودي ولا غيره حتى هيك الحمد العربي اسمع بس هقول لك والله هنا برادران موجودين اینجا أنا حبيبي عجوة لا هذا عجوة شوف عنبر عجوة میگه دارم توی کمون بیدیم این نه چی میراده
ده سما او اوزه اوزه هم نو یا ای دیگه انباره یا دیدم بهتره چند بگم؟ في مقبول لو عايز مقبول يعني في مقبول اي